آقایان، به دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان خوش آمدید. این کنفرانس با موضوع چگونگی اتحاد اپوزیسیون برای گذر از جمهوری اسلامی برگزار می شود و برگزاری این کنفرانس همراه شده با سالروز کشته شدن دکتر قاسملو و در حقیقت میشه گفت این کار جنایتکارانه‌ای که جمهوری اسلامی در حق تمام رهبران اپوزیسیون ایرانی در خارج انجام میده و این رفتار جنایتکارانه هیچ موقع توقف نکرده و در حقیقت تا همین الان هم ادامه داره. و اینجا خوبه که ما یادی بکنیم از ایشون و از کشورهای اروپایی میخوایم که با جمهوری اسلامی با قاطعیت بیشتری رفتار بکنن تا بتونیم کشوری دموکراتیک داشته باشیم. با اجازهتون من به خاطر اینکه خبرنگاران عربم هستند به زبان عربی و انگلیسی هم خوش آمدگویی میکنم و بعدش برنامه رو آغاز میکنیم. Welcome distinguished guests, ladies and gentlemen, to the second conference of the Council of Iranian Democrats, with the theme of unity of the opposition for the removal of the Islamic Republic of Iran regime. Today is coincide with the assassination of the late Dr. Qasemlu, the Kurdish leader. Unfortunately, Iran's assassination in Europe and around the world has not stopped, and it is a continuous crime against Iranian opposition. سيداتي وسادتي ضيوف الكرام الذين تحملوا أعباء السفر، نرحب بوجودكم في ثاني مؤتمر لشورى الديمقراطيين الإيرانيين تحت موضوع اتحاد المعارضة من أجل إسقاط النظام الإيراني. من الجدير بالذكر تضامن هذا المؤتمر مع ذكرى اغتيال الدكتور قاسملو القائد الكردي، ومع الأسف لم يتوقف جرائم النظام الإيراني تجاه المعارضة السياسية في خارج حدودها. خب با اجازهتون همون ما قبل از اینکه به پانل بریم آقای عباس خورسندی سخنگوی شورای دموکراسی خواهان گزارش مختصری درباره تاریخچه شورای دموکراسی خواهان اینجا ارائه میکنن. آقای خالد حسنپور ارائه میکنن. ببخشید. گزارش شورای دموکراسی خواهان ایران شورای دموکراسی خواهان ایران محصول تلاش‌ها و فعالیت‌های احزاب شورای شورا به طور مؤثر از 6 سال پیش پیگیری شد و ارتباط مورد نظر مستند احزاب از آن زمان تاکنون در 2 مرحله ترتیب رسانیدگان است. مرحله اول با طرح همبستگی و در نشستی با مشارکت همین گروه‌های حزبی در سال 1391 در شهر کل برگزار گردید که با شکست دیده شد. توافق بر سر اهداف آن به سرانجام نرسید. مرحله بعدی این تلاش‌ها از سال 1394 یعنی از 3 سال پیش به صورت پیگیرانه آغاز شد که با مشارکت فعال همه احزاب مشارکت‌کننده به همراه داشت. در این مرحله به دلیل ضرورت‌های سیاسی و نیاز به اتحاد همین گروه‌ها و احزاب با انعطاف پذیری هرچه بیشتر به در نتیجه رساندن اتحاد تلاش کردن بوده و زمینه‌های دسترسی به آن را فراهم می‌کند. در این مرحله بعد از گفتگوها و مباحثات بسیار توافقنامه 8 ماده‌ای تهیه گردید که مبنا و محور اصلی آن را استقرار دموکراسی با هدف توزیع قدرت سیاسی، اقتصادی، آزادی فرهنگ‌ها در قالب سیستم فدرال شکل داده است. با تکمیل این توافقنامه تشکیل شورای دموکراسی خواهان ایران در دستور کار احزاب و سازمان‌های مذکور قرار گرفت. این شورا در 18 نوامبر 2017 با حضور بیش از 10 حزب و سازمان وابسته به ملیت‌ها و اقوام ایران
طی یک کنفرانس اعلام اتحاد موجودیت نمود و به طور عملی وارد فعالیت‌های رسمی سیاسی بر علیه جمهوری اسلامی گردید. سازماندهی شورا با تشکیل ارگان‌های مجمع عمومی، هیئت اجرایی و کمیسیون‌های مختلف و تقسیم کار در درون شورا با موفقیت صورت گرفت. این شورا دارای سایتی است که زیر نظر کمیسیون رسانه در حال فعالیت است. سیاست‌های کلی شورا از این سایت اعلام و به نظر عموم می‌رسد. پس از کنفرانس اعلام موجودیت، شورای دموکراسی خواهان ایران در تبادل نظر با برخی از شخصیت‌های سیاسی و صاحب نظر از آنها برای تعمیق مواضع شورا خواست که یا به صورت عضو یا به عنوان مشاور در کمیته مشاوران شورا حضور یابند. در زمینه‌های عملی شورا با اتخاذ مواضع در رابطه با جنبش‌های اعتراضی موجود در کشور و مبارزاتشان بر علیه جمهوری مستبد اسلامی طی انتشار بیانیه‌های متعدد نه تنها حمایت خود را از آنها اعلام نموده است، بلکه با تلاش عملی برای تشکیل کمیته‌های حمایت از این جنبش‌ها در داخل کشور پا به میدان مبارزه نهاده است. همکنون که دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان ایران را برگزار می‌کنیم، تلاش ما حل گرهگاه اصلی مسئله اپوزیسیون با کمک همه نیروهای اپوزیسیون است. هدف ما تلاش برای ایجاد اتحاد، همبستگی در میان نیروهای اپوزیسیون و تقویت زمینه‌ها برای تشکیل آلترناتیو دموکراتیک کشور در همکاری مستقیم و مشترک با نیروهای داخل کشور است. نیروهای تشکیل دهنده شورای دموکراسی خواهان به ترتیب الفبا: 1. جبهه دموکراتیک ایران، 2. جبهه متحد بلوچستان، 3. جنبش همبستگی ستمدیدگان دادخواه، 4. سازمان سیاسی فرهنگی آذربایجان، 5. سازمان سیاسی فرهنگی خلق ترکمن، 6. حزب اتحاد دموکراتیک لرستانات، 7. حزب تضامن دموکراتیک اهواز، 8. حزب دموکرات کردستان، 9. حزب کومله کردستان ایران، 10. حزب مردم بلوچستان. زنده باشید. For the guests that may not understand Farsi, Mr. Hassanpour give us a short history of how Iranian opposition tried to be united, because one of the challenges that opposition actually tried to work out was demands of different nationalities that living inside Iranian border, and how we can become united based on common understanding of how we want Iran in future. And in the end, he named all the party members of this council. Now I will ask Mr. Abbas Khorsandi, the speakperson for this council, to come and give the point of view of the Iranian council. الان با اجازهتون آقای عباس خورسندی، سخنگوی شورا، درباره اعلام مواضع این شورا صحبت خواهند کرد. با عرض درود و سلام خدمت حضار گرامی از طرف شورای دموکراسی خواهان ایران، بار دیگر به شما خوش آمد میگم. همونطوری که آگاه شدید، این کنفرانس به منظور ایجاد اتحاد و زمینه‌های اون برای اپوزیسیون تشکیل شد. یعنی اهمیت این اتحاد اونقدر زیاد هست که حتی اتنیک ایران به این نتیجه رسیدن که باید اتحاد برقرار بشه. تا حالا ضعف شدیدی در اپوزیسیون مشاهده شد. تحت هیچ شرایطی تاکنون ما ندیدیم که هیچ جریان اپوزیسیون با قدرت بیاد وارد صحنه ایجاد اتحاد بشه. اما میبینیم که امروز شورای دموکراسی خواهان ایران عزم خودش رو جذب کرده تا این اتحاد رو زمینش رو فراهم بکنه. خب خوشبختانه دوستانی از احزاب مختلف تشریف آوردن در اینجا که نقطه نظرات خودشون رو در این رابطه مشخص و معین ارائه خواهند کرد. ضعف شدیدی که ما ازش صحبت میکنیم پراکندگی اپوزیسیون هست.
آسیب شناسی که از طرف شورای دموکراسی خواهان ایران در واقع مورد بررسی قرار گرفت یه موضوع بسیار مهم و محوری هست، یعنی دوری یا نزدیکی احزاب و سازمان ها نسبت به موضع دموکراسی خواهانه. دموکراسی محور آینده خواهد بود. وقتی وارد فاز دموکراسی میشیم، اپوزیسیون طبیعتاً باید دارای ویژگی و خصلت دموکراسی خواهانه باشه. نمی شود که از مافوق چپ تا ماورای راست طبیعتاً به این مرکز ثقل نزدیک بشن. چرا؟ برای اینکه ما مافوق چپ داریم که هنوز شاید اعتقادات سوسیالیستی داشته باشن، اما اگر چپ ایران بتواند خودش رو متحول بکنه، قطعاً در اتحاد آینده ایران مشارکت خواهد داشت. گرچه میدونیم که طیف‌های زیادی از چپ‌های ایران که امروز دوستان زیادی هم در اینجا حضور دارند رو به عنوان سوسیال دموکراسی یا سوسیال دموکرات میتونیم مشاهده بکنیم که بیان نقطه نظراتشون رو ارائه بدن و طیف‌های مختلف دموکراتیک، احزاب دموکراتیک هستند که در اینجا حتما نقطه نظرات خودشون رو میدن. چرا شورای دموکراسی خواهان ایران خودش رو مجاب کرده به این کار؟ یکی خلأ بزرگی که ما امروز در اپوزیسیون میبینیم، آینده آلترناتیو رو تیر و تار کرده. به همین دلیلی که امکان داره آلترناتیو ساخته بشه طبق قاعده‌ای که معمولاً تا حالا انجام شده. آلترناتیوی که مردمی نباشه مشکل ساز خواهد بود. تاریخ ایران هم مشهون از این مشکل سازها بوده و از این به اصطلاح تحقیرهایی که نسبت به مردم ایران توسط حکومت‌های مستبد شد. ما امروز می‌خوایم که استبداد ایران رو از ارض قطع بکنیم و بریم به سمت استقرار دموکراسی. آلترناتیو می‌خوایم، آلترناتیو لازم داریم، آلترناتیوی که دموکراسی خواه باشه، برای اینکه ایران آینده دیگر تحمل این همه استبداد رو نمیتونه داشته باشه. و این محور هست که آلترناتیو جزء ضروری ترین فاکتورهای امروز هست. این آلترناتیو بر پایه همین سخنانی که امروز مطرح میشه شکل خواهد گرفت. به طور قطع یقین ما امیدواریم و فکر میکنیم که 70 تا 80% موفق خواهیم شد در آخر این جلسه قطعنامه‌ای رو در مورد نقطه نظرات مشترک احزاب و سازمان ها داشته باشیم. مواضع شورا رو در رابطه با جمهوری اسلامی هم مطرح میکنیم که جمهوری اسلامی قبل از اینکه ما بگوییم خود رفته است، یعنی اینکه در حال فروپاشی است و نظر شورای دموکراسی خواهان ایران این هست که این نظام قطعاً باید ساقط بشه تا ما بتونیم ایران رو از این وضعیت فلاکتباری که به وجود آمده براش و این شرط خیلی خطیری که برای کل کشور در واقع به وجود آمده بتونیم که همگی دست در دست هم نجاتش بدیم. مواضع شورا رو در مورد اتحادیه اروپا هم مطرح میکنم که اتحادیه اروپا متاسفانه در طول 40 سال گذشته با جمهوری اسلامی به نوعی و در انواعی از سیاست‌های خودش همکاری کرده، حمایت کرده و امروز هم حتی از اینکه این قضیه داره بحران ساز میشه و ایران رو وارد خط قرمزهای یک کشور کرده، باز هم اتحادیه اروپا متاسفانه داره حمایت میکنه. ما ضمن انتقاد ملایم نسبت به اتحادیه اروپا از ایشون میخوایم که از طرف شورای دموکراسی خواهان ایران، از طرف همین جمع میخوایم که نسبت به مواضع خودشون تجدید نظر بکنن و به جای منافع کوتاه مدت به منافع بلند مدت فکر بکنن و به مردم ایران هم فکر بکنن. متشکرم. Thank you very much. Mr. Abbas Khorsandi, he has spoke how we need alternative
to overthrow this regime, and we avoid to having again authoritarian regime in Iran. And also he gave the opinion of Council of Iranian Democrats about how European deal with Iranian regime and how they should actually remember that dealing with such countries is not even in the benefit of Europe. Now I will ask Dr. Karim Abdian, the head of International Relations Committee of Council of Iranian Democrats, to come and give his speech. با اجازهتون الان از دکتر کریم عبدیان رئیس کمیسیون بین‌المللی شورای دموکراسی خواهان میخوام که اینجا بیان و صحبت خودشون رو ارائه بدن. خیلی ممنون. متشکرم مونا، خیلی ممنون. سلام دوستان گرامی، خیلی خوش آمدین. هدف ما همونطور که دوستان گفتن طبعا در این کنفرانس و در این گرد همایی رسیدن به یک وحدت اصولی است. در سخنان من و سخنران‌های رفقای دیگه احتمالاً این رو خیلی ممکنه تکراری بشه، ولی این عمدی است، این که ما جمع شده ایم به یک وحدت اصولی دست یابیم. منظور ما این نیست که امروز و در این کنفرانس، ولی میخوایم حداقل زمینه رو برای گفتمان با تمام اپوزیسیون برانداز ایرانی شروع بکنیم و این در حقیقت لب کلام، این محتوا و این تم این کنفرانس است. عذر میخوام. ما در اینجا جمع شدیم که به مهمترین مشکل سرنگونی رژیم و آن پراکندگی و عدم انسجام اپوزیسیون رو به بحث و گفتگو بذاریم. با کلیه اپوزیسیون برانداز در میان گذاشته و با همبستگی پاسخگویی به این ضرورت را حداقل شروع کنیم. موقعشه. اتحاد مبارزه برای سرنگونی رژیم به دلیل مسخ و نابودی حداقل 2-3 نسل از جوانان ایرانی را این را یک وظیفه ملی و یک ضرورت تاریخی می‌دانیم. چرا ضرورت تاریخی؟ برای اینکه هیچ کدام از ما مطلقا نه هیچ حزب و سازمانی و ملتی قومی نمیتواند به این امر سرنوشتات به تنهایی دستیابی پیدا کنه. 40 سال گذشته. بنابراین اگر کسی توانسته بود به این امر برسه الان کرده بودن. لذا خلاصی و عبور از جمهوری اسلامی ایران پس از 14 به راستی و به هر معنا یک ضرورت تاریخی اجتناب ناپذیر است و لازمه خلاصی از این رژیم بالضروره اتحاد ما می باشد و این ضرورت در این حال یک فرصت تاریخی را نیز برای ایرانیان فراهم کرده است که استفاده از آن می بایستی در دستور کار همه آزادیخوان ایران قرار بگیرد. علل خصوص که به دلیل ماجراجویی‌های سلطنت طلبان رژیم جمهوری اسلامی در خارج از مرزهای ایران، این رژیم امروزه نه فقط دشمن مردم ایران هست، بلکه این رژیم دشمن ملت عراق، سوریه، یمن و لبنان هست. بنابراین و این رژیم امروز با ماجراجویی که کرده موجب بی‌ثباتی و عدم استقرار و امنیت در منطقه و نه فقط در منطقه، در جهان نیز شده است. لذا مهم است آزادیخواهان برای کسب آراء جهانی از این فرصت طلایی استفاده کنند. تصادفاً گزار مسالمت آمیز از جمهوری اسلامی به وسیله خود مردم ایران و بدون دخالت اجنبی
و جلوگیری از هرج و مرج و بی‌ثباتی، ایجاد صلح و آسایش و نیز همزیستی مسالمت‌آمیز با ملل همسایه و همجوار و تعامل ایران با جامعه بین‌المللی به عنوان یک عضو صلح‌دوست و مؤثر در امور بین‌المللی و منطقی، دقیقاً این منطبق با خواست سازمان ملل و تقریباً همه اعضای جامعه جهانی است. اما برای رسیدن به این هدف ما ایرانیان و نیز جامعه جهانی نیاز مبرم به یک آلترناتیو دموکراتیک و جدی داریم، هم ما و هم جامعه بین المللی. خب برای یک جایگزین جمهوری اسلامی میبایستی اپوزیسیون یک پلتفرم به جامعه جهانی بده و الا معادلات جهانی طوری هست که به تنهایی کافی نیست که مثلا اپوزیسیون ایرانی بخواد ایران رو سرنگون بکنه. خوب درست یا نه این واقعیت جهان هست. بنابراین این آلترناتیو میبایستی شکل بگیره. اما صد راه موجود برای اتحاد اپوزیسیون چیست؟ عدم اعتماد، عدم شناخت یکدیگر، شک و تردید و احیانا ترس از همدیگر و بالاخره عدم آگاهی از نیت‌های مبارزاتی همدیگر است. و نمونه بارز این عدم شناخت از همدیگر این است که بعضی ها به نادرست ما را و یا هر نیروی مبارز هویت طلب را تجزیه طلب تلقی کرده و آگاهانه یا ناآگاهانه این انگ را به ما میزنند. نه ما در شورای دموکراسی خواهان ایران و نه هیچ یک از احزاب 10-12 گانه شورا و نه کنگره ملیت‌های ایران فدرال که آن هم یک ائتلاف وسیع از 13 سازمان منطقه‌ای است، به هیچ وجه من الوجوه و به هیچ عنوان تجزیه طلب یا استقلال طلب نیستند. این یک اتهام مندرآوردی به ساخته و پاخته رژیم است که بدین وسیله می‌خواهد در بین اپوزیسیون و نیروهای برانداز تفرقه بیفکند و بدین سان به زندگی ننگینش ادامه دهد. البته به جز رژیم بعضی نیروهای پان ایرانیست و سوسیال شونیست و تمامیت‌ها و متعصب و نژاد پرست که معترف اصولاً به حقوق اقلیت‌ها نیستند نیز در طرح این اتهام تجزیه طلبی و انگ زدنها با رژیم جمهوری اسلامی همراه و همسنگرند. اعضای ما در شورای دموکراسی خواهان سازمان‌ها و احزاب و اشخاص با نفوذ منطقی هستند که در مناطق خود در اکثریت و پایه مردمی و توده‌ای دارند. ما در شورای دموکراسی خواهان ادعای سراسری بودن نداریم، اما حاضریم با تمام سازمان‌هایی که ادعای سراسری دارند دور میز بشینیم و با آنها همکاری بکنیم. اگرچه ما برای تأسیس و تشکیل این ائتلاف وسیع به منظور برکناری و اسقاط رژیم جمهوری اسلامی هیچ خط قرمزی نداریم و هیچ پیش شرطی هم نمی‌گذاریم، اما معتقدیم و این تنها اعتقاد ماست و آن را به کسی نمی‌خواهیم تحمیل کنیم که هر نظام سیاسی آینده ایران میبایستی و بالضروره باید اول اعتراف کند که ایران متعلق به همه ایرانیان است و اینکه ایران از نظر ملی و قومی و دینی و مذهبی کشوری است متنوع به چند ملیتی که از ملیت‌های مختلف تشکیل شده که هر کدام از این ملیات ممکنه در مقایسه با کل جمعیت از نظر عددی اقلیت باشند، اما در مناطق سکونیت خود در اکثریت هستند.
ایران همچنین همه که میدونیم ادیان و مذاهب مختلف داره. خب ولی علیرغم هیاهوی ناسیونالیست های افراطی و تمامیت خواه، این گروه های ملی و مذهبی به هیچ وجه شهروندان برابر در ایران امروز نیستند. دروغ نگویید، این واقعیته. برای اینکه به قومیت آنها، به ملیت آنها، به مذهب آنها اعتراف نشده، نه رسما و غیر رسما، و تحت ستم مضاعف می باشند یا در بهترین شرایط آنها را به حاشیه رانده‌اند. رژیم با ترجیح دادن به یک گروه قومی و مذهبی و حمایت مالی و معنوی از آن، عملاً و عمدن نابرابری‌های اجتماعی، اقتصادی، ظلم و ستم مضاعف دوگانه و نیز تحقیر و از خود بیگانگی را در جامعه ترویج، تعمیق و سیستماتیزه کرده است و با این شکاف بین شهروندان سعی در عدم همبستگی بین مردمان ایران کرده و هر گونه کوشش برای تحول دموکراتیک را خنثی و بی‌ثمر کرده است. جمهوری اسلامی 4 دهه فرصت داشته که این معایب و مصائب اجتماعی را درمان کند و به خواسته های اقلیت ملی و مذهبی، خواسته های آنها را تحقق بخشد. اما جمهوری اسلامی نمیتواند و نمیخواهد این مشکلات را حل کند. لذا برای احقاق حق ایرانیان و دوباره ساختن یک جامعه ایران مدرن بر مبنای دموکراسی و عدالت اجتماعی به جدایی 2 نهاد دین از دولت، راه دیگری بجز سقوط و گذار از جمهوری اسلامی ولایت فقیه وجود ندارد و این صد البته حق مسلم ایرانیان است. برای دوران پس از رژیم در سطح ایران و در سطح بین‌المللی حل‌های مختلفی هست، وجود دارد و دیده شده و این برای اونور میبینیم. من یکیش رو از شما میگم. یکی از راه حل‌هایی که در سطح ایران و جهان مطرحه اینی که استفاده بشه از اصول حق تعیین سرنوشت داخلی و نه خارجی. حق تعیین سرنوشت خارجی به معنی استقلال، این مورد نظر ما نیست، ولی این راه حلی است. یعنی حق تعیین سرنوشت داخلی در چارچوب ایران یعنی عدم تمرکز سیاسی و اقتصادی و خودمختاری داخلی و حکومت مردم بر مردم در پایین‌ترین سطوح جامعه که مقبولیت بین‌المللی دارد و به عنوان راه حلی برای حل بحران در کشورهای چند ملیتی استفاده شده است. این به معنی جدایی و تجزیه طلبی نیست. همونطور گفتم اینا رژیم ایران و لوبی‌های آن تجزیه طلبی تلقی کرده و تبلیغ می‌کنند تا هر نوع صدای آزادخواهی و برابری طلبی و هویت‌خواهی ملت‌های غیر فارس را خفه کنند و آنها را در موضع دفاعی قرار دهند که مرتب ما از خودمون دفاع کنیم و برنامه ریزی نکنیم. در سیستم حکومت متمرکز غیر متمرکز مورد نظر ما نه فقط مسئله هویتی حل شده، ولی مهمتر از آن از هر گونه بازسازی و تولید دیکتاتوری، چه از نوع پادشاهی آن و چه از نوع ولایتی آن جلوگیری خواهد شد که البته این مسائل را ما بلافاصله بعد از سقوط رژیم اسلامی به درون کشور و در داخل مجلس مؤسسان برده و بر مبنای روش‌های دموکراتیک و با مشارکت همه طبقات و اقشار ذی‌نفع جامعه یک قانون اساسی جدید تدوین خواهیم کرد. بله ما در درون اپوزیسیون اختلافات فراوانی داریم، ولی دیگران نیز داشتن و دیگران تونستن حقوق یک محور و پلتفرم توانستن توافق کنن و ما هم میبایستی بکنیم. در خاتمه چیزی بگم در مورد اینکه من به نمایندگی از عرب ها صحبت کنم و نقششون تمام میکنم، اینکه عرب های ایران که یک اقلیت ملی و اتنیکی و زبانی و مذهبی و اینکه در 40 سال گذشته در حیات جمهوری اسلامی در تحت
بدترین فشار سیاسی و اقتصادی و فرهنگی و اجتماعی قرار داشته و مواجه با سرکوب وحشتناک و عرب ستیزی عریان و پنهان و پاکسازی قومی بوده است. جمهوری اسلامی در 30 سال گذشته بیش از 450,000 هکتار از زمین‌های کشاورزی عرب‌ها را غصب کرده است و آنها را فقیر و به حاشیه رانده است. علی‌رغم اینکه 90% نفت ایران سرزمین‌های آب و آزادی آنها تولید می‌شود، ولی آنها در بدترین شرایط اقتصادی زندگی می‌کنند. اما و به همین دلیل حاضرن با تمام قوا در صف اول مبارزه در این سرنگونی شرکت بکنند و حاضرن جان بدن. به هر حال چیزی که الان شما باید بدونین این که عرب ها امروز نان که ندارن، نان نداریم به علت بیکاری، درسته؟ هوا هم نمیتونیم تنفس کنیم برای اینکه همش گرد و خاره، گرد و خاکه. الان هم آب رو بر ما بستن. بنابراین این ملت میگه تکلیف ما با رژیم چیست. خیلی متشکرم. Okay, thank you very much, Dr. Karim, for just giving a short information about what Dr. Karim said. He said that Council of Iranian Democrats is talking about a real unity among the opposition which are not reformists and really searching for and they asking and seeking for the overthrow of the regime. And one of the challenges of the unity among the Iranian peoples is that lack of respect and lack of common understanding among them, because Iranian regime and some nationalists accusing minorities and accusing all different peoples in Iran of being secessionism. Being secessionist, but we want to declare here that none of the parties that here are asking for secessionism and or independence. What we're asking is a real collaboration and community-based management in Iran, so we can guarantee the right of all Iranian people and to don't letting and not permitting again an authoritarian regime to take power. Now I will ask to Mr. Abdullah Muhtadi, the leader of Komole Party of Kurdistan of Iran. الان از آقای عبدالله مهتدی از دبیر کل حزب کموله کردستان ایران درخواست میکنم که به اینجا بیان و سخن خودشون رو ارائه بدن. خیلی ممنون. با سلام خدمت همه دوستان گرامی و خوش آمدگویی به مهمانان عزیز. لازم میدونم قبل از هر چیزی از برگزار کنندگان کنفرانس دوم شورای دموکراسی خواهان ایران و همه کسانی که در راه برگزاری مفید، امن و راحت این کنفرانس زحمت کشیدن تشکر کنم. دوستان، فکر نمی کنم کسی تردیدی داشته باشه که از دی ماه گذشته تا کنون ایران وارد یک مرحله جدید، کاملا جدید در حیات سیاسی خودش شده. همه ما احساس می‌کنیم که نقطه عطفی در تاریخ معاصر ایران شکل گرفته و روندهای آغاز به کار کردند که متوقف کردنشون دیگه به این سادگی برای جمهوری اسلامی یا برای هیچ نیروی دیگری در واقع در دنیا به این سادگی ها نیست. اما این تحولات و این رویدادها مثل رعد و برق در یک آسمان صاف نبودند، بلکه سالها بود که روندهای عمیقی در جامعه ایران، در نظام سیاسی ایران، در افکار و تلقیات و گرایش‌های ایران عمل می‌کردند و در نتیجه میشه گفت حتی دهه‌ها بود، 4 دهه اخیر بود و این وضع رو ایجاد کرد. ببینید، قبل از هر چیزی و حتی قبل از اینکه چیزی به اسم تحریم‌های اقتصادی کمرشکن وجود داشته باشه و تأثیرات خودش رو بر اقتصاد ایران بگذاره، قبل از همه اینها
ساختار کاملا معیوب اقتصادی ایران و اون نوع برنامه، یا بهتر بگم بی برنامگی که جمهوری اسلامی حاکم کرد بر اقتصاد ایران، عامل اصلی وضعی است که امروزه خلق شده و خود اونها هم راه نجاتی قابل اون ندارند. به طور کلی جمهوری اسلامی از روز اول بر سر کار آمدنش فاقد یک دیدگاه واقع بینانه و درست در مورد توسعه اقتصادی ایران بود و بیشتر با فساد فراگیر و راندخاری جامعه ایران رو ادامه میکرد. درست خودشون این تصور رو داشتن و القا میکردن که حکومت اونها ابدی است و بعد از 1500 سال یه بار سر کار اومدن دیگه نخواهند رفت، ولی عملکردشون چیزی خلاف اینو نشون میده. عملکردشون نشون میداد که اینها مثل اشغالگران و کشورگشایان قرون وسطایی احساس میکردن چند صباحی بیشتر نیستن در ایران و بنابراین ایران رو نه مثل یک کشوری که به اونا سپردن که آبادش کنن، پیشرفتی بهش بدن، حالا این وسط برای خودشون هم از این نمد کلاهی ساخته بشه احیانا، بلکه مثل خانه یغمایی که چند صباحی دست اوناست نگاه میکردن. سیاست اونا بجز تاراج و یغما و خشکاندن آبها و اتلاف زمینها و از بین بردن دریاچه ها و محیط زیست چیز دیگری نبود. جز ناکارآمدی کامل چیز دیگری نبود. تحریم های بین المللی یا تحریم های ایالات متحده آمریکا فقط مزید بر علت شد. گذشته از اون که مسبب خود این تحریم ها که دنیا رو سوق داد به طرف این دشمنی ها با سیاست خارجی غلطش کسی جز خود جمهوری اسلامی نبود. و اما تنها اقتصاد نیست که امروز جمهوری اسلامی رو به زانو در آورده. سالها قبل از این که رسوایی اقتصادی ایران رو بشه، عیان بشه برای خود دولت مداران جمهوری اسلامی هم دیگه کتمانش غیر ممکن بشه و به چشم جهانیانم بیاد، جمهوری اسلامی نبرد فرهنگی و ایدئولوژیک رو باخته بود. این باخت محصول دخالت‌های این یا اون عاملان و جاسوسان اسرائیل و آمریکا و غرب و غیره نبود، محصول تغییرات عمیقی بود که در خود جامعه ایران و در جامعه بین المللی اتفاق افتاده بود و نیروهای به مراتب سرسخت‌تر و نیرومندتر از جمهوری اسلامی را به زانو در آورده بود و نمیتونست در نیاره. جمهوری اسلامی هم از این بابت گریزی نداشت و نداره. ببینید، دموکراسی خواهی، آزادی خواهی، جاباز کردن مفاهیم حقوق بشر و حقوق شهروندی، جاباز کردن مفاهیمی علی رغم سیاست‌های جمهوری اسلامی، علی رغم فرهنگ حاکم، جاباز کردن تلقیاتی مثل برابری حقوق زن و مرد، تغییر الگوهای زندگی و سبک زندگی جوانان، تغییر نگرش‌ها و تلقیاتشون، تغییر الگوهای رفتار خانواده‌ها، نیاز و علاقه‌ای که نسل جدید به تعامل با جهان و دوستی با جهان و ارتباط با جهان بیرون خودش داره، نفی استبداد مذهبی، افزایش رواداری مذهبی در بین مردم ایران، همه اینها روندهای غیر قابل مقاومتیه که در سالهای اخیر کاملا جای خودش رو در ایران باز کرده. بدشانسی جمهوری اسلامی این بود که همه این تحولات در عصر تکنولوژی ارتباطات، در عصر اطلاعات، در عصر ماهواره و اینترنت و شبکه‌های اجتماعی اتفاق افتاد. اما با وجود این مرحله جدیدی که از دیماه به این طرف در ایران خودش رو به همه نشون داده و توجه دنیا رو هم جلب کرده و خوشبختانه
آخرین بقایای مشروعیت رو در چشم مردم جهان از رژیم جمهوری اسلامی گرفته، با وجود همه اینا و در کنار همه اینا ما بایستی تفاوت‌های این دوره رو خیلی به اختصار با دوره‌های گذشته بگیم. این اولین نارضایتی نیست که در ایران ابراز میشه، این اولین مبارزه‌ای نیست که در ایران اتفاق میفته، اولین قربانیانش هم کسانی نیستند، اون جان باختگانی نیستند که در دیماه و حوادث بعدی جانشون رو از دست دادند. و من از همین جا از طرف همتون تسلیت میگم به خانواده ها و بازماندگانشون. نه، این مبارزات از روز اول علیه جمهوری اسلامی وجود داشت، ولی یا مثل بعضی از مناطق ایران از جمله کردستان ایران تنها موند، محدود به یه منطقه خاصی موند و یا گفتمانی نداشت مثل بقیه جنبش‌های دیگه که قابل سراسری شدن باشه. حتی آخرینشون جنبش دانشجویی تهران در سال 78، جنبش سبز در سال 88، اینا جنبش‌هایی بودن عمدتاً در مرکزگرا، دارای محدودیت‌های جغرافیایی، بندناف هنوز بسته به جمهوری اسلامی، با وجود این که جنبش‌های عادلانه‌ای بودند، قابل پشتیبانی بودند همه اینها. این بار جنبشی که ما داریم یک قبل از هر چیزی جنبشی محدود به تهران و این یا اون مرکز نیست، به این معنی عمیقاً سراسریه و چون سراسریه و سراسر ایران نمونه است از تکثر و تنوع، بنابراین جنبش این بار جنبشی است تکثرگرا، جنبشی است دار همه تنوعات گوناگون جامعه ایران رو در خودش نشون میده. از یک سو مالباختگانند، از یک سو کارگران دستمزد نگرفتند، از یک سو زنان محرون و ستم دیدند، بلوچ و عرب خوزستانند. شما هر اسمی بگذارید و در تمام این موارد همه دراویشند، دگراندیشانند، دگرباشانند، جوانانند، لیسانسیه های بیکارند و در تمام مناطق ایران. بنابراین این ویژگی بزرگی است. دوم این که این برخاسته از الهامات یا تحت تأثیر گفتمان بخشی از حاکمیت در مقابل بخش دیگرش نیست، این از اعماق جامعه بلند شده و تمامیت حاکمیت رو هدف و آماج خودش قرار داده. سکولاره، شعارهای دینی که حتی در جنبش‌های قبلی دیده میشد اثری ازش نیست در این جنبش اخیر. سکولاره، نقش زن برجسته است و خیلی چیزهای دیگه. اما با وجود همه این پیشرفت‌ها و با وجود اینکه جمهوری اسلامی در زمینه فرهنگی و اقتصادی باخته، در زمینه سیاسی مردم علیهش بلند شدند و گفتمان تغییر نظام یا براندازی گفتمان اصلی در جامعه ایران، متاسفانه همونطور که دیگران هم بهش اشاره کردند، ما دوریم هنوز از یک ساخت یک آلترناتیو دموکراتیک واقعی در ایران و این مشکل ماست. اما فکر میکنم عوامل و موانعی رو که جلوی این هستند اگر بشناسیم، من به اشاره گذرا فقط از اونها خواهم گذشت، بهتر میتونیم بفهمیم که چه کار بکنیم که فائق بیاییم بر این موانع. 3 نوع هراس افکنی یا 3 نوع عامل به نظر من مانع از این هستند که همه اپوزیسیون واقعا دموکراسی خواه ایرانی، همه کسانی که خواستار تغییر نظام و گذار به طرف دموکراسی هستند، بتونن دور هم جمع بشن و تشریک مساعی کنن. یکی غرب ستیزی و به طور مشخص آمریکا ستیزیه. این حربه است که نزدیک به 40 سال جمهوری اسلامی به دست گرفته. سفارت آمریکا رو گرفت، اما در واقع با این کار بیش از اون که به آمریکا ضربه بزنه، جنبش مخالفان جمهوری اسلامی رو به ناحق، البته نمی بایست اینطور باشه، ولی خلع سلاح ایدئولوژیک کرد
تشتت فکری در درون اپوزیسیون و مخالفان خودش به وجود آورد. چرا؟ برای اینکه بر نقطه ضعفی دست گذاشته بود که هنوزم جامعه ایران، بهتره بگم نه جامعه، نخبگان سیاسی ایران ازش رهایی پیدا نکردند. ما بایستی آمریکا ستیزی و غرب ستیزی رو کنار بگذاریم و ضمن حفظ استقلال خودمون بتونیم با دید روشنی به جهان معاصر نگاه کنیم. ما احتیاجی نه به آمریکا ستیزی، نه به غرب ستیزی، نه به عرب ستیزی و نه به اسرائیل ستیزی نداریم. ایران آینده بایستی در تعامل سازنده با جهان قرار بگیره و دوستی ها رو به جای دشمنی ها برای خودش جلب کنه. مانع دوم هراس‌افکنی در مورد تجزیه ایرانه. صحبت شد، دوست گرامی آقای عبدیان در این مورد صحبت کرد. این یکی از موانعی است که باعث میشه، بازم میگم به ناحق، ولی باعث شده هنوز همه اپوزیسیون ایران نتونن اون تجمع و تشریک مساعی واقعی رو داشته باشند. من ضمن اینکه این هراس رو رد میکنم و اونو حربه‌ای برای، یعنی آبی میدونم که به آسیاب جمهوری اسلامی ریخته میشه، اما فکر میکنم ما هم بی تقصیر نیستیم در این مورد. ما هنوز زبان مناسب و گشایش مناسب رو برای اینکه این بدفهمی ها رو از بین ببریم نتونستیم کاملا در خودمون به وجود بیاریم. و بالاخره هراس‌افکنی در مورد از بین رفتن امنیت ایران و سوریه‌ای شدن ایرانه. عکس قضیه صادق دوستان، هر روزی که به عمر جمهوری اسلامی اضافه بشه و بقای این رژیم ادامه پیدا بکنه، روزی است که ما بیشتر به طرف سوریه‌ای شدن، بیشتر به طرف سلب امنیت از همه مردمان جامعه ایران خواهیم شد. بنابراین اینها صحیح نیست، باید به جنگ اینها رفت. من صحبت هام رو با این تمام میکنم، میگم یکی از نتایج خوب و مثبت جنبش دوره اخیر، جنبشی که هنوز بیشتر از 5 ماه از اون نگذشته، اینه که اصلاح طلبی رو برای همیشه در ایران به عنوان یک آلترناتیو از بین برد و به زندگی دوزیستی کسانی که هم از آخر میخوردند و هم از توبره خاتمه داد. آلترناتیو واقعی فقط و فقط میتونه آلترناتیو گذار کامل از نظام جمهوری اسلامی ایران باشه. دوستان عزیز، من به عنوان یک کرد اینو خدمتتون میگم، کردها نقش مثبتی رو در سالهای گذشته علیه داعش ایفا کردند، در عراق، در سوریه، و حتی ما که کردهای ایرانی هستیم، حزبی که من نمایندگیشو میکنم، در مبارزه علیه داعش شرکت فعالانه داشتن برای مدت 16 ماه و بنابراین بهتون میگم خطر داعش خطر بزرگی بود، ولی داعش فقط داعش سنی نیست. داعشان شیعه در تهران سکونت دارند و آینده ایران باید آینده رها از این داعش باشه. خیلی ممنون. Thank you very much, Mr. Muhtadi, for your meaningful speech. Mr. Muhtadi, in his speech, actually compared the previous movement in Iran, and he described it as centralized movement. But the recent uprising in Iran is a quite diverse movement, which shows that all the different Iranian people are participating now in this movement. And he conclude, I'm sorry that I cannot translate whole the speech, but he conclude that recent uprising showed that the era of the reformists have been finished, and the only way left is putting end to this regime. And the idea of ISS, it is not the
only Sunni fanatic Muslim that they actually trying to put in, but actually ISIS can be also mullahs in Tehran. Then it is true, because every ideology, when become fundamental and it become extreme, it can actually be dangerous. So now from here I will go to Miss Nahida Hosseini, woman studies researcher and political activist. الان از دکتر ناهید حسینی درخواست میکنم که به اینجا بیان و سخن خودشون رو ارائه بکنن. ایشون پژوهشگر مسائل زنان و فعال سیاسی هستن. خیلی ممنون. با سلام و عرض ادب حضور دوستان و هموطنان گرامی و با تشکر از برگزار کنندگان دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان ایران. صحبت من امروز دارای دو تا موضوع هست. یکی در مورد اتحاد که ضرورت روز هست، چگونه ما میتونیم با هم متحد بشیم، و همینطور اشاره دارم به اینکه جنبش‌های اجتماعی در ایران الان در چه مرحله هستند. و نکته دوم، یعنی بخش دوم، در مورد دو تا پیشنهاد هست که اون پیشنهاد رو به قضاوت دوستان میذارم. مطابقی که خودم رو کنترل بکنم، چون به من گفتن 10 دقیقه، من موضوع رو از رو میخونم. البته این اسلاید توضیح بدم مال بخش دوم صحبت هست، ولی میگذارم که اگه فرصتی کردین در یک لحظاتی بهش نگاه بکنید، چون نمیتونم راجع به همش صحبت کنم. صحبتم رو اینجوری شروع میکنم: چیزی برای ترسیدن وجود ندارد جز خود ترس. اینو فرانکلین روزولت گفته. بر کسی پوشیده نیست که جمهوری اسلامی با توجه به عدم توانایی خود در مدیریت کشور نارضایتی وسیع را در اقشار مختلف مردم به وجود آورده است و از طرف دیگر با دخالت‌های غیر ضرور خود در منطقه و ارجح دانستن ایدئولوژی به جای تعامل با جامعه بین‌المللی موجبات فروپاشی خود را فراهم کرده است. اعتراضات مردم در قالب جنبش‌های اجتماعی در طول سال گذشته گسترش پیدا کرده که نقطه عطف آن تظاهرات دی‌ماه 96 در 103 شهر کشورمان بوده است که اقشار وسیع مردم برای اعتراض به سیاست‌های اقتصادی نظام به خیابان‌ها ریختند و در ادامه آن دختران میدان انقلاب با برگرفتن روسری از سر به نبود آزادی‌های فردی اعتراض کردند و بعد از اون بازاریان که از قشر متوسط جامعه هستند به دلیل نوسانات ارزی و عدم ثبات و امنیت بازار زبان به اعتراض گشودند و امروز ما شاهد اعتراضات مردم خرمشهر به علت بحران آب هستیم. تصویر ساده شده وضع موجود را چنین میتوان توضیح داد: مقدم بر بروز هر جنبشی ابتدا یک مشکل و یک مسئله برای گروهی از مردم به وجود می آید و مردم معترض حول همون مورد مشخص یک شعار اساسی را میان خود طرح می‌کنند و در مرحله دوم مشکل خود را در شبکه‌های اجتماعی با هدف جلب حمایت و بسیج نیرو منعکس کرده و در ادامه به خیابان می‌ریزند و یا به شیوه‌های دیگری مثل اعتصاب، تجمع و تحصن و غیره مبارزه را ادامه می‌دهند. در مرحله سوم معترضین هویت خود را ابراز می‌کنند و میگویند کی هستند، چی میخواهند، از چه طبقه و گروهی هستند و در تداوم اعتراضات فعالین جنبش‌ها توانایی‌های خود را در امر رهبری و سازماندهی نشان میدهند. آنگاه در مرحله چهارم معترضین کمیته رهبری خود را در بین فعالین جنبش‌ها انتخاب می‌کنند. چنین به نظر می‌رسد که در سطح وسیعی از کشور مردم در حال تکمیل مرحله سوم هستند، یعنی هویت یابی. در این مرحله دو شعار اساسی در جریان اعتراضات دو استراتژی را مشخص کرده است: شعار مرگ بر دیکتاتور و یا مرگ بر اصل ولایت فقیه که خواستار گذار از یک نظام غیر ایدئولوژیک و دموکراتیک است، و در شعار دوم با اعلان سوریه را رها کن، فکری به حال ما کن و دشمن ما همینجاست، همش میگن آمریکاست، معترضین هسته اصلی سیاست خارجی 40 ساله اخیر جمهوری اسلامی را به چالش کشیدند. یعنی مردم میدانند چی نمیخواهند و میدانند چی میخواهند، اما مسئله مهم چگونه به عمل درآوردن این خواسته هاست که باید نکته محوری توجه همه نیروهای اپوزیسیون در همراهی با جنبش‌های اجتماعی باشد.
شکاف رو به رشد و فاصله فزاینده بین مردم و حاکمیت استبدادی تضاد اصلی این مرحله از مبارزه است. مردم به این نتیجه رسیدند که این حکومت نمیتواند جوابگوی نیازهای آنان باشد. آنها بدون داشتن تشکیلات و رهبری مشخص خود شعار میدهند، تصمیم میگیرند و عمل میکنند. احزاب موجود در عمل نشان داده‌اند که بیشتر دنبال روی حرکات اعتراضی مردم هستند. اپوزیسیون تاکنون نتوانسته است پیوندی عملی با جنبش‌های موجود ایجاد کند. مردم در حرف و عمل خواستار گذار از این نظام هستند. آنها سقفی بر سر و نانی بر سفره می‌خواهند و امنیت فکری و روانی که شب را با آسودگی به صبح برسانند. در حالی که متاسفانه بخش قابل توجهی از محافل و احزاب موجود مشغول حواشی بی‌حاصل سیاسی هستند که مجال تحول فکری و تغییر را از آنها سلب کرده است. در حالی که در فضای آزاد خارج از کشور امکان گفتگو و دیالوگ سازنده برای تشکیل یک جبهه وسیع وجود دارد که معترضین در داخل کشور ندارند. چنین به نظر می رسد شورای دموکراسی خواهان ایران اولین قدم را در این جهت برداشته است. اما نیاز هست ابتدا دریابیم چگونه می توانیم به راه‌حل‌های مناسب و عملی برای همکاری با جنبش‌های اجتماعی دست پیدا کنیم. شاید استفاده از مدل تحلیلی سوات انالیزیس برای بررسی مدیریت استراتژیک این جبهه بتواند مفید باشد. در این مدل که دارای 4 ستون به نام‌های نکات قوت، ضعف‌ها، فرصت‌ها و تهدیدها است، ابتدا باید همه فاکتورهای واقعی را که می‌توانند ما را به تحلیل درست از اوضاع برسانند در جای مشخص خود قرار بدهیم و سپس بدون پیش داوری نتایج آن را بررسی کنیم. متاسفانه نشون داده نمیشه. من خیلی هم تلاش کردم که حتما این اسلاید نشون داده بشه برای اینکه صحبت‌ها درش زیاد هست. بخشیشو هم آقای کریم عبدیان و هم آقای عبدالله معتدی اشاره کردن. اینجا من کاری کردم در واقع یک تحقیق بوده در مورد نکات قوت، نکات ضعف، تهدیدها و فرصت‌هایی که اپوزیسیون ایرانی باش روبرو است. در ستونی که در رابطه با نکات قوت هست و همینطور فرصت‌ها، من فکر می‌کنم که خیلی بالاتر از اون تهدیدها و ضعف‌ها هست که اگر شما می‌دیدید و می‌خوندید، من فکر می‌کنم می‌تونستید دقیقاً با من پیش برید، ولی من متأسفم از اینکه این نشد. در جدول زیر تلاش می‌کنم از اوضاع اپوزیسیون کنونی تصویر مشخص‌تری را ارائه دهم. قدم اول بررسی عوامل درونی و بیرونی است. ستون اول و دوم بیانگر مسائل درونی و ستون سوم و چهارم بیانگر مسائل بیرونی است. از عوامل درونی باید برای استفاده عوامل بیرونی کمک گرفت. نکته دیگر در نظر گرفتن عوامل محیطی برای چگونگی همکاری است، مثل اینکه مثلا اپوزیسیون هم در داخل کشور است هم در خارج از کشور است. جدول بالا نشان می‌دهد که نقاط قوت و مشترک قابل توجهی در مقایسه با ضعف‌ها و تهدیدها در میان نیروها وجود دارد که من این یه اشاره کوچیک بکنم چون ناچارم این کارو بکنم. لیستی که تهیه کردم این بوده که اعتراضات در ایران وسیع این به عنوان نکات قوت، یا اینکه مردم نمی‌ترسند از اعتراضات، ورشکستگی برنامه اقتصادی دولت، تغییر سیاست چین و روسیه در اتحاد با نظام، گسترش فعالیت‌ها در میان نیروهای اپوزیسیون، حمایت بین‌المللی از اعتراضات مردم، قدرت شبکه‌های اجتماعی و گسترش اعتراضات در قالب جنبش‌های اجتماعی. اینها همه نکات قوتی هستند. بله. خیلی خوب، پس من دیگه اینو تکرار نمی‌کنم. و در فرصت‌ها اگر نگاه بکنید، در ستون فرصت‌ها این کلی فرصت در اختیار اپوزیسیون میذاره برای اینکه بتونه مسائل و مشکلاتی رو که با هم اختلاف دارن بتونن حل بکنن. یک نکته رو اینجا اشاره بکنم در مورد تهدیدها. اگر شما نگاه بکنید هم ستون تهدیدها و هم ستون ضعف‌ها خیلی خلاصه تره. مثلا در مورد ستون تهدیدها، پراکندگی نیروهای اپوزیسیون در خارج از کشور یکی از مشکلاتمون هست، انتقاد ناپذیری و خودمحوربینی رهبران آنها، عدم هماهنگی بین جنبش‌ها در داخل، تمایل اصلاح طلبان به سمت اصولگرایان برای حفظ نظام. یعنی در واقع ما دیگه اصلاح طلبی هم نداریم.
مجموعه فاکتورها یک پیچیدگی خاص سیاسی و اجتماعی را نشان می‌دهد که هرگز یک نیرو به تنهایی نمی‌تواند مرحله گذار از نظام جمهوری اسلامی را فراهم کند. تنها یک مجموعه از جریانات سیاسی در همکاری با جنبش‌های اجتماعی و جامعه مدنی ایران بر اساس خواسته‌های ملموس و مشخص مردم می‌توانند شرایط گذار از این نظام را فراهم کنند. یکی دیگر از نقاط قوت چنین جبهه‌ای جذب نیروهای مستقل اپوزیسیون میباشد. برای اینکه موانع فکری نیروهایی که جبهه را تضعیف میکنند خنثی کنیم و اون را از تهدید به فرصت تبدیل کنیم، میتوان سازش بر سر اصول کلی‌تری صورت بگیرد و یا اینکه در تقسیم موقعیت‌ها برای جلوگیری از خودمحوربینی، تخصص، دانش و تجربه افراد در عرصه‌های مختلف را معیار قرار بدهیم. بر مبنای چنین دریافتی به نظر می‌رسد شاید 3 اصل زیر بتواند به عنوان اصول پایه مورد توجه قرار بگیرد: دموکراسی خواهی، جدایی دین از دولت و پذیرش منشور جهانی حقوق بشر. 3 اصل کلی همه ما را میتونه با هم متحد بکنه. مجموعه شرایط کنونی نشان می‌دهد که نباید هیچ امیدی به اصلاحات از درون نظام داشت. آقای عبدالله مهتدی اینو اشاره کردند. در نتیجه تعالل در همکاری و همراهی فعالین سیاسی ممکن است فضا را برای قدرت گرفتن سازمان مجاهدین فراهم کند. لذا تشکیل یک جبهه وسیع با برنامه‌ریزی دقیق که بتواند احزاب و سازمان‌های مختلف را در خود جا دهد قدم اول اپوزیسیون میباشد. در این مرحله تفاوت نظر در نوع سیستم و ساختار دولتی به بعد از گذار از جمهوری اسلامی موکول خواهد شد. اساس پیشنهاد دوم من بر توانایی‌های فردی هر ایرانی مسئولی استوار است که خود را آماده برای بازگشت به وطن کرده و می‌خواهد در حل مشکلات کشورش نقش سازنده‌ای داشته باشد. برای این کار عشق به تغییر و علاقه شخصی، تجربه کافی و دانش ضروری در اولویت قرار می‌گیرد. برنامه‌ریزی حدود 5 میلیون ایرانی در خارج از کشور زندگی می‌کنند. حداقل اگر نصف این جمعیت برای بازگشت برنامه‌ریزی داشته باشند، از نظر نیروی انسانی ماهر و متخصص کمبودی وجود نخواهد داشت. ایران کشور فقیری نیست و مشکل مالی نمیتواند مانعی برای تشکیل ایرانی آزاد و آباد برای تمام مردمان اون ایجاد کند. به عنوان مثال، من شخصا میتوانم برای ریشه‌کن کردن بیسوادی و غیر ایدئولوژی کردن سیستم آموزشی آگاهانه و عاشقانه خدمت کنم. ما 10 میلیون نفر بیسواد در کشور داریم. بیشترین تعداد بیسوادان در میان زنان و در مناطق محروم ایران مثل بلوچستان و کردستان زندگی می کنند. 30 سال سابقه تدریس در سطوح مختلف و کسب مدارک عالی تحصیلی در زمینه آموزش و زنان پشتوانه این ادعاست. از طریق آموزش حقوق شهروندی در مدارس می توان به جنگ تبعیض جنسیتی و ملی رفت. از طرف دیگر با آموزش مهارت‌های شغلی می‌توان 65% جوانان زیر 35 سال را وارد بازار کار کرد. یکی از راه‌حل‌ها آموزش صنعت توریستی است. هم کار ایجاد می‌کند و هم ایران را از تک مسئولی اقتصادی نجات خواهد داد. صنعت گردشگری می‌تواند بعد از نفت دومین منبع درآمد کشور باشد. در خاتمه بگویم برای من مهم نیست که چه نوع سیستم حکومتی در ایران مستقر خواهد شد. رأی مردم اساس است و من نیز فقط یک رأی دارم. هیچگاه به اندازه امروز معتقد نبودم که بزرگترین دشمن کشورم همین نظام جمهوری اسلامی است. حتی یک روز بیشتر ماندن این نظام لطمه سنگینتری به مردم بیپناه ما میزند. امروز هر کدوم از ماها با خود باید تعیین تکلیف کنیم و 2 موضوع را برای خود مشخص کنیم و اون هم شفاف سازی نقش فردی و نقش گروهی خود در آینده ایران است. از همه شما Thank you very much, Dr. Nahid Hosseini.
Well, Dr. Nait Hosseini, she started her speech with a quote from Franklin Roosevelt that he said, "Only thing we have to fear is a fear itself." And then she gave an analysis of the situation of what people want and they don't want according to the slogan that was being chanted in demonstration in the recent uprising, which was "Down with dictator, leave Syria and think about us." And they say enemy is USA, but the enemy is here. And according to her speech and analyze, at least we can decide and we can have a common understanding and respecting three principles, which are democracy and division of the state from the religion and the Universal Declaration of Human Rights. And according to her belief that we can leave the way of ruling after overthrow of the regime, and according to her also Iran is not a poor country, and they have the expertise and they have the ability to become a strong democratic country. Now we're going to go to our next speaker, who is Mr. Nasser Boladei, the spokesperson of the Baluchistan People's Party. الان به سخنران بعدیمون خواهیم رفت. آقای ناصر بلادئی از سخنگوی حزب مردم بلوچستان. با تشکر از همه دوستان و همه مهمانانی که در این کنفرانس شورای دموکراسی خواهان اومدن و قبل از هر چیز همه دوستانی که در تشکیل این کنفرانس کمک کردن تشکر میکنم، به خصوص دوستانی که در کل همه کارها رو برامون انجام دادن و شرایط ایجاد شده که همه ما اینجا جمع بشیم. از اینکه خود منم اینجا هستم در بین دوستان خیلی خوشحالم. امیدوارم سال آینده در ایران در یک جای همچین کنفرانسایی داشته باشیم. موضوعی که برای همه ما مطرح هستش، هممون جمع شدیم یا هممون کشور را ترک کردیم به دلایل سیاسی متفاوتی بوده و این بار سیاسی رو هممون بر گردنمون داریم و به همین دلیل هم هممون فکر می‌کنیم که یک راه حل‌های مخصوصی داشتیم اون زمان و اون راه حل‌ها رو می‌خوایم در یک جایی به ثمر بنشانیم. ولی خب همه باید بدونیم که هم سیاست چیز متنوعی هستش و هم جامعه یک چیز متنوعی هستش و جهان هم به شکل متنوع‌تر میشه در واقع با توجه پروسه‌ای که جهان داره. به همین دلیل این موضوعی که امروز همه مطرح کردن، دوستان از قبل آقای معتدی مسئله جام جهانی رو مطرح کرد و آقای عبدیان هم همینطور و همینطور موضوع داخلی ایران رو و خانم ناهید حسینی هم همین موضوع رو به همین شکل برام تعریف کردن که به هر حال جنبش‌های متفاوتی در ایران هستش و همین جنبش‌ها هیچ کدوم نه تفکرات ایدئولوژیک نه تفکرات اجتماعی، هیچ کدوم از اینا به تنهایی نمیتونن رژیم رو سرنگون بکنن و دموکراسی رو بیارن و هیچ ایده مطلقی هم فکر نمی‌کنم در کار باشه که همه ما فکر می‌کنیم ما برای این ایده کار می‌کنیم، مثل پینگ پونگ بازی می‌کنیم، من برنده شدم بعدی میاد و همه رو در یک جا میبرم بعد من میرم به اصطلاح چمپیون میشم. اینجا یک بازی یک پینگ پونگ یا مسابقه نیست. به قول معروف اینجا این دو استقامت هم نیست، این یه ماراتونیه که همه با هم بریم و به همین شکل که جمع شدیم با هم دیگه باید بریم و این موضوع خیلی مهمیه و اساساً هم برنامه و اساسنامه و اون کاراکتر سیاسی خودمون رو حزبی رو و یا گروهی رو و یا اون پلتفرم جنبشی خودمون رو اون قانون اساسی ایران ندونیم، چون مسلماً قانون اساسی ایران همونطوری که دوستان اینجا اشاره کردن با توجه به شرایط امروزی دنیا با ایران کشور سازی بشه در ایران، نه بر اساس شرایط کورش یا شرایط علی یا محمد یا قاجار یا زمانهای گذشته، بلکه بر شرایط امروزی جهان باید یک کشور درست کرد. اگر ما می‌خوایم که از خلافت بیایم بیرون، ولایت فقیه بیایم بیرون، از سیستم پادشاهی مطلق بیایم بیرون و یا از رئیس جمهورهایی که در خاورمیانه بودن مثل صدام و یا حافظ اسد بیایم بیرون، باید بر اساس حقوق بشر سازمان ملل متحد کشور بسازیم و مسلماً این هم به این معنی هستش که همه مردم رو در این پروسه شریک بکنه آدم. خب مسلماً باید قانوندانان بیان بشینن، کسایی که نمایندگی جنبش‌های مختلف، گروه‌های مختلف ملی و یا گروه‌های مختلف فرهنگی و اجتماعی رو دارن باید در این پروسه شرکت بکنن. ولی خب حرف آخر باید حرف مردم باشه، چون مردم به هر حال حاکمیت خودشون باید بخوان و حرف مردم هم به این شکل مطلق نیستش که بر اساس دموکراسی رو وقتی تعریف می‌کنیم دموکراسی میگن حاکمیت مردم، ولی برعکس دموکراسی یک ویژگی مخصوصی داره که اونو باید توجه کرد. دموکراسی جلوگیری از حاکمیت کامل و مطلق یک گروه از مردم هم هستش. اگه اینو نتونه تامین بکنه دموکراسی اون موقع همون چیزی شد که جمهوری اسلامی ایران می‌خواد آری یا نه، که نمونهش امروز می‌بینیم و تا هنوز هم درگیر همون مسائلی هستیم که دموکراسی رو به شکل مشخصی درک نکردیم. دموکراسی اساسش همینه که حقوق اقلیت رو تامین بکنه. حالا این حقوق اقلیت زبانی باشه، حقوق اقلیت حقوق اجتماعی باشه، حقوق اقلیت به هر شکلی باشه. زمانی یک دولت متولد میشه به شکل مدرن امروزی،
از تولد آدم با هم برابر باشه. اگر از تولد شما برابر نیستین به هیچ وجه در یک ملت جا نمیگیرین. من بلوچ وقتی متولد میشم به من بگن که زبان تو زبان دست دومه، زبان دست سومه، مسلما جز ملت ایران نیستم. زمانی من جز ملت ایران میشم که زبان من به هیچ وجه تحت تغییر و یا به یک شکلی زبان دست دوم نباشه. به عنوان جنس متفاوت، حالا جنس مرد باشه، جنس زن باشه، وقتی متولد میشه از تولد باید برابر باشه. نباید در تاریخ ایران سنت‌های بلوچی یا کردی یا فارسی و یا در کتاب‌های مذهبی رفت دنبال حقوق زن گشت. حقوق زن متولد شده به عنوان یک انسان باید حقوق کامل شهروندی کاملی داشته باشه برابر با مرد، وگرنه بازم یک ملت درست نمیشه. و این به هیچ وجه یک چیز به اصطلاح جدیدی هم نیست، انسان‌ها همیشه دارن، ولی موضوع بعضی وقت اینه که ما همه اینا رو فراموش کنیم به خاطر اینکه یک نظر مخصوصی رو به اصطلاح به کرسی بنشانیم، می‌خوایم که میگن خب بر اساس ایران اینجوری نمیشه یا مثلا فلانی اینجوری نمیشه، در حالی که چرا حقوق یک بخشی رو فدای حاکمیت یا مزیت‌های بخش دیگری کرد؟ خود به خود همین هم جامعه رو دچار تنش میکنه. و همین دلیل به نظر من ما امروز در شورای دموکراسی خواهان با هم دیگه جمع شدیم و از باقی دوستان هم همین تقاضا رو داریم که به نظر من باید به یک راه حل مناسب‌تری برسیم برای اینکه در ایران اتفاقی که میفته به ثمر بشینه. امروز من در نشریه بلومبرگ، مثلا یکی از نشریه بین‌المللی هستش و اقتصادی هستش و خیلی هم تاثیر داره، یه مقاله اونجا نوشته بودن در رابطه با وضعیت کلی ایران و جامعه جهانی و اینی که به اصطلاح این تنش‌هایی که بین ایران و آمریکا هستش که نتیجه‌گیری این به چه شکلی میشه. نتیجه‌گیری به هر حال مقاله همین بود که این به جایی نمیرسه، چون مسلماً تنها فشار خارجی بر اساس تحریم، نمونهش کره شمالی بوده، نمونهش کوبا هستش. حالا من نمیدونم که آمریکا در مقابل کوبا درسته، در کره شمالی درسته یا غلطه، من کار به جای دیگه ندارم، یا در مقابل ایران درسته یا نادرسته، ولی به هر حال آمریکا بر اساس منافع ملی خودش جلو میره. ولی این فشارها نمیتونه سبب سرنگونی رژیم بشه به صرف خودش و اساساً اون سیاست هژمونی طلبی و تسلط طلبی رژیم رو در خاورمیانه هم نمیتونه محدود بکنه. دلیل خاص مطلق همینه که اپوزیسیون و آلترناتیو مناسبی در ایران نیست که بتونه جانشین جمهوری اسلامی باشه و این اعتماد رو برای مردم ایجاد بکنه، این فشار رو همون فشار آخری بکنه که رژیم از بین ببره. چون تعداد زیادی ایران در خارج کشور است، تعداد زیادی کوبایی هم در خارج کشور بود، کشورهای دیگه هم نمونه داشتن، ولی خب خوشبختانه امروز همه اون تضاد داخل و خارج داره کمتر میشه با توجه به روابط دیجیتال و اینترنتی و وسایل دیگری که هستش. ولی خب بازم باید همون نکته قبلی که حرف شروع کردن همینه که ما باید به شکلی به نتیجه گیری برسیم که همه باید با همدیگه کار بکنیم و هیچ کسی برنامه و اساسنامه حزبی و یا پلتفرم اجتماعی خودشون نیاد به این شکل نکنه که باید در این اساس جلو رفت و باید به این اساس جلو رفت که ما همه باید برای سرنگونی رژیم، برای برقراری دموکراسی در ایران، ایجاد یک مجلس مؤسسانی با نمایندگی از طرف مردم و با همکاری خبرگانی که مثلا مسئله قانون و با این وضعیت به نظر من با توجه در ایران که ما یک جامعه داشتیم که همیشه یک کسایی میخوان یک قدرت ایدئولوژیک خودشونو و یا یک بخشی از اجتماع رو حالا به شکل ملی یا به شکل زبانی یا به شکل مذهبی حاکم بکنن، چون اینو متوجه باشیم که ما از مذهب شیعه بریم به حاکمیت مثلا یک تک فرهنگی در ایران، اینا دو روی یک سکه هستن، اینا همون تنش‌های قبلی که ما در ایران داشتیم اینا رو حتما ادامه میدن. به همین دلیل باید به اصطلاح این در برگیرنده همه جامعه ایران به شکلی باشه که اون بخش‌های متفاوت جامعه ایران رو در یک به اصطلاح برابری در نظر دادن در آینده در ایران شریک بکنه. پس در نتیجه با همین وضعیتی با سرنگونی رژیم، دموکراسی، ایجاد مجلس مؤسسان و اینی که عدم خشونت، استفاده از تعهد به این که ما هیچ کدوم در مقابل همدیگه با توجه به تفکرات همدیگه و یا عقاید همدیگه رو مسائل امنیتی نکنیم و همدیگه رو از بین مگر کسی خشونت استفاده کنه، چون باید آزادی بیان مسلماً اونجا باشه. ولی همونطور گفتم باید اینو از لحاظ بین‌المللی هم ربط داد، چون به هر حال مسئله ایران یک مسئله بین‌المللی هم شده و برای خیلی از ملت‌هایی که در ایران هستن هم احساس ثبات و امنیت با توجه به جامعه‌ای که همیشه گفته که زبان تو باید برای زبان دیگه جا باز بکنه، فرهنگ تو، تاریخ تو در مقابل فرهنگ و زبان دیگری باید جا باز بکنه، باید عقب نشینی بکنه. از لحاظ اقتصادی هم چون تو به هر حال حاشیه‌نشین شدی و یا نمیدونم منطقه تو فقیرتره، حالا به اسم فقیرتر گذاشتن در حالی که هم چیزی هم خیلی وقتا واقعیت نداره. آقای عبدیان اینجا صحبت کردن در رابطه با مردم عرب که شاید هم آب داشتن هم نفت داشتن، امروز آب و نفت که ندارن، هوا از دستشون هم رفته، تنفسشون هم از دستشون رفته.
اینه که این معنی نیست که اینا به اصطلاح جایی نداشتن، ولی همین مهمه که به نظر من باید یک چیز بین‌المللی هم درش گذاشت و این به این شکل باید باشه که باید بر اساس حقوق بشر سازمان ملل متحد باشه، چون اساسا میدونیم که ما نمیتونیم بر اساس ایدئولوژی کمونیستی، نه بر اساس ایدئولوژی اسلامی و نه بر اساس هیچ کدام دیگه تفکرات یک کشور مدرن دموکراتیک درست بکنیم که در اون آدم از تولد با هم دیگه برابر باشه. اگر از تولد آدم با هم برابر نیست، ملتی هم وجود نداره و یک مثلا همیاری و همکاری ملی هم به وجود نمیاد. حالا تعریف ملت مسلماً بر اساس یک دولت ملی هستش، تعریف ملت هم میتونه بر اساس یک سری حقوق فرهنگی باشه، ولی وقتی که آدم دولت مشترکی در یک کشور فدرال درست میکنه، خب مسلماً میشه مثل سوئیس بگه مردمان سوئیس هیچ وجه نمیگه ملت سوئیس، میگه مردمان سوئیس، چون مردمان متفاوتی در اونجا زندگی کردن. در ایران هم میشه با یک ترم مشخصاً برای ایران هم پیدا کرد، یا امت ایران یا ملت ایران یا مردمان ایران، ولی همه باید از تولد با هم دیگه برابر باشیم. با تشکر. And now we will go to Mr. Mustafa Shalmashi, the member of the political committee of the Democratic Party of Kurdistan. الان از اینجا آقای مصطفی شلماشی عضو دفتر سیاسی حزب دموکرات کردستان سخن خودشون رو ارائه میکنن. با تشکر از برگزار کنندگان این کنفرانس، به همه شما عزیزان شرکت کننده در این کنفرانس خوش آمد میگویم و امیدوارم در این کنفرانس بتونیم در جهت همگامی و همکاری گام‌های محکمتری برداریم. خانم ها آقایان، در اینجا جمع شدیم که درباره آینده ایرانی تبادل نظر کنیم که از یک طرف گذشته چندان موفق، متعادل و عادلانه نداشته و از طرف دیگر کشوری است با تنوعات ملیتی، دینی و مذهبی و با امکانات مادی و معنوی بی‌نظیری که متاسفانه هیچگاه به طور عادلانه به نفع همه مردمانش از آن استفاده نشده. پس ما باید از گذشته تنها به عنوان یک تجربه ناموفق که درس‌های مهمی درش پیدا میشه استفاده بکنیم و هیچ وقت سعی من بران نباشه که به گذشته من برگردیم. ما باید به جلو گام برداریم با استفاده از خطاها و نمکاری هایی که در گذشته رخ داده. اگر تنها تاریخ چند سده گذشته ایران رو باید بیاوریم، به جز بی‌عدالتی، نادیده گرفتن حقوق ملیت ها، نادیده گرفتن حقوق اقشار مختلف جامعه، اعم از کارگران و زحمتکشان، زنان و اقلیت های دینی و مذهبی و به هدر دادن امکانات مادی و معنوی کشور در رقابت‌های سیاسی، مذهبی و نظامی منطقه‌ای چیزی دیگری رو سراغ نداریم. در دو رژیم پهلوی و جمهوری اسلامی به جز ممنوع کردن آزادی‌ها و فعالیت‌های سیاسی و فرهنگی، سرکوب کردن حرکت‌های ملیت‌های تحت ستم در ایران، غارتگری اموال عمومی، مدیریت غلط اقتصادی، جوسازی و تنش افزایی بیمورد در سطح منطقه خاورمیانه، ایجاد مناقشات زیانبخش در روابط بین المللی با ایران و زیاده روی های زیانبخش بر روابط و منافع کشور چیزی دیگری رو سراغ نداریم. تا جایی که به جمهوری اسلامی برمیگرده، خطاکاری ها از اینا هم گذشته و چه در سرکوب داخلی، چه در دزدی و غارتگری اموال کشوری و دولتی، چه در دخالت مستقیم در امور کشورهای منطقه و چه در تشویق و سازماندهی سازمانهای تروریستی کوی سبقت را از همه برده. جمهوری اسلامی کاری کرده که در سال حداقل 200 میلیارد دلار درآمد نفت ایران به جای اینکه صرف توسعه اقتصادی و ایجاد کار برای موج 30 تا 40% جوانان کشور صرف شود، در ایجاد بی‌ثباتی و کشتار مردم فلاکت زده عراق، سوریه، لبنان و یمن خرج شود. جمهوری اسلامی نشان داده که هیچ وقت به فکر منافع ملیت‌های ایران و کشور ایران نیست.
نه در بخش اصولگرای حاکمیت و نه در بخش اصلاح طلبان حاکمیت در این حکومت کسی را سراغ نداریم که به فکر منافع مملکت و مردمان ایران باشه. همه دنبال منافع شخصی و گروهی خودشان هستند. بی‌دلیل نیست که هر روز در دزدی‌های میلیارد دلاری از سران حکومت افشا میشه. جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست. مردم ایران هم این رو فهمیده و به کرات در تظاهرات ده ها هزار نفری خود آشکارا این حقیقت رو بیان کردند. پس همه باید در فکر آلترناتیو جمهوری اسلامی باشیم. آلترناتیوی که خطاهای گذشته رو تکرار نکنه، که به حقوق ملیت‌های ایران توجه جدی بکنه و راه حل قابل قبول ملیت‌ها رو ارائه بده. آلترناتیوی که تضمین کننده آزادی، دموکراسی، عدالت اجتماعی جامعه باشه. آلترناتیوی که در جهت تنش‌زدایی در منطقه و ایجاد روابط سالمی بین المللی باشه. آلترناتیوی که برنامه داشته باشه و کاری بکنه که در سطح بین الملل هر چی زودتر ایران جایگاه خودش رو پیدا کنه. دوستان عزیز، با این وقایع که به صورت مختصر در بیاناتم عرض شد، به نظر ما حزب دموکرات کردستان بهترین آلترناتیو برای آینده ایران ایجاد یک سیستم فدرالی بر اساس مکونات ملیتی جغرافیایی است. تنها راه استقلال دموکراسی همزیستی مسالمت آمیز بین ملیت‌های مختلف ایران، برابری زن و مرد، یک زندگی امروزی و ثبات و آرامش برای مردمان ایران و مردمان منطقه خاورمیانه و برای حفظ تمامیت ارضی ایران کنونی هم ایجاد یک سیستم فدرالی بر اساس توافق ملیت‌های ایران و تقسیم قدرت سیاسی بر مبنای ترکیب ملیتی و سهمی متناسب به هر ملیتی در قدرت اداره کشور است. در غیر این صورت ایران هرگز آرامش و ثبات رو تجربه نخواهد کرد. کسانی که از دموکراسی سخن میگویند ولی مکونات مختلف ایران رو نادیده میگیرند و به بهانه حفظ تمامیت ارضی ایران هر گونه بحثی رو در رابطه با مسئله ملیت ها در ایران رد میکنند و مهر تجزیه طلبی به آن میزنند، در واقع خودشان بزرگترین عامل تجزیه ایران هستند و خواهند شد، چون ملیت های تحت ستم ایران تنها در شرایطی به طرف جدایی طلبی گار برمیدارند که در داخل ایران راه حل عادلانه‌ای برای تضمین حقوق ملیشان پیدا نشود. در هر حال آنان از حقوق حقه خود نخواهند گذشت. بگذار همه با هم و در کنار هم در جهت تضمین آینده روشنی برای همه اهالی مردم ایران کوشا باشیم. از همه شما متشکرم. Thank you very much. Mr. Shalmashi also, again, he stressed on the fact that Iran is spending the capacity of the country on its adventures in outside its border. In one hand, we see the loss of $200 billion benefits from the oil that's lost in what Iran does outside its border. And on the other hand, we see that how corruption files makes to public and how we witness that Iranian regime leaders playing with the destiny of the people. And then in the end, he gave the view of Democratic Party of Kurdistan of future of Iran. According to him, establishment of the federal system in Iran is the only way to protect the rights of different groups and minorities in Iran. And according to him, who is secessionist is the one that does not respect the right of the people and does not respect the diversity. We are searching for unity to living with each other in respect. From now, I will go to Mr. Jalil Shahrani, the General Secretary of the that party that I am a special spokesperson, but it seems that I am too nervous. I cannot even pronounce the name of the party in English.
So, Mr. جلیل شرحانی دبیر کل حزب تضامن دموکراتیک اهواز بفرمایید. سلام علیکم. سلامم به زبان عربی به شما گفتم چون بله من نماینده حزب تضامن دموکراتیک الاهواز از عربهای اهواز هستم و من این اسم جعلی خوزستان را رد می کنم و انتظار نداشتم از آقای مهتدی که هم پیمان من بوده در چندین سال در کنگره ملت‌های فدرال ایران تحت یک چتر با هم کار کردیم و در شورای دموکراسی خواهان با هم کار کردیم و حداقل توافقی که داشتیم بر نامهای خودمون و نام مناطق خودمون بوده. من صحبتامو نوشته برای شما ایراد میکنم چون به خاطر وقتی که برگزار کننده های این کنفرانس به من دادن یه خورده طولانیش. دموکراسی فدرال تنها گزینه موفق در ایران است. ایران از سال 1926 تا کنون به وسیله سیستم سیاسی به شدت متمرکز و در عین حال استبدادی اداره شده است. تمرکزگرایی یا و دولت ملی همواره تمرکزگرایی ابزار اصلی یا به عبارت دیگر دولت ملت بوده و هست. با توجه به اینکه تعریف چنین دولتی که در آن یک دستگاه سیاسی دارای حق حاکمیت مطلق در قلمروی ارضی معینی است، این دولت می تواند به بهانه حفظ تمامیت ارضی از طریق توسل به قدرت نظامی استبداد را اعمال کند. در نمونه ایران چنین دولتی مشروعیت خود را از طریق اعمال حاکمیت به نام یک ملت، یک فرهنگ و یک زبان کسب می کند، در حالی که ایران سرزمینی است متعلق به چند ملیت با تنوع فرهنگی زیادی زبانی و جغرافیایی. به همین دلیل کشور ایران طی 9 دهه گذشته علیرغم برخورداری از منابع سرشار طبیعی و موقعیت بسیار استراتژیک جغرافیایی هیچگاه نتوانسته به توسعه سیاسی، اجتماعی و اقتصادی دست یابد. قدرت سیاسی از سال 1926 تا کنون همواره در دست زمامداران فارس محور بوده. البته این زمامداران هیچگاه نماینده ملیت فارس نبوده و نیستند و فارس محوری را تنها به عنوان ابزار تحکیم دیکتاتوری مرکزگرا به کار بستند. لذا به ملیت به اصطلاح فارس محور هیچ ضدیتی با ملت ستمدیده فارس ندارد، زیرا چنین حاکمیتی نه تنها نماینده ملیت‌های عرب، کرد، ترک، ترکمن، بلوچ، لور و بختیاری و گیلک و مازنی نیست، بلکه نماینده حقیقی ملیت فارس هم نیست. اما باید از آن کرد که ملل غیر فارس از ستم مضاعف اعمال شده از سوی دولت‌های مرکزگرا رنج برده و میبرند که هیچگاه نخواسته و نتوانستند نماینده حقیقی ملیت‌های ایران در اداره کشور باشند. کما اینکه متاسفانه امروز بسیاری از احزاب و سازمان‌هایی به اصطلاح سراسری در صدد تکرار این تجربه شکست خورده می باشند. با تجزیه طلبی خورده به بهانه مبارزه با تجزیه طلبی و حمایت از تمامیت ارضی هستند. در اینجا باید گوشزد کرد که ایران امروز باقی مانده یک امپراتوری کثیر الملل است که ملیت‌ها
اقوام، زبانها، فرهنگها و مذاهب گوناگونی را شامل می شود. از این رو محو چنین تعددی نه تنها به محو هویت ها منجر می شود، بلکه به تبدیل همه ملیت ها به شهروندان درجه 2 به سود یک ملت مانع برقراری عدالت اجتماعی و اقتصادی می شود. بر احزاب سراسری در ایران فرض است بیش از آن که در اندیشه وحدت ارضی باشند، طرحی را برای برقراری عدالت میان ملیت ها در نظر بگیرند، زیرا وحدت سرزمینی تابع وحدت ملیت ها خواهد بود و نه برعکس. در اینجا تقسیم عادلانه ثروت ها، فرصت ها و امکانات میان همه ملیت ها در کنار مساوات زبانی، فرهنگی و هویتی بر اساس حق تعیین کننده سرنوشت تمامیت ارضی نیز خواهد شد. نگاهی سریع و منصفانه به 9 دهه حاکمیت نظام متمرکز به خوبی نشان می‌دهد که ادامه چنین حاکمیتی نه تنها منجر به تقسیم عادلانه منابع سرشار طبیعی نشده، بلکه مانع توسعه سیاسی نیز بوده و به جای استفاده از این تنوع به عنوان یک فرصت آن را تبدیل به یک خطر دائمی تبدیل کرده است. بر این اساس ما در حزب تضامن دموکراتیک اهواز بر این باوریم که مبارزات ملت عرب اهواز بخشی از مبارزات دیگر ملل در ایران برای رسیدن به عدالت، دموکراسی و آزادی است و سیستم فدرالیستی را تنها ضامن برقراری این نوع عدالت می‌دانیم و ادامه سیستم متمرکز را زمینه ساز جدایی ملیت‌ها می‌پنداریم. بنابراین وقت اون رسیده است که احزاب سراسری برای همیشه تصمیم خود را بگیرند و به جای تکرار انگ تجزیه طلبی و همصدا شدن با حاکمیت دیکتاتور به خرد جمع ملیت ها بر اساس واقعیت های موجود و تجارب ملل دیگر احترام بگذارند. لازم چنین تصمیمی پذیرش تنها گزینه مناسب برای حل معضل ملی بر اساس تمرکز زدایی است. با تمرکز زدایی فدرالیستی می توانیم مانع تمرکز قدرت در یک مکان و در دست یک قشر شویم و در نتیجه باز تولید دیکتاتوری و استبداد جلوگیری کرده. بستر رشد اقتصادی و توسعه سیاسی سازگار با تنوع ملی، فرهنگی و زبانی اساس دموکراسی را فراهم آوریم. ملل ایران پس از انقلاب سال 1979 نه تنها نتوانست سهمی در اداره کشور داشته باشد، بلکه ناخواسته تاوان سنگین جنگ ها و ماجراجویی های رژیم را نیز با جان و مال خود پرداختند. قیام سراسری دیما گذشته نشان داده که همه ملیت ها در ایران بحران اقتصادی و معیشتی کنونی را ناشی از توسعه طلبی رژیم به شدت متمرکز و فرقه‌گرایی جمهوری اسلامی در منطقه می‌دانند. به همین دلیل با سر دادن شعار سوریه رها کن، فکری به حال ما کن و نه غزه نه لبنان خواستار پایان دادن به وضعیت موجود شدند. ما همصدا با همه ملیت‌ها در ایران بر این باوریم که رژیم ارتجاعی ولایت فقیه که قدرت را در یک مکان و در دست یک شخص متمرکز کرده یا دخالت در سوریه، عراق، لبنان و یمن و دیگر کشورها همه ما را به سوی بحران‌های کمرشکنی سوق می‌دهد که تنها راه جلوگیری از آن برانداختند. مسبب اصلی یعنی رژیم دیکتاتوری ولایت فقیه و برقراری نظام فدرال دموکراتیک به عنوان تنها ضامن حقوق برای همه ملیت‌ها هستند. بر منصفان پوشیده نیست که با مردم عرب اهواز چه در رژیم گذشته و چه در رژیم کنونی همچون سایر ملل تحت ستم ملی همواره به عنوان شهروندان درجه 2 برخوردار شده است. حال اگر شدت عرب ستیزی رایج در ایران را در نظر
بگیریم با زرس قاطع میتوان گفت که ملت ما ستم دیده ترین ملت میان همه ملیت هاست. نظام های متمرکز نه تنها نخواستند سهمی از منابع سرشار اقلیم را به ملت عرب تخصیص دهند، بلکه هر گونه خواسته ای را با برخورد امنیتی به شدت سرکوب کرده مبارزان و فعالان عرب را به بهانه‌های دروغ به کشورهای عربی منسوب کردند. شدت سرکوب و مجازات‌های غیر منصفانه علیه آنان را توجیه کنند. همگی شما شاهد تظاهرات گسترده اخیر مردم عرب در احتراز به انکار هویت عربی اقلیم اهواز بودند. مردم عرب برای چند روز دست به احتراز و تظاهرات زدند، احترازاتی که از روز پنجشنبه 9 فروردین آغاز شد و تا روز شنبه ادامه یافت و حضور زنان عرب در آن چشمگیر بود. ماجرا از اونجا آغاز شد که در یکی از برنامه‌های تلویزیونی که شما جریانش رو همه میدونید و من خورده مختصر حرفامو چیز میکنم، این موضوع را نمیخونم. و اخیراً شاهد اون احتراز گسترده مردم محمره و عبادان به محوریت از آب آشامیدنی و کشاورزی سالم بوده ایم که به خون کشیده شد. قیام‌های پی در پی مردم عرب به ویژه از اوریل 2005 تا کنون به خوبی ناکامی ساختار متمرکز را در انجام توسعه سیاسی و اقتصادی و برقراری دموکراسی نشان می‌دهد. نظام به شدت متمرکز در کشور کثیر المله ایران هیچگاه نخواهد توانست پاسخگوی تنوع ملی، فرهنگی، هویتی و زبانی باشد و در نتیجه با اعمال تبعیض در فراهم سازی بستر مناسب برای رشد اقتصادی، توسعه سیاسی و عدالت اجتماعی ناکام خواهد ماند. به همین دلیل ما تأکید می‌کنیم نظام متمرکز به ویژه نوع ملی مذهبی فرقه‌گرایی آن با تبعیض و ستم همراه بوده و شکاف طبقاتی را بر اساس تبعیض نژادی و مذهبی ژرفتر کرده. منابع برقراری دموکراسی حقیقی برای ملت‌های تحت ستم مضاعف خواهد شد. Thank you very much, Mr. Sharhani. If I want to only give one or two messages from his speeches, that we would like also to all the opposition to respect the will of Ahwazi Arab people to call the region Ahwaz, and we refuse the name of Khuzestan. This name was given to this region after Pahlavi dynasty and establishment of the Persian nation state in Iran. And these names is not names that Arab people actually invented. We have all the documents during the time of dynasty of Qajar. So it was actually historical name that has been changed only 100 years ago. So it would have been really, we will be really thankful if all the leaders start using the true names and respecting the right of Ahwazi people. And like the Democratic Party of Kurdistan also, we do believe in our party, the Solidarity Party, that this federal state is a solution. And the struggle of Ahwazi Arab is not independent from the struggle of the rest of Iranian people, and we are not actually searching for independent of being secessionist. What we want is actually cohabitance and respectful life with all the Iranian people in the federal and democratic state. And from here I will go to Dr. Zia Sadr al-Shrafi از سازمان فرهنگی سیاسی آذربایجان. بسیار متشکرم. با عرض سلام به همه خانم ها و آقایان و تشکر از برگزار کنندگان شورای دموکراسی. من میخوام صحبت هایی که شد بخشی از عرایض من چون به وسیله عزیزان گفته شد، میخوام به قول معروف ما در اینجا جمع شدیم که اون یخ بی‌اعتمادی رو که تنها به نفع جمهوری اسلامی بوده و هست
بشکنیم و جریان هایی که به عنوان مخالفان برانداز جمهوری اسلامی در خارج از کشور وجود دارند اینها را تا حد ممکن به هم نزدیک کنیم، سوء تفاهم هاشون رو نسبت به هم دیگه رفع بکنیم. همچنان که بگم خانم دکتر ناهید حسینی اشاره کرده بودند، یک معلول وجود داشت به نام پراکندگی نیروهای اپوزیسیون. به نظر من در شماره 2 علت اون بیان شده بود، انتقاد ناپذیری و خودمحوربینی رهبران آنها. در واقع یکی از تعریف‌های دموکراسی طاقت تحمل منطق مخالف و وجود مخالفه. همه مثل من بشن اون دموکراسی نمیشه. همونجور که آقای بولیده‌ای اشاره کردن در حاشیه، یکی از تعریف‌های دموکراسی وجود اقلیت و داشتن حقوق اقلیت. کسی که میاد میگه این نیم درصدی ها چی میگن، معلومه که در عمر تحصیلیش منظور مهندس بازرگانه، معنی دموکراسی رو اصلا نفهمیده. همون وجود به فرض نیم درصده که بیان میکنه که تو اون مملکت دموکراسی وجود داره یا نه. حفظ حقوق اقلیت که دموکراسی رو بیان میکنه و امکان رشد اقلیت و تبدیلش به اکثریت. ما که چرخ رو دوباره اختراع نمی کنیم. من میخواستم برای رفع بخشی از این سوء تفاهمات کوچکی هم که در این جلسه پیش اومد، بخشی از سخنرانیمو به این مسئله با اجازه خانم ها و آقایان وقف بکنم. ببینید، هر مردمی حق دارن با نامی که دوست دارن خودشونو بنامن. و این یک تجاوز سیاسی و فرهنگی است که اون نامی رو که من دوست دارم گه شهر رو نیک شهر بکنن، فرق نمیکنه. نمیدونم خیاو رو مشکین شهر بکنن در آذربایجان. همه جای ایران این بلا رو دوران پهلوی به سر همه مردم ایران آورده. اما عزیزان، وقتی این مسئله به وسیله یک دوست بیان میشه، شما بایستی با اونو فرق بذارید با اون که اون حاکم بیان میکنه. خطابم به جناب دوست گرامی شاهینه. واقعیت اینه که یه چیزی هم وجود داره، اونم مسئله حقوق بین المللیه. حق و باطل فعلا نام اون منطقه در تمام نقشه ها خوزستان نامیده میشه. این رو در ایران آینده که حاکمیت ملی رو بایستی برقرار کنیم به جای حاکمیت شه و شیخ، اون وقت پیاده بشه نام هر جا، هر شهر، هر محل به نامی که خود مردمان اونجا میخوان برگزار بشه. ممنونم. بنابر این وقتی دوستی به نام اهواز با های حتی یا های هوز رو خوزستان مینامه، به خصوص از طرف یک دوست نبایستی اونو بایستی تحمل بکنیم. من در دفاع از آقای مهتدی اینو نمیگم، کلا میگم. ببخشید، در آذربایجان ما یه مسئله داریم، میگه آدم وقتی معامله 10,000 تومانی میکنه به خاطر 10 تومن پول حمال معامله رو به هم نمیزنه. خیلی عذر میخوام. این از این برای اینکه این نقار برخیزه. دوم نقطه ای بود که دوست بسیار عزیزم آقای دکتر عبدیان فرمودن، تکمله میخوام به اون عرض کنم.
ایران کشور اقلیت هاست و هر اقلیتی در سرزمین خود اکثریته. اگر عینک امنیتی رو به چشم نزنن و انحصار طلبی رو، این یکی از شانس های بزرگ دموکراسی ایرانه. ایران سخنرانی قبل برای رفع مونتسکیو گفته بود که 50% اختلافات بشری از عدم صراحت اونها در تعریف اصول پایه‌ای عقایدشونه. من در اون جلسه گفتم ما ملت ایرانیم در تعلق به سرزمین ایران. در ایران ملتی به نام ملت ایران غیر از این ملیت ها وجود نداره. منتها برمیگردم به اون معنای بین المللی، حقوق بین المللی. ما نیشنمون ایرانه، ساب نیشنمون از آذربایجان که در رأس قرار گرفته، نه اینکه خودم تبریزی هم به اون خاطر میگم، ترک و کرد و لور و عرب و بلوچ و ترکمن و مازندرانی و گیلانی و فارس قرار داد. اینها ساب نیشنن در معنای بین المللی کلمه. در درون این ساب نیشن ها اتنیک ها وجود دارن، قوم ها معمولا ازدواج درون گروهی میکنند و دین و زبان خاصی دارن یا دین خاصی دارن. عبارت از بزرگترینشون بهایی ها در ایران هستن، بعد 90,000 ارمنیه، بعد زردشتی 27,000، یهودی 20,000، 80,000 بود 20,000ش باقی مونده، و آسوریه و صوبی ها که در خوزستان قرار دارن 5,000 نفر، اکثرا اهواز قرار دارن. دقیقاً اهواز قرار دارن، دقیقاً هم در اهوازن، چون اونجا نقره فروشن، اغلب جواهر فروشن، مغتسله. قبول دارم، تشکر میکنم. نه به هر حال کاملا درست. بنابراین بین خودمون با دوستی برگزار کنیم، فقط سخنم اینه. و اینجا هم جمع شدیم. من تبریک میگم به دوستان عزیزی که اومدن با ملیت ها. هیچ نیرویی بدون همکاری ملیت ها به جای نمیرسه و ما هم بدون همکاری فارس ها به جای نمیرسیم. برای براندازی این رژیم بایستی و برقراری چی؟ ما چی میخواییم؟ ما دموکراسی میخواییم. دموکراسی در چه معنا؟ مونتسکیویی تعریف میکنم. ما که چرخ و اختراع نکردیم. آزادی های قانونی، نه هرج و مرج، منطبق با حقوق بشر. 2. برابری انسانی شهروندان از زن و مرد، با هر زبان، با هر اعتقاد مذهبی، با هر اعتقاد سیاسی. یعنی رفع هر نوع تبعیض جنسیتی، خیلی قدیم، خانم و به مرد سالاری، زبانی دوران پهلوی، و مذهبی گل بودیم و به سبزه شیعه خمینیسم هم آراسته شدیم، ولایت فقیه. بنابراین آزادی، برابری در معنای رفع تبعیض و سکولاریسم که به نظر من در ایران به لایسیته مثل فرانسه و ترکیه آتاتورک ختم می‌خواد. چرا؟ چون فرانسه زمان پاپ اونجا بود، اونا میدونستن کشیش یعنی چی. عثمانی مرکز خلافت اسلامی بود، آتاتورک میدونست آخوند یعنی چی، لایک کرد. یعنی با لباس آخوندی شما حق نداشتید بیرون بیارید، در فرانسه هم حق ندارید. به عنوان به اصطلاح بگم تظاهر به اصطلاح برتری، جامعه رو به هم میزنه. میره تو کلیسا لباسشو میپوشه، وضعشو میکنه، میاد بیرون. حاخامش هم همینطور، آخوندش هم همینطور، فرق نمیکنه. این لایکه. و بر این در شرایط ایران یا آمریکا 2 اصل اضافه شد. یکی عدم تمرکز بود. جامعه‌ای که از مردمان متعدد، بهترین راه در ایران، اوج شکوفایی تاریخ ایران چی بوده؟ ما 3 جور حکومت داشتیم.
شاهنشاهی، هر شاه به قوم خودش حکومت میکرد، شاهنشاه به قوم خودش و به اون شاهها حکومت میکرد، به اون مردمان اون شاههای دیگه حکومت نمیکرد. اسم این فدرال سنتیه. اوج طول تاریخ ایران عصرهای شاهنشاهیشه. از 2100 قبل از میلاد تا 640 قبل از میلاد ایلام 220 سال، یعنی 550 قبل از میلاد، 330 قبل از میلاد هخامنشیه. بعد طولانی ترین بعد از در عصر میانه اشکانیه که از 282 قبل از میلاد حمله به گرگان تا 224 میلادی اشکانی منقرض میشه. من تاریخ ایران حفظمه. اشکانیه و بعد سلجوقیه که از 1037 میلادیه، به اصطلاح 260 سال به قول فرهنگ معینم نگاه کنید. همه اینها که اوجهای ایرانن، هر شاهی خودش اسمش حسن ملک شاه میگیم، این واژهش ملکان شاهه، چون زیبا نیست ملک شاه گفتن. یعنی این خواسته بگه من شاهم، یه دونه شاه وجود داره و شما ملک هستید، ملک های شاه. واژه هم گرامرش ترکیه، چون فارسیش میشه شاه ملک، مثل قرمزه کتاب، کتاب قرمز. ملک شاه گرامرش ترکیه، ترکیبی از واژه فارسی و عربی، ملک عربی و شاه فارسی. بنابراین دومین شکل حکومت چی بوده؟ حکومت پادشاهی. دیلان خوبی نداشتن اینا. اون که ساسانیان به قول درست فردوسی از نظر نظامی برهنه سپاه بود، برهنه سپاه 30,000 عرب 120,000 قشون ساسانی رو در نهاوند در دل ایران، نه اینکه در به اصطلاح قادسیه، اونجا هم همینطور تارومار کرد. دوم صفویه است، 22,000 افغانی خلجایی میگن، با 2 تا شتر نفری 3 تا شمشیر اومدن اصفهان رو گرفتن، تمام کردن. الحمدلله اون آفت بزرگ تشیع سیاسی صفوی رو. و سومیش هم اعلیحضرت شاهنشاه آریامهر بزرگ ارتشداران فرمانده بود که به دلیل نارضایتی ملت ایران یا آخوند تونست از 5000 کیلومتر با یه عبا و عمامه و لعنه از روی پنجم ارتش دنیا بلندش کنه. آخرینش هم این ملا شاهی حکومت جمهوری اسلامی که قبل از من اشاره فرمودن، این هم به دلیل آزادی کشی و برابری ستیزی در ایران حتما میفته. من آرزو دارم، سخنمو دارم تمام میکنم، ملا کشی در ایران انجام نگیره، چون ما 3 تا ملا کشی داشتیم. یکی رو آسوربانیپال کرده، تمام آخوندهای ایلامی رو کشته. یکی رو داریوش به نام مغکشان، بعد از گومات موقعی که میکشه جشن مغکشان میگرفتن. سومی هم یک آخوندی در تبریز داشتیم که خیلی هم مردمی بود، اینها کشتنش، به نام آقای ناصرزاده. اون گفت مردم تبریز من شما میشناسم، اوضاع اینجور که پیش میره عمامه هامون رو بندازید به گردنمون، در خیابونا میکشید، گردن من نازکه، لطفا مال منو از کمرم بندازید. توجه میکنید؟ اینه که بیچاره رو موسوی تبریزی کشتش، ناصرزاده رو. بنابراین من به اونجا آرزو نمی کنم، ولی این آخوند به اونجا خواهد کشید. من سخن آخرم اینه، اگر قدرت در ایران تقسیم نشود، ایران تقسیم می شود، که من آرزو نمی کنم. Thank you very much. I know you are tired, it is hot, and I guess you are hungry also. So I have good news, but let me give a little bit of limited, I don't know, a translation of what Dr. Said. I'm sorry, I won't be really giving a perfect translation. I know you are walking a storybook, so I will just say 1 or 2 important things that he said. According to his research, Iran since 2000 BC was always ruling in the way of the kings, and according
according to him, is the same traditional way of federation in Iran. So Iran never has been extremely centralized nation state, and so it was the way that actually Iran continued. So according to him, either we should accept to divide the power in Iran, or unfortunately that he hopes so that we don't hope for that, and he also that we maybe witness division of Iran. So either division of power or division of Iran. So he made up, I guess, a new word. He said mullah kings, which I really liked it. So I hope to finish this rule of mullah kings that's making Iran backwarded, and they are stopping the process of democratization. دوستان عزیز، من خدمت همه شما عزیزان عرض ادب دارم به عنوان عضو شورای هماهنگی جبهه دموکراتیک ایران و همچنین سخنگوی این تشکیلات به دبیرکلی آقای حشمت طبرزدی و همچنین دوستان و همکاران ما که اینجا هستن از اعضای جبهه دموکراتیک، خانم صادقی، آقای خورسندی، خانم دلنواز، آقای اردشیر زارزاده و دیگران، صمیمانه از همه شما تشکر میکنیم و موضوعی هم که مطرح بود و هدف دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان بود، به نوعی یک گفتمانی برای یک اتحاد و ائتلاف بود که بتونیم بر اساس این اتحاد و ائتلاف از شرایطی که جمهوری نکبتبار اسلامی در ایران برای ما همه درست کرده بتونیم گذار بکنیم و هدف همه ما دموکراسی در ایران، رفع تبعیض، تقسیم قدرت و ثروت در یک سیستم سکولار دموکرات و فدرال. به هر حال اینا موضوعاتی هستش که من در ادامه یک بخش باز کوتاه صحبت میکنیم. فقط من خواهشی که دارم به خاطر وقت کمی که وجود داره، من خواهشم اینه که سخنرانایی که اومدن بالا هر کدومشون سعی کنن، خواهشم اینه در 3 الی 4 دقیقه اون موضوعی رو که میخوان بگن، یعنی به عنوان راهکار در اصل، یعنی به عنوان گفتگوی اصلی این کنفرانس 2 که ما بتونیم به دنبال راهکار باشیم، یک هم شرایط گذار از جمهوری اسلامی و همین که تقویت یک آلترناتیو مقتدر. من خواهش میکنم از آقای دکتر رضا حسین‌پور تشریف بیارم، آقای رؤوف کعبی تشریف بیارن، آقای مهدی ذوالفقاری تشریف بیارن، آقای گلمراد مرادی، آقای دارا سالزاده، آقای امجد حسین پناهی و شیما سیلاوی. به هر حال دوستان عزیز، کسانی که در پنل هستن هم برای دوستان شناخته شده هستن و نیاز به تعریف نیست. فقط من به عنوان مسئول جلسه دوستانه بگم بیشتر از 3-4 دقیقه اجازه نمیدم دیگه دوستان صحبت بکنن، یعنی اینو فقط خودتون رعایت بکنید. و موقعی که تموم شد من روی این می‌نویسم که موضوع پنل ما هم در اصل که دوستان صحبت میکنن، یکی ضرورت نهادینه کردن دموکراسی و قطع استبداد در ایران هست. دومین موضوعی که در این پنل مورد بحث قرار میگیره ضرورت اتحاد اپوزیسیون و تشکیل یک آلترناتیو مقتدر. و سومین موضوعی که هر کدوم از دوستان خواستن اشاره بکنن بحث جنبش‌های درون ایران هست، چون همه دوستان میدونن که استراتژی شورای دموکراسی خواهان ایران حمایت از کلیه جنبش‌های درون ایران هست به عنوان یک حرکت اعتراضی و اعتصابی به عنوان توازن و قدرت سیاسی. من خواهشم اینه که از آقای کعبی شروع بکنن، نهایتاً دیگه در 4 دقیقه، یعنی حد اکثر زمان برای همه دوستان 4 دقیقه هست که هر کدوم از این آیتم ها رو میخوان انتخاب بکنن میتونن انتخاب بکنن و صحبت بکنن. بفرمایید.
سپاسگزار از شما. درود بر خانم آقایان محترم، دوستان و یاران عزیز. اجازه بده کمی. خواهش می‌کنم. 10 سال قبلا از برگزار کنندگان کنفرانس خیلی سپاسگزارم که به بنده این فرصت رو دادم در خدمت شما باشم و استفاده ببرم از صحبتایی که از صبح تا الان با دقت گوش دادم با کمال میل. تلاش‌های شما رو برای آینده دموکراتیک در ایران می ستایم و بهتون خسته نباشید میگم. ضمن اینکه نظرات ممکنه متفاوت باشه، اما تلاش‌های همه ما قطعا در یک راستا و به خاطر هدف غایی ما که سرنگونی بختک جمهوری اسلامی است که بر جامعه ما چنگ انداخته و برقراری آزادی، دموکراسی و عدالت اجتماعی است. بحثی که قبلا پیشنهاد شده بود اتحاد بود، ضرورت اتحاد. من در این مورد میخوام صحبت کنم. قبلش اجازه میخوام و با پوزش که من چون مسافرم ممکنه به پانل دوم نرسم و از صحبتهای دوستان و یاران سخنران محروم بمونم، ازشون از قبل عذرخواهی میکنم. اون چی که در مورد اتحاد و ضرورتش و زمینه‌هاش و الزاماتش و مختصاتش باید گفته بشه به اندازه کافی صحبت شده، به ویژه امروز در صحبتایی که دوستان و یاران کردن مستتر بود. چیز خاصی که من میخوام روش انگشت بذارم و با توجه به 3 یا 4 دقیقه‌ای که فرصت داده شده که ناچارم تلگرافی بهشون اشاره‌ای داشته باشم، نوع رسیدن به این اتحاده. ما همه با هم رو تجربه کردیم. همه با هم در نهایت میشه همه با من. از این ور هم در لاک خود فرو رفتن، انحصار طلبی ها، سکتاریزم ها، دیدیم که چه لطماتی به جنبش ما وارد کرده. طی 40 سال این جمله تکرار میشه که واقعا هم درسته و بجاست، اینه که عمر جمهوری اسلامی به اندازه زیادی، نه همش، به اندازه زیادی مدیون پراکندگی و نبود اتحاد در صفوف اپوزیسیونه. پس این حلقه وسط کجاست؟ من این رو چون دیگه فرصت توضیح نداره اسمشو میذارم ائتلاف‌های حلقه‌ای. یعنی به نظر من همه با هم به هیچ وجه امکان نداره. از طرف دیگه هیچ گروه و دستبندی اجتماعی به تنهایی علیرغم اینکه ادعا هم داشته باشه نمیتونه و قادر نخواهد بود اهداف اولیه و اساسی جامعه ما، جنبش آزادی خواهانه ما رو برآورد بکنه. حلقه های ائتلافی به این معنیه که خانواده های سیاسی، طیف های متنوع فکری میتونن با هم همکاری، همفکری، نزدیکی داشته باشن، حتما به اتحاد و ائتلاف دست بزنن. اون موقع چه بسا شاید این مجموعه ائتلاف ها بتونن همه با هم در یک راستا، در یک گفتمان ملی، در یک گفتمان مشترک و یا در یک همایش ملی بتونن همکاری های خودشون رو بر اساس پایه های مشخصی راه اندازی بکنن. چون وقت نیست من ناچارم قطع بکنم، به چند مختصات فقط اشاره میکنم. از نظر طیف فکری که من بهش اعتقاد دارم فکر میکنم 4-5 عنصر میشه روش تأکید کرد. در سخنان دوستانم بود تمام روز، فکر کنم در بسیاری از منشورها و پلتفرم‌ها هست. در درجه اول حق مردم ایرانه که برای سرنوشت خودش تصمیم بگیره. در نتیجه هر گونه آلترناتیو سازی خارجی، هر گونه مداخله نظامی خارجی محکومه و سرانجامی جز یه اصطلاحی به کار برده شد، شاید خیلی دقیق نباشه ولی سوریه‌ای شدن یا عراق شدن نداره. دوم عنصر جمهوریه. تمامی نابرابری هایی که به هر حال روش تأکید شد از صبح تا حالا در صحبت دوستان، ناظر بر سیستم حکومتی باشه که مردم حرف آخر رو میزنن. البته مردم حرف آخر رو میزنن به این معنی نیست که سازمان سیاسی، طیف فکری سیاسی قادر نباشه و نتونه و یا نباید اون جهتگیری که خودش ترجیح میده به جامعه پیشنهاد بده. شما رفراندوم 12 فروردین 1358 رو در نظر دارید. دیدیم که مردم خب
نظری داشتن، ولی بالاخره یک عده جریانات سیاسی بودن که نظر دیگه ای داشتن ولو اقلیت، اما در تاریخ ثابت شد که همون فکر چه بسا اگر پیش میرفت جامعه امروز ما یک جامعه دیگری غیر از اون چیزی که شاهدش هستیم نمی بود. خیلی ممنون. وقت تموم شد. شرمنده نتونستم شاید. سپاسگزارم آقای کعبی، پونکتلیش وقت رو تموم کردن. سپاسگزارم آقای کعبی، نکات خیلی خوبی هم مطرح کردن. به هر حال بحث ایشون اینه که ما باید به ائتلاف‌های گسترده‌تر دست بزنیم بر اساس اشتراکاتی که داریم و تا زمانی هم که جمهوری اسلامی هست همین مشکلات و مصیبت‌ها ادامه داره. من خواهش میکنم از آقای مهدی ذوالفقاری، بله چه گناهی شما کردم؟ هم در 4 دقیقه لطفاً. آقای ذوالفقاری شما بفرمایید در این آیتم یکی راهکارها چیست، راهکارهای ائتلاف‌ها و یکی هم راه‌های گذر. بفرمایید. اگر اجازه بدین. خب سلام عرض میکنم دوستان، خانم‌ها و آقایون عزیز که هر ستاره بذارم چشم وسط. بله، یک بار دیگه سلام خدمت خانم‌ها و آقایان عرض میکنم. میخواستم قبل از اینکه خواهش کنم وقت منو بعداً بگیرید در این دو تا به کمبود این جلسه انتقاد بکنم. یکی این که اولا من اومدم تو سالن واقعا نوعی شاک شدم که پرچم ایرانو من ندیدم اینجا، علی‌رغم این که اسم همه ما هم قبول داریم که شورای، به حال اینجا هم نوشته دیگه، شورای دموکراسی خواهان ایران هستش. این به عنوان یک سمبل، یک نماد به نظر من احساس کمبود من خودم شخصا میکنم. دوستان هر نوع نظری دارن، بسیارم خوب خواهد بود، ولی از نظر من میتونه محترمم نباشه، ولی این انتقاد من بکنم به دوستان. دوم این که بازم یه انتقادیه بکنم، چون چشم متاسفانه خبردار شدیم که آقای امیر انتظام فوت کردن. من تصور این بود که اقلا ما 1 دقیقه سکوت میکردیم در آغاز جلسه به عنوان نماد مقاومت در جامعه علیه جمهوری اسلامی، و این وظیفه ماست که از کسانی که در جایگاه‌های خودشون، به هیچ وجه ما نمیخوایم جایگاه برای دیگران تعیین کنیم، که اقلا یادی بکنیم از کسانی که در مقابل جمهوری جنایت و در واقع نابرابری ها و تحریم ها که در ایران از بین همه مردمان ایران میشه، ما باید اقلا یاد میکردیم که نکردیم. حالا برسم به موضوع بحثی که امروز آغاز شد. به نظر من بسیار مثبته که ما قدم‌های بسیار بزرگی رو در جهت این که بتونیم لااقل و به این نتیجه رسیدیم که کار برداشتن و سرنگونی جمهوری اسلامی در واقع کار یک گروه و یک شخص و یک جریان نیستش. این به نظر من مثبته. خود این که به این نتیجه رسیدیم در بعد از 40 سال که ما جمهوری اسلامی رو نمیخوایم، ما برای واژگونی، سرنگونی، انحلال یا هر نوع فرمی که در واقع این پاک کردن این نکبت از جامعه خودمون، کشور خودمون، به نظر من بسیار مثبته. ولی من تصورم این هستش که سر مسائل دیگه‌ای که در بعد از این جمهوری اسلامی مشکل ما خواهد بود، اونو باید بیشتر صحبت بکنیم. یعنی تا به حال انجام نشده و این نقطه ضعف جنبش ما هستش. من با افتخار دارم در خدمت کوشندگان هستم و اونجا ما 3 اصلی رو اساس کارمون گذاشتیم. یکی این هستش که دموکراسی و لایسیته در جامعه ما، در آینده ما هیچ نوع پیش شرطی رو قبول ندارم. خود من هم شخصا پیش شرطی رو قبول ندارم، ولی دموکراسی و لایسیته در جامعه خودمون، حقوق بشر و تمامیت ارضی ایران. من بحثی که خوشبختانه امروز اینجا شده میبینم، من دنبال میکنم، قبول دارم صحبتایی که هم جناب صدر اشرافی کردن، هم جناب آقای دکتر کریمی عبدیان کردن. چشم، من با دوستان موافق هستم، ولی من تصورم این هستش که سر موضوعاتی که ما در آینده مورد احتیاجمون در جامعه هست، من جمله دموکراسی، ما هیچ نوع تفکر مشترک و زبان مشترک نداریم.
هر کسی ممکنه تعبیر خودش رو از دموکراسی داشته باشه، هر کسی ممکنه حتی از سکولاریسم و لایسیته تعبیر خودش داشته باشه. این احتیاج ما هست. ما نتونستیم در عرض این 40 سال یک زبان مشترک با هم دیگه داشته باشیم. من مقصودم زبان مشترک زبان تکلم به اصطلاح موضوعات نیستش، نه، یک دیده مشترک در رابطه با مسائلی که ما در آینده در سالیان گذشته خودمون، قرنهای گذشته خودمون کم بود داشتیم و اون مسئله دموکراسی در جامعه ما هستش. حق و حقوق انسانی شهروندان، تمام کسانی که در چارچوب ایران امروز دارن زندگی میکنن و تمام این نکبت و بدبختی ها باره اینها هستش. ما نتونستیم تا به حال یک زبان مشترک سر خواستهای خودمون داشته باشیم. این کمبود ما است. ما اگر هم بخوایم در واقع به یک اتحادی برسیم، من پیشنهادم این هستش که در سمینارهای مختلف این موضوعات رو به بحث بذاریم، به خاطر اینکه هم در مقابل هیاهوی دشمنان خودمون من جمله در بزرگترینشون جمهوری اسلامی که دارن مرتب دنبال نقاط ضعفی میگردن که با برچسب ما رو از این حیطه کار خودمون دور بکنن، من جمله‌مو تمام میکنم. در نتیجه برای اینکه ما بفهمیم یا بخواهیم چه چیزهایی رو در واقع در آینده احتیاج داریم، به ویژه مسئله دموکراسی و دیگر حقوق بشر حتی و مسئله عدم تمرکز در جامعه خودمون در آینده، اینها رو باید به بحث بذاریم و بتونیم لااقل در یک زمانی زبان مشترک داشته باشیم که عین همین جریانی که امروز رسیدیم به درستی و درست هم هستش و اون سرنگونی جمهوری اسلامی هست، باید بتونیم سر مسائل مختلف آینده ما با هم زبان مشترک داشته باشیم. جز این باز هم همون سردرگمی هاست، باز هم همون به حال انشابات مختلف هستش که به جای ما رو نمیرسونه. من تمام، متشکرم. من خواهش میکنم از آقای گلمراد مرادی هم در روی همین دو آیتم، چون از این طرف شروع کردیم، ایشون هم در 4 دقیقه یا 5 دقیقه در اکثر صحبت بفرمایند و راهکارهای عملی خودشون هم عنوان کنند. دوستان، من چیزی که نوشته بودم دوستان عزیز من آقای دکتر صدراشراف، آقای دکتر کریم عبدیان و عبدالله معتدی گفتند و خانم دکتر ناهید حسینی این مطرح کردن. من احتیاج ندارم که من مقالمو، این سخنانیمو میذارم تو سایت ها و همه گوش بدن. فقط میخواستم به 2 نکته اشاره بکنم. این دو نکته، یکی این که نابرابری این درست نیست از طرف به اصطلاح شورای دموکراسی خواهان ایران که قبل از پانل اول قبل از ظهر بود، هر نفر من ساعتمو گرفتم 15 دقیقه صحبت کردن، ولی الان شده 5 دقیقه. آقای محمد زمانی نازنین به من گفتن 5 دقیقه بیشتر فرصت نداری و 4 دقیقه گفتن، همین حالا شد 4 دقیقه. خیلی از دوستان 4 دقیقه گفتن. بله، من میخواستم عرض بکنم که 4 گروه ما داریم بر ضد جمهوری اسلامی. یکی این که سلطنت طلبان هستن، که یکی این که مجاهدین هستن، یکی این که کنگره ملیت ها هستن و یکی این که نیروهای چپ هستن. این 4 تا گروه رو باید در نظر بگیریم که در چارچوب این 4، من اینو عموما مطرح کردم، سلطنت طلبان طیف بسیار بسیار وسیع دارن و چپ هم طیف بسیار بسیار وسیع دارن. کنگره ملیت ها همه میشناسن و مجاهدین هم میشناسن. من به عنوان کسی که 48 سال اروپا هستم و تمام عمرمو برای فعالیت تا اونجایی که دستم بر اومده کوشش کردم، هیچ وقت آرزو نمی کنم یکی از این نیروهایی که نام بردم قدرت رو به دست بگیرن. چرا؟ برای اینکه اگر قدرت به دست بگیرن
با واسه اینکه شاهزاده رضا پهلوی آدم دیکتاتوری نیست، 16 سالش بوده از ایران خارج شده و ایشون ما ازش دیکتاتور میسازیم. اینو من میخوام با صراحت بگم. در زمان شاه سایه خدا بود، در زمان خمینی رهبر نماینده خداست. اینو باید بدونیم که ملیت‌های ایران هیچ شانسی نداشتن و میخوام عرض بکنم در این 4-5 دقیقه وقت دارم، فدرالیسم یعنی اگه واقعا ما همه معتقدیم به دموکراسی، به خواهان دموکراسی هستیم، اینجا شورای به اصطلاح شورای دموکراسی خواهان ایران اینجا داریم که من اعتقاد دارم که اگر احیانا به دموکراسی اعتقاد داریم باید بدونیم که دموکراسی از دالان فدرالیسم رد میشه. اینو اگر سیستم فدرالیسم نباشه به هیچ وجه من الوجود ما نمیتونیم دموکراسی اعتقاد داشته باشیم. چرا؟ برای اینکه کشور ایران یک کشور کثیر الملت است که همین عرض کردم که دوستان عزیز من نام بردم و دلم میخواد که من توضیح میدم که چرا گروه های مختلف بیان سر کار. برای سلطنت طلباش توضیح دادم، ولی برای مجاهدین 30,000 جوان مجاهد کشته شدن. من از اون میترسم که انتقام بگیرن و انتقام جویی رو در ما ایرانی ها، اونایی که اینجا جمع شدن، اطمینان دارم در وجودشون نیست. انتقام جویی یکی این که مخالف 90% از شماها مخالف به اصطلاح اعدام هستید و از اون میترسم که ما انتقام جویی داشته باشیم. به همین دلیل من نمیخوام به هیچ وجه من الوجود نه نیروهای کنگره ملیت ها، نه مجاهدین خلق، نه نیروهای چپ و نه سلطنت طلبان قدرت بگیرن و اینجا جمع شدیم. دلم میخواد شورای من 77 ساله اینجا اومدم، 250 کیلومتر 300 کیلومتر اینجا اومدم به خاطر اینکه میبینم 2 تا از نیروهای مترقی و مردمی اومدن اینجا برای اولین باره. من میبینم که فارسا در اینجا شرکت میکنن و آرزو میکنم یه روزی اینا عضو کنگره ملیت ها بشن و آرزوی من اینه. من خیلی ممنونم از محبتون، من از ندارم. خیلی ممنون. بله، سپاسگزارم از آقای مرادی عزیز. من از آقای امجد پناهی خواهش میکنم که صحبت خودشون رو در این 2 مسئله عنوان بکنم و اگر موضوع خاصی دیگه هم هست، آقای امجد پناهی هم به عنوان فعال حقوق بشر به هر حال دارن فعالیت میکنن. من میکروفون رو در اختیارشون میذارم. درود بر شما. راستش من امروز خب بحثم یکم متفاوت بود و متاسفانه به دلیل کمبود وقت نمیتونیم به هر حال اون طور که فرموله کرده بودیم بحث و پیشنهادات خودمون رو ارائه بدیم. من یکم بحث رو به انحرافی میبرم، یعنی بس اگر بخوای در مورد دموکراسی حرف بزنی باید مکملش کنی با حقوق بشر. سالها ما به عنوان ملیت‌های ایران یعنی خارج از این که از طرف یک حکومت تحت فشار و ظلم و زور هستیم، از طرف اپوزیسیون مرکزگرام یعنی گاهن بیشتر سانسور میشیم. من خودم عضو خانواده هستم که میتونم بگم 10 سال اخیر رو اینو به احساساً لمس کردیم. هم اکنون 2 برادرم در زندان هستن و همین چند روز پیش یکی از نهادهای حقوق بشر مرکز رو دیدم در مورد یک گزارش در مورد چی میدونم فعالان زندانی ارائه داده بود. فکر کنم 15 زندانی بود که همشون مرکز بودن، یعنی بلوچی توش نبود، عربی توش نبود، کردی توش نبود، در صورتی که اگر نسبت به جمعیت حساب کنید میبینید مثلا کردها بیشترین زندانی سیاسی در ایران رو دارن، بلوچا بیشترین تاوان رو میدن و یا عربا بیشترین اعداما رو و خیلی های دیگه. یعنی
بس اینه اگر واقعا شورای دموکراسی خواهان یعنی میتونه یه آلترناتیو جدی باشه و فرقش مثلا ما گرین ملیت های ایران رو داریم، خب اون ملیت های ایران هستن و فارس ها یا مرکز توش نیستش. فرق این شورا برحال میگن مرکز هست و میتونه یه آلترناتیو جدی باشه. به نظرم نمیشه بس مثلا امروز بحث حقوق بشر و نقص حقوق بشر در ایران در این جلسه کاملا خالی بود و جاش یعنی به تمام معنا یعنی باید پر میشد. به نظرم نظر شخصی من اینه و پیشنهاد شخصی من اینه که این شورا خیلی با جدیت بحث حقوق بشر رو پیش بگیره و بتونه با تشکیل یک کمیته حقوق بشری یک آلترناتیو جدی بشه در ایران. میدونید به هر حال در ایرانی که روزانه از یعنی یا آمار رو در دست داریم که در چند ماه اخیر بیش از 500 و خورده فعال مدنی و سیاسی دستگیر شدن که بیشترشون از طایفه کردها، بلوچها و عربا بودن، هرچند در مرکزم بوده. ولی گزارش های بین المللی رو نگاه کنید، چون لابی دست ما نیستش، متاسفانه دست خیلی دیگه استش. دوستان من یعنی نمیخواستم اصلا امروز بحث پیش بیاد، همکنون دارم باهاتون حرف میزنم. یک برادرم یعنی امشب احتمال داره اعدام بشه، رامین حسین پناهی، یک فعال سیاسی، یک جوان آزاد اندیش. و خب ما باید چقدر واسه افکار عمومی توضیح بدیم که یک فعال حقوق بشری بوده. یک سال من دارم با کل فعالان حقوق بشر توضیح میدم که بابا برادر من تروریست نبوده، اینی که رژیم میگه بحثه. یعنی من مشکلمون فقط با رژیم نیستش، با خیلی از فعالان مرکزم هستش که خب یعنی ما رو تروریست، تزیه طلب و حرفایی که امروز آقای عبدیان، آقای مهتدی و استادان دیگه زدن. ممنونم. از این رو خب خیلی جا داره این شورا به جدیت این بحث رو دنبال کنه و بتونه با تشکیل یک کمیته حقوق بشری این خلل رو پر کنه. به عنوان حرف پایان، چون وقت کمه واقعا مثلا یعنی از بحث منحرف میشم، جان برادرم به معنای واقعی در خطره. یعنی من برحال این یک سال چی میدونم برا به انس خانوادگی یاد گرفتم، هر جا و هر مکانی حضور میابم یعنی نمیتونم مثلا بحث رامین رو پیش نکشم. واقعا رامین به امروزه به یک نماد علیه اعدام تبدیل شده، کمپینش به یک کمپین علیه اعدام در ایران تبدیل شده. امیدوارم همه اپوزیسیون ایرانی، همه فعالان حقوق بشر، فعالان سیاسی با پشتیبانی از این فعال سیاسی و این کمپین بتونیم در این کمپین موفق بشیم، چرا که دفاع از رامین دفاع از انسانیت هستش و دفاع از زندانیان سیاسی در کل ایران هستش و مبارزه جدی علیه حکم اعدام در ایران هستش. خیلی ممنون. دوستان عزیز، من فقط چون تعهد اخلاقی داریم قبل از اینکه خانم سیلاوی صحبت بکنن، با ارتباطاتی که به هر حال ما با داخل ایران داریم، حتی با داخل زندان، پیامی اومده از پیام زندانیان رجایی شهر که خواستار اعلام حمایت شورای دموکراسی خواهان ایران شدن که در صحبت‌های آقای امجد پناهی هم به نوعی مطرح شد که بحث حقوق بشر هم باید مطرح بشه. من فقط به خاطر واقعا وقت نیست، من از این دوستان معذرت میخوام چون بیانیه‌شون طولانی است، ولی اشاره کردن که شورای دموکراسی خواهان ایران باید بتونه صدای زندانیان سیاسی و عقیدتی باشه و این دوستانم که در رجایی شهر هستن و خیلی خوشحال بودن که به هر حال چنین شورایی تشکیل شده، اما انتظارات بسیار زیادی دارن و امیدوارم که با تقویت شورای دموکراسی خواهان ایران که متعلق به تمام مردمان ایران هست، ما بتوانیم صدای تمام زندانیان سیاسی در ایران باشیم که به خاطر آزادی دارن هزینه میدن و خیلی از این دوستان به بهانه‌های مختلف اعدام شدن و اینا خواهش کردن که فقط من اسمشون رو بگم که برخیشون متاسفانه اعدام شدن، بخشیشون اهل سنت هستن، آقای بهرام احمدی، آقای محمد ظاهر بهمنی، هوشیار محمدی، کیوان زند کریمی، اصغر و بهنام رحیمی و تمام دوستانی که آقای محمدی به هر حال اسمشون رو من نمیتونم بگم، محمدی، که اینا همه در اندرزگاه 21 رجایی شهر هستن و
خواهش کردن که ما به مبارزاتمون داریم ادامه میکنیم، اما اپوزیسیون خارج از کشور هم که به هر حال در کشورهای مختلف هستن بتونن صدای تمام زندانیان سیاسی در ایران باشن و در این بیانیه‌شون هم اعلام کردن که به این رجایی شهر در چند شب اخیر هم حمله شده به خاطر اینکه بتونن گوشی‌های تلفن اینها رو کشف کنن و همه دوستان میدونن که خوشبختانه به دلیل پیشرفت سوشیال مدیا ما حتی زندانیان سیاسیمون از داخل زندان از طریق فضای مجازی ارتباط هستن و من از همینجا صادقانه میگم که شورای دموکراسی خواهان ایران صدای تمام زندانیان سیاسی هست. ما بحثمون نه به اعدام هست و این مسئله با تموم شده. من امروز صراحتاً میگم دیگه این مسائل رو باید تموم بکنیم. امروز بحث اتحاد و همدلی و راهکار هاست. امروز دیگه بحث واژه ها نیست. هیچ چیزی دوستان عزیز دیگه از ایران نمونده. من اینو دوستانه دارم میگم. مردم دیگه حتی آب خوردن هم امروز دیگه ندارن. دیگه این مسائل باید تموم بکنیم. امروز مشکلاتی که تو ایران هست، مسئله که تو ایران هست، شما دوستان به عنوان احزاب سیاسی و الیت باید برنامه ارائه بدید برای نجات مردم از دست جمهوری اسلامی و همون چیزی هم که آقای پناهی گفتن، بتونیم دموکراسی رو در ایران نهادینه بکنیم و صدای این زندانیانی باشیم که بیگناه یا اعدام شدن یا در زندانها مشکلات عدیده‌ای دارن، مشکلات درمانی دارن و نمونهش هم برادر آقای پناهی. ما از این دوستان زیاد داریم و توقعشون از شورای دموکراسی خواهان این هستش که نگاه بسیار زیادی داشته باشن و ما هم به این دوستان اعلام میکنیم به مبارزاتتون ادامه بدید و این الیت و اپوزیسیون در قالب شورای دموکراسی و بقیه احزاب مطمئناً صدای آزادی خواهان و زندانیان سیاسی و عقیدتی خواهند بود. واقعا ببخشید دیگه من خیلی تون مجبور شدم بگم. خانم سیلاوی عزیز بفرمایید. خیلی ممنون از امجد عزیز و آقای زمانی عزیز. البته شاید بعضیا ندونن که پدر خود من آقای یوسف سیلاوی که امسال 59 سالشون میشه، 9 ساله که قربانی ناپدید شدگی اجباری هستن. پس ما آدم‌هایی نیستیم فقط سیاسی هستیم یا فعال حقوق بشر هستیم، افرادی هستیم که حتی اعضای خانواده‌مون قربانی جنایت‌های جمهوری اسلامیه. و صحبت من در زمینه محیط زیسته که اصلا احساس میکنم اول باید صحبت میکنیم در زمینه محیط زیست، چون واقعا اگر وضعیت همینطور پیش بره هیچ کشوری نمونه که ما مثلا بخوایم برگردیم یه روز بهش. در صورت متشکرم از فرصت داده شده. صحبت من در مورد تخریب محیط زیست در سطوح وحشتناک است که دور از انظار جامعه بین المللی و مرکز نشینان در تهران در حال انجام شدن است. خشک کردن تالاب‌های چند هزار ساله، از بین رفتن میلیون‌ها نخل، انحراف آب کارون از مجرای اصلیش که زندگی میلیون‌ها انسان در منطقه جنوب غربی کشور را به خطر انداخته، پساب‌های صنعتی از کارخانه‌های نیشکر و پساب‌های پتروشیمی و صنعتی به طور مستقیم در رودخانه‌های کارون و کرخه و همچنین تالاب‌ها تخلیه می‌شود. بخش دیگر خشکاندن عمدی این تالاب‌ها برای حفر و استخراج ارزان قیمت چاه‌های نفت که باعث ایجاد ریزگردهای مکرر شده. در ایران 24 تالاب بین المللی وجود دارد، چیزی نزدیک به 1.5 میلیون هکتار تالاب که از این 24 تالاب ثبت شده در کنوانسیون رامسر 6 تالاب در لیست منتخب یا لیست تالاب‌های در خطر هستند. هورالعظیم به تنهایی هور دورق یا فلاحیه و چیزی که به اون میگن تالاب شادگان 400,000 هکتار است. تصور کنید چقدر آدم فقط در روی همین تالاب زندگی میکنه. عدم ترمیم شهرها و روستاهای جنگ زده 30 سال بعد از اتمام جنگ و زیر خاک ماندن میلیون‌ها مین خنثی نشده در استان خوزستان یا همون اهواز، ببخشید بازم از عادت و مخصوصا شهر ایلام و اینها فقط در قسمت جنوب غرب کشورند. علاوه بر آن در دیگر مناطق کشور خشکاندن دریاچه ارومیه و هیرمند، از بین رفتن جنگل‌های وسیع شمال، اینها همه نتیجه عملکرد ضد بشری، ضد محیط زیست و ضد انسانی جمهوری اسلامی است. من و همکارم در سازمان حقوق بشر اهواز و بقیه فعالان مستقل و چه غیر مستقل در زمینه محیط زیست از این تریبیون اعلام همبستگی می‌کنیم با تمام فعالان حقوق بشر و محیط زیست در داخل و خارج از ایران و از مبارزات روزمره مردم در داخل دفاع می‌کنیم
و پشتیبانی میکنیم و صدای آنها را در مجامع بین المللی منعکس میکنیم. همچنین دعوت میکنیم از همه فعالان محیط زیست برای ایجاد یک شبکه وسیع برای ارائه گزارش‌های وسیع‌تر به سازمان ملل برای فشار بر جمهوری اسلامی در زمینه نابودی محیط زیست. برای اطلاع عموم و دانستن عمق فجایع جمهوری اسلامی باید به این نکته بسیار مهم اشاره کنم. برخلاف اظهارات جمهوری اسلامی در سازمان ملل برنامه‌های مشخص و کارشناسانه‌ای برای هر کدام از این مسائل، یعنی مدیریت آب، مدیریت جنگلداری، احیای تالاب‌ها، مدیریت زباله شهری و پاکسازی مین، تحقیقات در زمینه آلودگی هوا و ریزگردها و دیگر چالش‌های زیست محیطی برنامه و بودجه تخصیص دادند. اما جمهوری اسلامی به هیچ کدام از این متخصصان و کارشناسان اجازه ورود به کشور را نمی‌دهد و با کارشکنی و سد کردن راه متخصصان و کارشناسان بین‌المللی وضعیت را برای مردم بیش از بیش خطرناک کرده. ما باید از این رژیم بگذریم تا بتوانیم از فرصت‌هایی که جامعه بین‌المللی در اختیار کشورهایی با وضعیت بحرانی محیط زیستی مانند ایران با آن مواجه است استفاده بکنیم. این مهم هرگز با وجود سدی به اسم جمهوری اسلامی ممکن نیست. این سد باید از بین برود که زندگی به مردم برسد. ممنون. جز استراتژی شورای دموکراسی خواهان است. آقای حسین مرادی شما بفرمایید که این دو آیتم و اگر نقطه نظر دیگری هم دارید اضافه کنید در 4 سپاسگزارم. با سلام و درود. اول برای تشکر از برگزار کنندگان و هماهنگ کنندگان این جلسه یک دست مفصل بزنید. شکی نیست که ملیت‌های ایران در مبارزات بیش از دیگر ایرانیان قربانی دادند. ما پیشاهنگان این مبارزات هستیم و به همین دلیل برای پیروزی ملیت‌ها یک دست مفصلی دیگر بزنیم. ما در حدود 70% جمعیت ایران هستیم. از آذربایجان تا سرخس تا بلوچستان تا ترکمن صحرا تا جنوب کردستان کامل اهواز شیراز بله راست میگن تهران. ما همه ایران هستیم. ما جریان اول در جغرافیای سیاسی ایران هستیم. این روزها صحبت از این می شود که جریان اول کدام هست، جریان دوم کدام هست و جریان سوم. من فکر می کنم که همه شما با من موافق هستید که ما از نظر تعداد جمعیت، از نظر وسعت جغرافیایی و از نظر نفوذ جریان اول ایران هستیم. بنابراین اگر قرار باشد که عده‌ای اتحاد بکنند ما در مرکز این اتحاد قرار میگیریم. یعنی ما اون کسانی هستیم که از جاهای دیگر باید به ما بپیوندند، چه مجاهدین باشند، چه طرفداران شاهزاده رضا پهلوی باشند، چه شخصیت‌های مستقل و چه سازمان‌های دیگر. بنابراین من می‌خواهم که شمایی که اینجا نشستید قدر خودتون رو بدانید و چشم به سوی این یا اون نبرید. اونها ممکن هست که در رابطه با ما هر کسی که باشه کوچکه، نه جمعیت ما رو داره، نه نفوذ ما رو و نه سابقه مبارزاتی ما رو. بنابراین به عنوان جریان اول من از همه شما خواهش میکنم که این رو به این صورت پیش ببریم که جریان اول ملیت ها و سازمان هایی که اونها جزوشون هستند و
جریان‌های دوم و سوم و چهارم دیگرانی هستند که باید خودشون رو از نظر تعداد، از نظر وسعت جغرافیایی، از نظر سابقه مبارزاتی به اندازه ما برسونند. و در پایان اگر قرار باشه که ایران بمونه، ایران با بودن ما میمونه. تاریخ نشون داده، دوستم آقای دکتر صدر گفتند، در چند مرحله که نظام‌های متمرکز بودند ایران از دست خارجی ها شکست خورده، از بین رفته. دفعه اول یونانی هاست که ایشون به درستی گفتند، دفعه دوم زمان ساسانی هاست، وقتی که ساسانیان مذهب و قدرت را متمرکز کردند به سرعت از بین رفتند. در مرحله سوم صفوی ها هم به همین صورت و خود نظام پهلوی به همین صورت. اونهایی که میخواهند نظام متمرکز رو به دیگر ایرانیان تحمیل بکنند باید منتظر این هم باشند که مجدداً ایران مورد تهاجم خارجی قرار بگیره. تنها راهی که ایران میتونه بقا داشته باشه، سرافراز باشه، این هست که قدرت تقسیم بشه و هر یکی از ما تبدیل بشویم به یک نیروی قدرتمند که توان ساختن خودمون، شهرمون، کشورمون رو داشته باشیم. سپاسگزارم. مرسی سپاسگزارم. با تشکر از گردانندگان جلسه، من دارا سالزاده از پاریس میام و متعجبم اولا از اینی که این تبعیضی بین سخنرانان صبح، یعنی قبل از ما و ما برگزار شد، این واقعا جای تعجبه. چون به هر حال اولا انتظار داشتم که سخنرانان صبح بیشترشون راجع به اون اصلی که ما اینجا جمع شدیم برای اتحاد و به وجود آوردن یک آلترناتیو صحبت بشه، ولی متاسفانه به تکرار صحبتایی رو تکرار کردن که در گذشته ما باش آشناییم و میدونیم و به هر حال قابل این نیست که دوباره تکرار بکنن. تشکر از شما خانم ها آقایان. دوستمون صبح یادی کردن از یکی از چهره‌های درخشان ایران، دکتر عبدالرحمن قاسم نور. امروز سالگرد مرگ ایشانه. من اینجا میخوام یادیم بکنم از یکی دیگه‌ای که در 8 ماه اوت 2 سال بعد در پاریس به شهادت رسید، دکتر شاپور بختیار و دیگران، دکتر کاظم رجوی و ده‌ها و صدها شخصیت سیاسی بزرگ ایرانی که در چندین سال گذشته توسط جمهوری اسلامی به قتل رسیده، از اونام تسجیل بشه. امیدوارم که روزی برسه که جامعه ما دیگه درش قتل سیاسی موجود نباشه. خانم ها آقایان، من راستش یک منشوری رو که اینجا آورده بودم خدمتون بخونم، ولی با اون ضیق وقتی که موجوده و این منشور من شاید نست که 10 دقیقه طول بکشه، ولی چون فتوکپیش آوردم بین شما تقسیم میکنم، به اون نمیپردازم. فقط به چند مسئله میخوام بپردازم، از جمله به سخنان دوست عزیزم جناب رؤوف کعبی که اول صحبتش گفتن که ما نمیخوایم دیگه یک ائتلاف همه با همی بکنیم. درست زمانی که ما نبایست یک ائتلاف همه با هم میکردیم 40 سال پیش، به علت جوانی، به علت ناپخته بودن، به علت کمبود ذهنی روشنفکران وقت زمان، ما وارد یک ائتلافی شدیم که نبایستی میشدیم و جامعه‌مون رو به اینجا رسوندیم که ما اینجا گرفتارهاشیم، تبعیدیاشیم. ولی امروز بیش از هر زمانی ما بعد از 40 سال صاحب اندیشه، صاحب یک راهکار سیاسی شدیم که بیش از هر زمانی احتیاج به یک ائتلاف همه با هم داریم. ایران مال همه ما ایرانی است. ایران مال هیچ گروه و دسته‌ای به تنهایی نیست. نه مال سازمان مجاهدینه، نه مال کنگره ملت‌های ایران فدراله که 70% جامعه ایران رو تشکیل میدن، نه مال شاهزاده رضا پهلویه و نه مال هیچ کسی دیگه ای نیست. ایران مال همه ایرانی است.
اگه میخوایم که یه روزی در جامعه ما و به طور یقینم اینجوری خواهد شد، بعد از جامعه ما بعد از بیش از 100 ساله که داره مبارزه میکنه، امروز بهترین فرصته که جامعه ما شرایط جهانی، شرایط ذهنی انسان‌ها و روشنفکراش، شرایط خاورمیانه اینو به ما داره ثابت میکنه که یه بار برای همیشه ما بریم به طرف رژیمی دموکراتیک در ایران که در اون ما اپوزیسیون داشته باشیم، نه اپوزیسیون برانداز، اپوزیسیونی داشته باشیم که دولت رو عوض بکنه، نه اینی که اپوزیسیون برانداز داشته باشه. اون زمان فرا رسیده، چجوری ما میتونیم این زمان رو به جلو بندازیم. به همین خاطره من چون فکر کنم معمولا من 5 دقیقه اول گرم میشم، ولی خب الان 4 دقیقه به من وقت دادن، امیدوارم که بتونم صحبتامو جمع‌بندی بکنم. خانم ها آقایان، ما هیچ راهی نداریم. من اینجا فریاد میزنم، داد میزنم به خانم مریم رجوی، به شاهزاده رضا پهلوی، به کنگره ملت‌های ایران فدرال، به تمامی سازمان‌ها و احزابی که در عرض این 40 سال مبارزه میکنن، از خودشون از همه چیشون گذشتن. امروز بهترین فرصته به این فکر بکنیم که ایران مال همه ایرانیاست، نه به نفع خانم رجویه، نه به نفع شاهزاده رضا پهلویه، نه به نفع هیچ کسی که در ایران به تنهایی به قدرت برسه. هر کی که در ایران به تنهایی به قدرت برسه تبدیل به یک دیکتاتور خواهد شد و خوشبختانه همونجوری که خدمتتون عرض کردم شرایطم دیگه اون رو تحمل نمیکنه. دیگه دوران حکومت‌های تک نفره در خاورمیانه به اتمام رسیده. بریم مبارزه بکنیم، به اون هدفی برسیم که در نهایت ما رو به پیروزی میرسونه. من آرزو میکنم، میدونم، ایمان دارم ایران فردا دیگه یک ایران متمرکز نیست، یک ایرانیه که اقوام ملت‌های ایرانی در اون سهم بسزا دارن، همونجوری که در عراق به وجود اومد، همونجوری که امروز در فردای سوریه به وجود خواهد اومد. اینه که بریم به طرف اونی که ائتلاف به وجود بیاریم. من فکر می‌کنم امشب من واقعا خیال می‌کردم که ما امشب راجع به وجود آوردن ائتلاف صحبت خواهیم کرد، ولی متاسفانه بخش وسیع از دوستان راجع به این مسئله صحبت نکردن. تنها راه آینده ایران به وجود آوردن یک ائتلافه. مرسی، متشکرم. بله، من سپاسگزارم از 7 الی 8 دوست عزیز که در این پنل شرکت کردن. من فکر میکنم صحبتاشون رو گفتن تو 4-5 دقیقه و هیچ تبعیضی هم نیست. در پانل اولم به هر حال بخشی از دوستان بودن که به قول یکی از دوستان اگر من مدیرش بودم شاید هر کدومش بیشتر از 10 دقیقه نمیذاشتیم صحبت بکنم، ولی صحبت ها گفته شد. فقط من خلاصه این پنل رو بگم که درد دل همه ما عزیزان که از راه‌های دور اومدید، از امریکا، از اروپا، از کشورهای مختلف وقت گذاشتید، زحمت کشیدید و دعوت شورای دموکراسی خواهان ایران رو قبول کردید که متعلق به خودتون همینجور که همه دوستان گفتن و به قول دوست عزیزمون آقای سالزاده که ایران متعلق به همه ایران هست، ما در قالب شورای دموکراسی خواهان ایران هم معتقد هستیم که دیگه دوران تمرکزگرایی دنبال اینکه یک شخص کاریزماتیک باشه و یک فرد یا یک گروه ایدئولوژی خودش رو بخواد در آینده ایران تحمیل بکنه، دوستان عزیز این سه دیدگاه به اتمام رسیده. مسئله رو که امروز ما در شورای دموکراسی خواهان ایران دنبالش هستیم بحث دموکراسی در ایران هست، بحث تقسیم قدرت و تقسیم ثروت، بحث این هستش که آینده ایران متعلق به همه دوستان هست و همه باید مشارکت داشته باشن. و آخرین صحبتی هم که من بکنم اینه که دوستان میگویند شورای دموکراسی خواهان در این چند سال که آقای حسنپور هم توضیح دادن، این گفتمان ها دوستان بین تمام اپوزیسیون، من اینجا چون شاهد تمام جلسات بودم میتونم اینو عنوان بکنم که ما با تمام احزاب سیاسی، با تمام جریان‌های سیاسی دوستان در اتاق‌های اسکایپ ما جلسه داشتیم، در مورد دموکراسی صحبت کردیم. دوستان ما امروز به جایی که فکر نجات مردم ایران باشن هنوز برخی گرفتار اون
آنارشیسم، اون ناسیونالیست فاشیستی خودشون هستن. عده‌ای فقط خاک میکنن و بحثشون حقوق کسانی که در اون روی اون خاک دارن زندگی میکنن یک ذره ارزش قائل نیستن. یعنی اینها قدرت طلبان و انحصار طلبانی هستن که به جای اینکه بیان به حقوق تمام مردمان ایران توجه داشته باشن، فقط بحث اینو میکنن که خاک. به هر حال این خاک حفظ خواهد شد، اما حقوق و مطالبات این ملیت ها و اتنیک ما دیگه باید تأمین بشه. دیگه دوران تکمیه‌وری و انحصار طلبی تموم شده و هدف شورای دموکراسی خواهان هم این هست. در پایان هم من بگم که این گفتگوها، این راهکارها با دوستان عزیز، با احزاب دیگه که از طیف‌های دیگه هستن و جدیداً شورای دموکراسی خواهان وارد گفتگو با این عزیزان شده، ادامه خواهد داشت و بحث ما گفتمان سازی است، ارائه راهکار، ایجاد آلترناتیو مقتدر و تا زمانی هم که آلترناتیو جمهوری اسلامی درست نشه هیچ اتفاقی نمیفته. دوستان، مردم ایران امروز در کف خیابون‌ها هستن در جنبش‌های مختلف و توقعشون امروز از الیت جامعه و اپوزیسیون این هستش که پای به پای مردم حرکت بکنن. امروز در سراسر ایران اعتراضات و اعتصابات هست. ما باید بتونیم این اعتراضات و اعتصابات رو در قالب یک آلترناتیو مقتدر بتونیم در مقابل جمهوری اسلامی توازن قدرت سیاسی ایجاد بکنیم. تا زمانی که این توازن قدرت سیاسی ایجاد نشه، جمهوری اسلامی به عمر خودش ادامه میده. سپاسگزارم از همه عزیزان. این پنل تموم هست و به هر حال ما هم از خدمتتون با سلام و درود و احترام خدمت خانم ها و آقایان محترم عضو شورای دموکراسی خواهان ایران. به نظر من این شورا در گام اول کار بسیار قدرتمند و درستی انجام داد. اتحاد چندین سازمان و حزب با پشتوانه بزرگ اجتماعی کار بزرگی بود. روی مبانی مشخص، اصول مشخص این اتحاد صورت گرفت و من به عنوان دبیر کل جبهه دموکراتیک ایران که عضوی از این اتحاد هست اعلام می کنم که در مؤسسان آزاد آینده مردم ایران ما متعهد به اجرای همین اصولی هستیم که در این اتحاد تصویب شد. ولی دوستان عزیز، ما نبایستی که انتظار داشته باشیم همه سازمان ها و احزاب و گروه های اپوزیسیون که در این شورا نیستند همین اصول رو بپذیرند تا ما با اونها ائتلاف کنیم. به نظر من این کار درستی نیست. ما باید بپذیریم همه اونهایی که خواهان ایران آزاد، سکولار، غیر مرکزگرا و دموکراتیک در واقع ایران با چنین شرایطی هست، همه اونهایی که این اصول رو قبول دارن باید با هم ائتلاف کنیم و این اتفاق هم خواهد افتاد در یک انقلاب دموکراتیک که حالا میتونیم بگیم انقلاب دموکراتیک، انقلاب نفی خشونت یا سپید یا هر چیزی دیگری. و در این خواسته و در این راه بسیاری از احزاب، سازمان‌ها و شخصیت‌هایی هستند که هم فکرن. ما بایستی که کاری بکنیم که اینها با هم متحد بشن. بایستی که این اتحاد دست دوستی و ائتلاف و رفاقت به سمت بقیه دراز کند. نه اینکه ما بنشینیم و دیگران رو به خودمون دعوت کنیم. برای ائتلاف بایستی که از یک چیزایی گذشت. اون خواسته‌های اساسی که ما داریم و پس از انقلاب دموکراتیک، پس از پیروزی و با تشکیل مجلس مؤسسان حاصل خواهد شد رو امروز نخواهیم. نه بنشینیم بگیم همه بیان بنشینن این اصول رو قبول کنن و ما بعد با هم ائتلاف کنیم. به نظر من این خیلی شدنی نیست و نشده. لذا مردم ایران، جنبش دموکراسی خواهی ایران، جنبش عدالت خواهی ایران، جنبش اعتراضی ایران امروز میبینید در همه کشور این جنبش به راه افتاده از اعتصاب‌ها، اعتراض‌ها، اما اینها نیاز به یک آلترناتیو دارن، آلترناتیو قدرتمند به عنوان پشتوانه. من بارها تو صحبتام گفتم
شورای دموکراسی خواهان باید زمینه به وجود آمدن این آلترناتیو رو فراهم کنه. بایستی که با دیگران رفاقت کرد، بایستی که در واقع اینجا تولرانس داشت، باید تسامح داشت، بایستی که ظرفیت انتقاد پذیری داشت، بایستی که بپذیریم نظریات گوناگون رو، بایستی که بپذیریم تا با هم متحد بشیم. و بدونید که میدونید البته این انقلاب دموکراتیک مردم ایران در مرحله و آستانه پیروزی است. مردم به شکل جدی امیدوار هستند. البته رژیم داره تبلیغ میکنه که بله اگر ما نباشیم خشونت ایجاد میشود و شرایط سوری میشود و به هیچ وجه اینجوری نیست. مردم ایران اهل جنگ داخلی و خشونتگرایی نیستن. حتی یادم هست آقای جوادی عاملی از روحانیون حامی حکومت گفته بود که مردم اگر پیروز بشن ما رو به دریا میاندازن. نه خیر، اصلا اینجوری هم نیست. مردم ایران نه قراره کسی رو اعدام کنن، نه کسی رو به دریا بیاندازن، نه در بین خودشون جنگ و نزاع کنن. مردم ایران به دموکراسی، به حقوق بشر، نه به اعدام، نه به خشونت، نه به شکنجه باور دارن. هر گروه و سازمان و حزب رو هم که شما میبینید الان همین اصول رو قبول داره. دیگه گروهی رو ما نمیبینیم که دنبال خشونت و انتقام جویی و اعدام و اینها باشه. نه، ما همه مردم ایران با هم برابریم، با هم برادریم. دست دوستی به همه دموکراسی خواهان، همه سکولار خواهان، همه اونهایی که خواهان ایرانی آزاد، آباد، دموکراتیک هستند دراز میکنیم. با قدرت، با قوت راه دموکراسی خواهی رو پیش میبریم. و من یک بار دیگه از شما ضمن این که تشکر میکنم به عنوان عضوی از این مجموعه، بلکه درخواست میکنم که دوستان گرامی دست اتحاد رو به سوی دیگران دراز کنید، از دیگران بخواهید، دعوت کنید. اختلافات و نمیدونم اختلافات جدی هم که داریم، حتی این اختلافات رو میشه با گفتگو حل کرد، از راه دوستی، از راه گفتگو. و من بسیار باورمند و بسیار در واقع مؤمن هستم به راهی که شما دوستان عزیز شروع کردید. و اما نبایستی که فقط و فقط در این مجموعه ما محدود و منحصر بشیم. اجازه بدیم تا همه ایران دوستان، همه دموکراسی خواهان، همه طرفداران حقوق بشر، همه طرفداران رفاه و امنیت و همه اونهایی که میخواهند ایران از حکومت مذهبی و ایدئولوژیک رهایی پیدا بکنه و ایران آزاد شود، اجازه بدید تا همه اونها باشن و همه با هم باشیم. و به نظر من در این صورت هست که ما قطعاً پیروز خواهیم شد. پاینده باشید و بدرود. هموطنان گرامی، خانم ها، آقایان، این بار دومی است که من موفق می شوم برای همایش سالانه شما، یعنی شورای دموکراسی خواهان ایران، پیام بفرستم. همانطور که اطلاع دارید، مملکت عزیز ما ایران یکی از سخت‌ترین مراحل و شرایط تاریخی خود را می‌گذرد. حکومتی جنایتکار، ظالم، رو به قهقرا، مرتجع و عقب‌گرا، ندانمکار و فاسد کار را به جایی رسانده است که مردم آه ندارند که با سودا ناله کنند. مردم وسایل عادی یک زندگانی شرافتمند ازشان دریغ شده است. روی گنج زندگی می کنند و همه چیزشان به تاراج رفته. آب ندارند، هوا برای استنشاق ندارند، دود اتومبیل اونها رو خفه میکنه. خاموشی و نداشتن برق در گرمای شدید تابستان آنها را از زندگانی سیر میکنه. کار ندارند، حقوق ندارند، کرامت انسانی ندارند، حداقل آزادی و امنیت اجتماعی و امنیت غذایی از اونان دریغ میشه. حاکمان علنا زور میگویند و سرکوب میکنند. دسته دسته جوانان و فعالین مدنی و سیاسی بیگناه رو به بیدادگاه‌های نظام میکشانند و برای اونها حبس‌های طویل المدت میبرند. از اکراد، از بقیه گروه‌های قومی عده زیادی را اعدام کردند، از بلوچ‌ها اعدام کردند، عرب‌ها را کشتند.
آذربایجانی ها رو زندان کردند، ترکمن ها رو زندان کردند و همه مردم ایران در وضعیت بسیار ناامن غذایی و اجتماعی به سر میبرند. تنگنای زندگانی آنها رو به فریاد آورده است. آنها به خیابان ها میریزند، خواسته های خودشون رو فریاد میکنند. روزی نیست که در اینجا و آنجا یه مملکت تظاهرات گوناگونی نبینیم، نامه های سرگشاده، مقاومت های مدنی، اعتراض مال باختگان، اعتراض بیکاران، اعتراض به فساد، اعتراض به اقتصاد ناکارآمد سراسر ایران را فرا گرفت. حکومت هیچ نقشه‌ای برای آینده نه تنها ندارد، بلکه آقای خامنه‌ای با لجبازی خود با قدرت‌های بزرگ جهانی کار را روز به روز برای این مردم سخت‌تر می‌کند. عده‌ای از پاسداران، سپاهیان، طرفداران آقای خامنه‌ای، حزب اللهی‌ها در رؤیای تسلط به جهان به سر می‌بردند، مملکت را در این رویا به تاراج دادند. الان با خفت و خواری از سوریه و عراق بیرون رانده می‌شوند. تحریم‌های کمرشکن می‌رود که استخوان‌های اونها رو خورد کنه و البته جامعه هم به تبع از لطمات چنین تحریم‌هایی زندگانی براش سخت‌تر خواهد شد. در چنین وضعیتی فروپاشی اجتماعی، فروپاشی سیاسی، فروپاشی این نظام در دستور است. ما باید سعی کنیم که فروپاشی این نظام و سقوط این نظام به فروپاشی اجتماعی منجر نشه. برای این کار باید دست به دست هم بدیم. یک اجتماع ناتوان، یک اجتماعی که در هر گوشه اون جنگ حیدر و نعمتی است، اجتماعی که نتیجه فروپاشی سیاسی در اون منعکس شده و به فروپاشی اجتماعی منجر شده، به نفع هیچ کس نیست. ما باید دست به دست هم بدیم و شرایط یک انتقال آزاد، متمدنانه، بدون هزینه زیاد رو از وضع موجود به یک دموکراسی لیبرال، به یک دموکراسی پارلمانی، به یک دموکراسی که در آن حقوق بشر و جامعه بدون تبعیض اصل باشه فراهم کنیم. این کار شدنی نیست مگر اینکه یک الترناتیو قدرت شکل بگیره، مدیریت دوران گذار به وجود بیاد و عده‌ای باشند که کارشون به سرانجام رساندن این اعتراضاتی است که در کشور صورت میگیره. برای این کار باید همت کرد. اعتراضات اینجا و آنجا هزینه زیاد داره، قابل سرکوبه، به جایی نمیرسه، کنسپتی نداره، برنامه‌ای به همراه نداره و آینده‌ای رو ترسیم نمیکنه، فقط خشم مردم رو منعکس میکنه. این خشم و این خواسته های مدنی و مطالبات را باید به مسیر خودش کشند. باید به مسیری هدایت بشن که نتیجه اون تشکیل یک دولت موقت گذار از این نظام، تشکیل مجلس مؤسسان و تأسیس یک جمهوری بر مبنای آزادی و دموکراسی، حقوق بشر، عدالت اجتماعی و جامعه‌ای بدون تبعیض باشد. این الترناتیو قدرت اگر تشکیل بشه میتونه بخش‌های مختلف جامعه رو که معترضن به هم وصل کنه، اعتراض‌ها رو سراسری کنه، به اونها برنامه بده، به اونها هدف بده، هزینه رو کم کنه و کارایی اونها رو زیاد کنه، اهداف مشخصی رو نشانه بگیره و اون اهداف رو بتواند پیاده کنه. برای این کار ما احتیاج داریم به نمادهایی که سمبل وحدت ملی ما، سمبل خواستهای گوناگون و وحدت در تکثر ما باشند. اینها باید اشخاصی باشند که سرمایه ملی داشته باشند، خوشنام باشند، مردم بتوانند به اونها تکیه بکنند و هر کدام بخشهایی از این جامعه رو نمایندگی بکنند.
ما در وضعی نیستیم که هیچ شخصیتی، هیچ حزبی، هیچ گروهی و هیچ دسته‌ای همه جامعه رو نمایندگی کنه. ما مجبوریم با هم بنشینیم و توافق کنیم، نه تنها با اونهایی که دوست داریم باشون توافق کنیم، بلکه با اونهایی که دوست نداریم با اونها یک جا بشینیم و تفاهم کنیم، ناچاریم که توافق کنیم. این نمادها، نماد یکپارچگی سرزمینی ایران، نماد وحدت ملی و نماد دموکراسی آینده ایرانه. در کنار این نمادها ما نهادهایی می‌خواهیم متشکل از گروه‌ها، احزاب، شخصیت‌ها، ادیان مختلف که به این هیئت امنای ملی رأی اعتماد بدن و اونها رو تایید کنن، اونها رو تقویت کنن تا به انجام این کار بزرگ نائل بشن و با اونها همفکری کنن و در برنامه‌ریزی و کارهای تخصصی کمکشون کنن. ما به یک میثاق ملی احتیاج داریم، میثاقی که در آن تکثر جامعه متکثر ایران منعکس شده باشه. این جامعه خواستهای گوناگونی داره، باید چنین روایتی شکل داد که یک فرد محروم خوزستانی، کسی در کردستان، کسی در خوزستان، در بین اعراب ایران، در بین ترکمنها و در بین لرها و مرکز نشینان فکر کنه که آینده ایران مال اون هم هست، او هم در این مملکت سهم بسزایی خواهد داشت و در نتیجه شرکت. ما احتیاج به برنامه گذار داریم. دوران گذار باید مهندسی بشه، قسمت قسمت بشه، هدف گذاری بشه و آرام و منظم به سوی هدف بشه. بنابراین ما احتیاج به اتاق فکرهای گوناگونی داریم. ما احتیاج به یک کنگره ملی سراسری ایرانیان داریم که همه گروه‌ها، احزاب، خواسته های متنوع از زنان، جوانان، کارگران، کشاورزان و اتنیک و نخبگان ایران در اون نمایندگی داشته باشند و بتوانند خواسته های خودشون رو مانند یک پارلمان در تبعید منعکس کنند. این پارلمان به وسیله دیجیتال باید به ایران وصل بشه. هیئت امنای ملی باید مرکب از ایرانیان خارج و داخل بشه. آذربایجانیان، کردها، عربهای ایران، ترکمنان و لرها نقش بسیار بزرگی مانند سطر مشروطه دارند. آنها باید سر اسبهای خودشون رو به سوی پایتخت برگردند. باید اونهایی رو که در مسند قدرتند به زیر بکشند. باید مسالمت را یاد بدهند و استمرار در مطالبات مدنی را نشان بدهند. شما باید خواسته های خودتون رو فرموله کنید. شما باید به طور شفافی بگویید چه میخواهید، به طوری که در مجلس مؤسسان آینده در قانون اساسی بتواند بر سر اون تفاهم و داد و ستد بشه. با کسانی که مخالف شما باید به بحث بشینید و به اون میانجین طلایی برسید. مرکز نشینان، احزاب سراسری هم باید این کار رو بکنند و اگر مخالف شما هستند دلایل مخالفت رو بنویسند و با هم باید وارد تعامل بشید. بدون این تعامل ایران جای همه ما نخواهد بود. جامعه بی تبعیض نخواهد بود. جامعه به سمت سرکوب خواهد رفت و این جامعه نیست که ما میخواهیم. باید با هم تعامل کنیم. باید به توافق برسیم. ما باید قادر باشیم روی عدالت دوره انتقال، اقتصاد دوره انتقال، آموزش دوره انتقال با هم تفاهم کنیم. ایران آینده رو باید شکل بدیم. اگر گروهی یک نظم فدرال میخوان و گروهی از نظم فدرال میترسن، باید با همدیگر وارد صحبت بشن. باید بر سر حد اقلها و حد اکثرهای قابل تفاهم توافق بکنند و فرمول آینده ای رو که در قانون اساسی باید منعکس بشه باید با هم به تفاهم برسن. همه میگویند که اختلافات در مجلس مؤسسان حل خواهد شد. مگر مجلس مؤسسان چقدر وقت و چقدر فرصت و چقدر ظرفیت داره؟ این دعواها باید حالا حل بشه. حالا که فرصت دارید بیایید گفته های خودتون رو شفاف کنید، از ایهام و ابهام دوری کنید، دقیقاً بدانید که چه میخواهید
نمایندگان خودتون رو انتخاب کنید. نمایندگان اتنیک باید در نهاد هیئت امنای ملی، در کنگره سراسری ایرانیان، در نمادها و نهادها باید شرکت داشته باشند و باید روایت ایران سراسری رو بسازند. برای این کار بیایید دست به دست هم بدیم، با هم کار کنیم، با گروه های سراسری باید کار کنیم. خواسته های شما از خواسته های ملت جدا نیست. امروز این خواسته ها در سایه ظلم جمهوری اسلامی چنان سراسری شده که همه چیزی را فریاد میزنند که آن یکی هم در گوشه دیگر مملکت همون را فریاد میزنه. بیایید زبان مشترک، صدای مشترک، گفتمان مشترک و خواسته های مشترک در کنار تکثر و تنوع خودمون پیدا کنیم و به ایران بیاندیشیم. دست شما را میفشارم و امید موفقیتتون رو دارم. بدرود. با سلام و درود خدمت یاران و همکاران در شورای دموکراسی خواهان ایران که گام بزرگی برای ایجاد یک اتحاد سراسری در بین همه مردمان ستمدیده دادخواه ایران برمی‌دارند و در کنفرانس دوم که در 14 ژولای تشکیل شده است امیدواریم که بتوانند این گام‌های برداشته شده رو به وسعت بیشتری برسانند تا هم‌میهنان بیشتری و کسانی که باور به مبارزه برای آزادی و عدالت در ایران دارند و اینکه ایرانیان به دست خودشان می‌توانند همه کشورشان را از شر نظام ولایت فقیه نجات دهند، در این امر خطیر پیروز بشوند و دلاوران بیشتر، مبارزان بیشتری رو با اندیشه‌های مختلف بتونن به این مبارزه جمعی دعوت بکنند و با حضور اونها در این مبارزه بزرگ به طرف تشکیل یک شورای هماهنگی رهبری انقلاب ملی ایران که عملاً از دیماه با شعار اصلاح طلب، اصولگرا، دیگر تمام ماجرا که از سوی کارگران، زحمتکشان و ستمدیدگانی که در شهرهای مختلف ایران به میدان آمدند و این مبارزه و اعتراضات و اعتصابات رو به خصوص در بخشای کارگری و مزدبگیران ایران تا امروز ادامه دادند. چرا ما این باور رو داریم که شورای دموکراسی خواهان ایران میتواند گام اساسی رو بردارد برای آنکه شورای هماهنگی رهبری انقلاب ملی ایران با حضور همه نمایندگان نهله‌های فکری مختلف از مناطق جغرافیایی مختلف و طبقات مختلف اجتماعی کشور که زیر ستم واقع شدند و دادخواهی می‌کنند و به اعتراضات آمدند موفقیت آمیز باشد و این پیشنهاد رو ما از طرف جنبش همبستگی ستمدیدگان دادخواه به همراه بخشی از یارانی که در همبستگی برای حقوق بشر و دموکراسی کار می‌کنند و در داخل و خارج ایران تمایل به این براندازی دموکراتیک رو اعلام کردند مطرح می‌کنیم به عنوان پیشنهادی که از سوی جنبش همبستگی در این کنگره دوم یا کنفرانس دوم شورای دموکراسی خواهان ایران به عنوان یک راهکار که با دیدگاه وسیع‌تری تعداد بیشتری از احزاب، جریانات، گروه‌ها رو با تفکرات مختلف اما برای 4 امر مشخص براندازی، استقرار یک نظام دموکراتیک انسانگرا و حالا سکولار، لاییک، هرچی که اسمش رو خواهند گذاشت بعد از این در مجلس مؤسسان بعد از براندازی و سپس حفظ تمامیت ارضی ایران با تکیه بر اعلامیه جهانی حقوق بشر و قبول کردن حق تعیین سرنوشت و از همه مهمتر برابری حقوقی و توزیع ثروت و قدرت در کشور ایران به صورت عادلانه در بین تمام اقوام و اقلیت‌ها و نیروهایی که در ایران دارن، مردمی که در ایران در حقیقت زندگی می‌کنند. چرا پیشنهاد تشکیل شورای هماهنگی رهبری انقلاب ملی ایران
باید عملی شود. این یک پیشنهاد است برای عبور از این شرایط وحشتناک که بر کشور ما سایه افکنده است. داشتن یک شورای هماهنگی رهبری الزامی است. با توجه به تنوع و تکثر اقشار و طبقات ناراضی، با توجه به مطالبات و خواسته های بسیار متفاوت ایرانیان در نقاط مختلف کشور، با توجه به اینکه بخش‌های مختلف اجتماع برای تغییر شرایط حاضر که بجز ویرانی و نابودی ما نیست و ادامه حکومت جمهوری اسلامی هر روز این نابودی رو تشدید میکنه، راهکارها و پیشنهادهای متفاوتی دارند. همچنین گروه‌های مختلفی که در بخش‌های مختلف اجتماعی، سیاسی و اشخاص متفاوتی رو در مد نظر دارند به عنوان اینکه میتونه رهبری بخشی از این جنبش رو به عهده داشته باشه و نظرگاه‌ها و دیدگاه‌های متفاوتی رو مطرح میکنن. این گوناگونی گاه باعث اشتباه افراد صادق و اغلب مورد سوء استفاده عوامل نفوذی حکومت برای ادامه تفرقه اندازی بین براندازان دموکراسی‌خواه می شود. لذا برای اینکه بتوانیم نیروی تمام این تشکیلات و این افراد و سازمان‌های برانداز و دموکرات را در کنار هم در مقابل قدرت متمرکز و پول‌های بادآورده و غارت شده از مردم ایران که به چنگ حکومت افتاده است رو داشته باشیم، داشتن یک اتاق فکر و فرماندهی واحد برای رهبری همه براندازان و دموکراسی خواهان که همه ناراضی هستند و همشون با دیدگاه‌های مختلفی آینده رو می‌بینن، اما فعلا بایستی مرحله براندازی رو انجام بدیم. به همین دلیل نمایندگان متفاوت تمام این دیدگاه‌ها، چه به لحاظ اقوام ایرانی، چه به لحاظ طبقات مختلف، چه به لحاظ سازمان‌ها، گروه‌ها و تشکیلات متفاوتی که برای امر براندازی و استقرار یک نظام دموکراتیک در ایران با تکیه بر انسانگرایی و رعایت حقوق بشر به شکل برابر برای همه مردم ایران دارن تلاش میکنن. به همین دلیل برای اینکه این شورای هماهنگی پا بگیرد به یک حداقل‌های باورمندی هم ما نیاز داریم. این باورمندی ها چی میتونه باشه؟ ما پیشنهادمون این هست، خیلی حداقلی، که اگر همه نیروهایی که میخواهند جمهوری اسلامی را براندازن میتونن در یک موضوعات مشخص که اول از همه پذیرش استقرار یک نظام دموکراتیک در ایران، تکیه بر اعلامیه جهانی حقوق بشر به عنوان تکیه‌گاهی که قانون اساسی آینده رو یعنی با رعایت اصول اعلامیه جهانی حقوق بشر تک به تک بی کم و کاست بنویسیم. همه احزاب و گروهایی که بعداً با رأی مردم در اون مجلس مؤسسان خواهند آمد، از همه بیشتر و مهمتر رعایت برابری تمام اقوامی که در ایران زندگی میکنن برای توزیع قدرت و ثروت عادلانه به لحاظ جمعیت و نیرویی که در کشور دارند. و از آنجا که بایستی هم براندازی و هم دوران گذار مدیریت بشه، ما برای مدیریت دوران براندازی، دوران گذار و رسیدن به دوران دائمی یعنی پارلمان دموکراتیک، دولت دموکراتیک و هر آن چیزی که در مجلس مؤسسان در دوران گذار از طریق حضور نمایندگان همه احزاب، سازمان‌ها، اقلیت‌ها، اقوام، طبقات اجتماعی، سندیکاها، اتحادیه‌های کارگری، معلمان در اون مجلس مؤسسان حضور پیدا می‌کنند، بتونه که این قانون اساسی رو طوری بنویسه که آینده دموکراتیک در ایران باشه و همه مردم ایران خودشون رو در امر مدیریت کشور سهیم ببینن. در نتیجه این فضای دروغینی که حکومت برای مسائلی مثل تجزیه طلبی و امثال اون یا فروپاشی کشور یا نمیدونم داعشی شدن کشور دامن میزنه به گور سپرده بشه. چرا که هیچ دشمن خارجی نمیتونست این بلایی که امروز بر سر ایران آورده جمهوری اسلامی بر سر ایران بیاره، فرهنگش رو نابود کنه، محیط زیستش رو نابود کنه، مردمش رو نابود کنه، اقتصادش رو نابود کنه. چیزی دیگه از ایران باقی نمونده. لذا پیشنهاد تشکیل شورای هماهنگی رهبری
که ما به طور مخفف جوانانی که این پیشنهاد رو دادن اون رو شهرام مینامند، میتونه گام بسیار مؤثر و مفیدی باشه برای اینکه ما در امر براندازی که گام اول پیروزی در این نقطه هست، همه نیروهای برانداز و دموکراسی خواه و معتقد به انسانگرایی و اعلامیه جهانی حقوق بشر رو با هم دیگه متحد بکنیم تا در کارزار مشترک و متحد در مقابل حکومت بتونیم در کنار هم قرار بگیریم و همه نیروهامون رو با هم یک صدا و هماهنگ، اصل قضیه هماهنگی است که این هماهنگی در امر سراسری کردن اعتراضات، اعتصابات و از همه مهمتر دوران براندازی نقش جدی میتونه داشته باشه که جزئیات اون رو ما در همین جزوه‌ای که به زودی منتشر میکنیم و در اختیار شورای دموکراسی خواهان هم قرار خواهیم داد میتونیم پی بگیریم، با آرزوی اینکه دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان ایران با موفقیت به اهداف خودش نائل بشه و بتونه توجه نیروهای برانداز، دموکراسی خواه، آزادی خواه و ایرانی بیشتری رو به این حرکت بزرگ که لازم از هرچه زودتر شکل بگیره جلب بکنه. اتحاد، مبارزه، پیروزی یگانه راهی است که برای نجات ایران و ایرانی پیش روی ما قرار دارد. با عرض درود خدمت تک تک یاران و هموطنان و با عرض پوزش از این که نتونستم در جمع شما حضور بیابم، به دلیل ضیق وقت سخنانم را کوتاه و تلگرافی به سمع شما میرسانم. در مورد ضرورت اتحاد و ائتلاف اپوزیسیون نشست‌ها و کنفرانس‌های متعددی برپا شده است و می شود و همچنین مقالات بیشماری هم نوشته شده، مباحث و مجادلات فراوانی صورت گرفته، اما متاسفانه ما هنوز اندر خم یک کوچه هستیم. به همین دلیل من نمیتونم ادعا کنم که علت ریشه‌ای آن را دریافتم یا دریافتیم. شاید هم به دلیل این فاصله هاست که بین ما، فاصله فیزیکی که بین ما با ایران وجود داره، فاصله فکری با نسل جوان، فاصله تئوریک و نظری با یکدیگر. اجازه بدید با اشاره به تجربه های شخصی خودم ببینیم که در عرض این سالها کجا بودیم و امروز به کجا رسیدیم. حتی قبل از تشکیل کنگره ملت‌های ایران فدرالی بیش از 14 سال پیش در لندن ما یک سمیناری داشتیم به نام سمینار نقش اقوام ایرانی در آینده ایران که مهداد فرهمند، گزارشگر رادیو BBC در آن زمان که خب تلویزیون اون موقع نبود، در گزارش خودش واقعا نوشته بود که این سمینار، یعنی سمینار اقوام ایرانی در لندن، از لحاظ اینکه تونست امکان گفتگوی آزاد میان طیف‌های گسترده‌ای از فعالان سیاسی قومیت‌های ایرانی و طرح نظرات آنها را فراهم آورد، در نوع خود کم سابقه بود، هرچند نشان میداد که گروه‌های فعال در زمینه‌های قومیت‌ها و غیره تا رسیدن به اون توافق و طرح برنامه منسجم فاصله بسیار زیادی دارند. حال سوال اساسی این هست که باید از خودمان بپرسیم بعد از بیش از 14 سال چقدر از این فاصله ائتلاف با دیگران را پیموده ایم؟ 2 سال بعد از اون هم یعنی حدود 12 سال پیش نشست نسبتاً موفقیت‌آمیزی در لندن داشتیم حول محوریت جنبش رفراندوم که در اون شخصیت‌های زیادی شرکت کرده بودند برای ایجاد یک ائتلاف. اما 12 سال بعد از اون هم گذشت و ما هنوز هم در خم یک کوچه ایم. چرا؟ برای یافتن پاسخ به این پرسش 10 سال پیش تحقیقاتی رو انجام دادم که حاصل اون رو در مقاله تحقیقی مفصلی به نام زمینه یابی علل ناکامی اپوزیسیون در بستر تاریخ فرهنگ استبدادی و سنتی ایران نوشتم و در آن نتیجه گیری کردم که مشکل از ماست که بر ماست. باید از خودمون برون شویم و به درون خودمون بنگریم. آن وقت خواهیم دید که این دود سیاه‌فام، این شعله سوزان که برآمد ز چپ و راست، از ماست که بر ماست. آتش ما در شکم ماست، از خیش بنالیم که جان سخن اینجاست. و نوشتم اپوزیسیون که عملاً آینه و مظهر آشفتگی و فرهنگی تاریخ ما هست، کارنامه مایوس کننده‌ای داشته در راستای ائتلاف. شکست‌های مختلفی بوده، ناکامی‌های مختلفی مثل جنبش رفراندوم، نشست‌های برلین، لندن، پاریس، بروکسل، ایتالیا، نشست 700-800 نفره جمهوری خواهان، نشست
جمهوری خواهان اللهی، همبستگی ملی، کنگره همبستگی ایرانیان، جنبش نجات ایران و غیره، بیشمار مثالهایی هستند از مشت نمونه خروار. دقیقاً 6 سال پیش نیست، یعنی در تیر ماه سال 91 یا جولای 2012 مقاله‌ای نوشتم تحت عنوان کارنامه 30 ساله اپوزیسیون، یک گام به پیش دو گام به پس. مقاله‌ام را اینگونه آغاز کرده بودم که گویند کاروانی از مردمان یکی از شهرهای ایران که به دلیل خودپرستی، نفاق و بددلی مشهور بودند به حاکم شکایت بردند که 2 رهزن کاروان 100 نفری ما را غارت کردند. حاکم به تعجب پرسید چگونه 100 کس با 2 تن بر نیامدند؟ یکی از آنها در پاسخ حاکم گفت که آنها 2 نفر بودند همراه و ما 100 نفر بودیم تنها. و این حکایت ما اپوزیسیون هست، کاروانی که علیرغم گذر قریب 4 دهه از انقلاب تا رسیدن به سرمنزل مقصود سنگها فاصله دارد. هدفم از اشاره به این تجربه های شخصی و نوشته های گذشتم اینه که واقعا بعد از 40 سال تاریخ تلخ، بعد از 40 سال تشتت و پراکندگی، اپوزیسیون برون مرزی همچنان اصرار بر مرزبندی های ایدئولوژیک، آرمانگرایی به جای همگرایی و به جای اینکه حداقل مخرج مشترک ها را سرلوحه کار خودمون قرار بدیم همچنان سرگردان هستیم. نوعی انتزاع و سردرگمی بین ما وجود داره. سوال اساسی اینه که در این کنفرانس و کنفرانس های دیگه که واقعا ما چگونه میتونیم از این برزخ 40 ساله تشتت و پراکندگی عبور کنیم. همونگونه که 10 سال پیش هم نوشته بودم، باید از خود برون شویم و به درون خودمون بنگریم. باید برای اتحاد از خود گذشتگی و انعطاف پذیری به پراگماتیسم سیاسی اعتقاد داشته باشیم. اما متاسفانه بسیاری از ما نسل سیاسی قبل از انقلاب از دروازه‌های تنگ و انعطاف ناپذیر ایدئولوژیک اون تاریخ مصرف گذشته ها و غیره وارد دنیای سیاست شدیم و با اکراه هر نوع گذشت و دگرسان پذیری را دنبال روی از حزب باد تلقی میکنیم. جالب اینجاست که همون حزب ترازنبین باد که نهال این شیوه نگرش جزمگرایی رو در اذهان ما کاشته بود، همان حزب بود که به ما یاد داده بود کلمه سازش از هر فوش ناموسی برای یک انسان انقلابی و وفادار به خلق و ملت و امت و غیره بدتر است. در حالی که سیاست باید هنر ممکنات از طریق سازش و بدبستن‌های سیاسی باشد و نه کشمکش‌های واگرایانه بی پایان و جنگ و ستیز ابدی با دیگران که نه تنها حاصلی جز تفرقه و تسلب و ایستایی بلکه ضریب انفکاک و انشقاق در میان نهله‌های مختلف سیاسی را هم افزایش خواهد داد. اگر ما بپذیریم که سازش نه کلمه زشتی است و نه فعلی نامطلوب، آن وقت میتونیم امیدوار باشیم که با هم میتونیم کشورمون رو بسازیم. قبل از اون باید با همدیگه بسازیم. البته منظورم سازش با خودمان است، نه با نظام سازش ناپذیر و اصلاح ناپذیر جمهوری اسلامی. اگر ما تونستیم با تغییر فکر و نگاه خودمون و با توافق بر روی حداقل مخرج مشترک ها اندر طلب یاری یکدیگر بایستیم، اون وقت میتونیم امیدوار باشیم که مشکل ائتلاف اپوزیسیون در حوصله دانش ماست. حداقل مخرج مشترک هم برای همه مشخص و معلوم هست. برای بنده اگر من خیلی سریع اسم ببرم در بین بسیاری از مسائل دموکراسی، یعنی حکومت مردم بر مردم در همه شؤون و امور زندگی، چه به صورت سیاسی، چه به صورت عمودی، افقی و مشارکت همه مردمان ایران از طریق توزیع قدرت سیاسی و اقتصادی آنگونه که در دموکراسی های غیر متمرکز پیشرفته دنیا وجود دارد، نفی کامل هر نوع تبعیض و نابرابری در عمل و وجود آوردن سازه‌های قانونی برای تأمین برابری حقوق، سکولاریسم و جدایی دین از حکومت، من میگم از حکومت نه از دولت، پایبندی به بیانیه جهانی حقوق بشر، اینا حداقلایی هستن که ما میتونیم با همدیگه روی اونها توافق بکنیم و من این آرزوی موفقیت و پیروزی رو برای این کنفرانس خواهانم. پنلیستا اینجا آقای رحیم بندویی هستن و آقای محمد مصری، مهندس جمشیر امیری، آقای فرامرز بختیار و آقای یوسف کر. خب از آقای رحیم بندویی شروع میکنیم که بفرمایید و سخنرانی خودتون رو ارائه بدید.
سعی میکنیم که واقعا کوتاه صحبت کنیم، ادامهش ندیم و با توجه به اینکه اینجا موضوعها انتخابی هست و یکی از اون موضوعها مسئله حقوق زنان یا به هر حال جنبش زنان هست. من دوست دارم در این رابطه صحبت کنم. عمده بحثم و حول این بگذارم به دلیل اینکه همتون در جریان هستید و من اتفاقا اونجا نشسته بودم یه تیزیری رو هم دیدم اینجا که سخن از تجاوز گروهی به تجاوز گروهی صاحبان زر و زور به جمعی به گروهی از خواهران و مادران بلوچ شده بود که واقعا دردناکه. دختران بلوچ و اولا این عرض بکنم که با توجه به اینکه زنان در ایران نصف جمعیت کل جامعه رو تشکیل میدن و به اضافه اینکه ملیت‌های خارج از حاکمیت حدود 70% جمعیت رو تشکیل میدن، بنابراین کیفیت نهادینه شدن دموکراسی آینده ایران پس از جمهوری اسلامی واقعا بستگی داره به این که حقوق این دو گروه اجتماعی، حقوق این دو تا بخش تا چه اندازه و تا کجا تأمین شده باشه. برابری حقوق زن و مرد و برابری حقوقی همه مردمان ایران و ملت‌های ایران که ایران رو تشکیل میدن. لذا در جامعه بلوچستان همتون در جریان هستید که عمدن و آمدن در طی این قرن اخیر عقب نگه داشته شده است. اسناد فراوان در این رابطه و میشه این رو ثابت کرد. یکی از مسائل بسیار مهمی که همکنون همه جا دارند میگن و این رو به عنوان یک نکته بسیار منفی مطرح میکنند، مسئله قبیله گرایی و طایفه گرایی در بلوچستان است و الان هم متاسفانه مسئله طالبانیزیشن است که با توجه به فشارهایی که از اطراف ملت بلوچ، از اطراف جامعه بلوچستان داره بهشون فشار میاد شکل گرفته. از اون طرف افغانستان حساب کنید یا از طرف خود جمهوری اسلامی شیعیسم حساب کنید یا از طرف پاکستان رو بخواید حساب بکنید که به چه شکل دنبال نظام مصطفی است و هزاران معضلات برای مردم اونجا و چه جامعه حتی بخشن اون بخش از کشورهای اون بخش از خلیج رو بخواید مطرح بکنید. منظورم اینه که با توجه به همچین اوضاع احوالی مردم بلوچ در بلوچستان متاسفانه در مضیقن، در چنبره قرار گرفتند. اما با وجود این که زنان بلوچ هم از نظر فرهنگی اونجا تحت فشار بودند و هستند و هم از نظر اون قوانینی که در جمهوری اسلامی هست و در قانون اساسی هست تحت فشار بودند و هستند، با تمام این اوضاع احوال تونستند واقعا از خودشون خودی نشان دهند تا آنجا که هممون شاهد بوده ایم و هستیم، برخلاف فشارهایی که جمهوری اسلامی به وجود آورده و داره، اما اولین فرمانداران و بخشداران زن در ایران از بلوچستان انتخاب شدند و این نشانگر این هست که برخلاف این سختگیری های فراوانی که هست، زنان و دختران بلوچ واقعا دستشون درد نکنه دارن در حد خودشون برای برابری حقوق و برای حرکت به جلو مبارزه میکنند که من بهشون درود میفرستم. واقعا اخیراً دوستان همتون در جریان هستید که یک تجاوز گروهی شکل گرفت و متاسفانه این برنامه ریزی شده بود توسط صاحبان زر و زور همچنان که مطرح شده بوده و به شکلی این گروه تحت حمایت سپاه پاسداران بودند و هستند و گویا اینها همشون طرح‌ها و توطئه‌هایی است برای اینکه جوانان بلوچ رو تحت فشار و مضیقه قرار بدن، دستگیرشون کنند و تحت شکنجه‌های آنچنانی که فکر کنم هیچ کجای دنیا نشنیدند وادار به اعترافاتی بکنند که نکردند. واقعا پس از اینکه این تجاوز گروهی شکل گرفت و پس از اینکه خوشبختانه واقعا جای به نظر من قدردانی و تقدیر داره که خانواده های اون دختران مورد تجاوز قرار گرفته جرأت کردند و با شهامت این مسئله را حتی به شکلی در روز عید رمضان، در واقع میشه گفت که چند صد هزار نفر اونجا بودند، اجازه دادند که از طریق امام جمعه و از طریق کسی که به هر حال اونجا به عنوان اقامه دهنده نماز عید فطر بود این رو مطرح کنه و حتی حاضر شدن تا جایی که برن شکایت کنند و این خلاف متاسفانه عرف و قوانینی است که در بلوچستان هنوزم هست و این به این جهت میگم که واقعا جای تقدیر و تشکر داره. جوانان بسیاری
زنان بسیاری در اعتراض به این مسئله رفتند و جلوی فرمانداری تظاهرات کردند. متاسفانه صاحبان زور که همیشه حامیان صاحبان زر هم بودند، به جای اینکه برند پیگیر این قضیه باشند، جوانان معترض رو دستگیر کردند که یکی از اون جوانان، من فکر میکنم همه در سوشال میدیا ها شنیدید، آقای عبدالله بزرگزاده است که اخیراً هم پدرش رو بازداشت کردند که میرفت اعتراض میکرد جلوی سپاه پاسداران سلمان ایرانشهر، هم برادر کوچکش رو که فکر میکنم تینیجه، این رو هم گرفتند و بردند. علاوه بر اون 6 نفر دیگر را هم طبق اسامی که ما داریم گرفتند و تحت شکنجه ها وادار به اعترافات آنچنانی کردند که اگر من قرار باشه که بس تمامش بکنم، از اینا میشه دختر خانم واقعا تینیجی رو به اسم پریسا اسم گرفت، پریسا شین، محمد گاف، یاسر شین، عبدالحکیم میم و حتی یک نفر که به عنوان یک خواننده رپ بلوچ هست و مطرح هست در بلوچستان که دردهای بلوچ رو با این شیوه بیان میکنه، به اسم آقای شاه بلوچ. حالا اسم اصلیش کی هست من نمیدونم. حتی این رو هم پس از این که در حمایت این شجاعتی که انجام شد برای شکایت کردن و برای اعلان علنی این مسئله فضاحتبار، این رو هم گرفتن تحت شکنجه قرار دادن و هنوزم مشخص نیست کجاست. من تشکر میکنم که گوش از این صحبت و نوبت رو میدم به دوستان دیگر. متشکرم. خب برای اینکه انتقال میکروفون هم آسون تر باشه میریم طرف آقای امروز نوبت بلوچاست. بله خواهش. با تشکر از شورای دموکراسی خواهان، حضار، خانم ها، آقایان، من البته قصد سخنرانی نداشتم امروز، دوستم آقای عزیز دادیار بود، چون ایشان نبودن اینجا من دو کلمه، هرچند که استادای بنده آقای حسین بور و دکتر صدر و دکتر کریمیان و جناب آقای بندوی ناصر جان قبلا در رابطه با مسائل بلوچستان اشاره کردند، لازم نیست من دیگه در این باره چیزی بگم. فقط برمیگردیم به اون جایی که دوستان در پنل قبلی اشاره کردند که احزاب و جریانات سیاسی تا چه حدی در رابطه با پیشبرد مسائل ملی و مسائل قومی خودشون کار میکنند و فعال هستند در منطقه. من میخواستم یه اشاره بکنم. ببینید دوستان، هر اتفاقی که همونطور که دوستم آقای بندو اشاره کرد در بلوچستان اتفاق میفته، سازمان ها و احزاب سیاسی بدون هیچ گونه وقفه‌ای تا حتی با کمترین با بیشترین هزینه از جیب خودشون دنبال مسائل رو میگیرند و باورمند به اون اصولایی هستند که در اونجا اتفاق میفته. این دلیل بر این میشه که یعنی هنوز احزاب پایبندن به اون چیزی که دارن در خارج از کشور مبارزه میکنن. به نظر من بودن احزاب و سازمان های سیاسی در بین ملیت ها و تا حتی در کل سرتاسر ایران، این بجز از آگاهی، بجز کمک به رشد دموکراسی و پیشبرد اهداف سیاسی ملت ها در داخل ایران کار دیگر را نخواهد کرد. این احزاب هستند که میتونن دردها و رنجهای مردمشون را به گوش جهانیان برسونند. این مدیا و احزاب وابسته به سازمان های سیاسی هستند که این کار رو میکنند. البته حالا برمیگردیم به این که در همچین شرایطی که دوستم اشاره کرد که ملت بلوچ یا سایر ملیت ها در چارچوب ایران گرفتار این رژیم جمهوری است، چیکار بکنیم؟ بحث بر سر اتحاد شد. در این هیچ شکی نیست. همه من معتقد به اتحاد معتقدیم و باید هم اتحاد بشه. تا زمانی که اتحاد بین نیروهای سیاسی نباشه هیچ گونه پیشرفتی حاصل نخواهد شد. ولی واقعیت هم دوستان قبلی اشاره کردند، اول اتحاد با اونهایی که همزیستی و همخوانی سیاسی با همدیگر رو داریم که خانه‌خواه در این اتحاد ما جمع شدیم. در کنگره ملیت‌های ایران فدرال، در شورای دموکراسی خواهان برنامه خودمون هم را داریم و به اون چیزی که اعتقاد داریم که فدرالیسم باشه یا هر چیز باشه، به قول آقای تبرزدی این سند رو امضا کردیم. ولی آیا این کافی هست؟ حال برمیگردیم به این که چه کار باید بکنیم که جلوتر بریم. این به نظر من احتیاج به یک اتحاد وسیع به عنوان یک جبهه وسیع سیاسی داریم که حول محورهای دیگر باید اتحاد داشته باشند که بتونن از شر همچین رژیم‌های دیکتاتوری خلاصی پیدا بکنند. من به نوبه خودم در جبهه متحد بلوچستان جمهوری خواهان و سایر دوستانی که باور بر این هستیم، به نظر من در تا جایی که
برای دموکراسی و حقوق بشر و پیوند دادن نیروهای سیاسی در داخل ایران کمک بکنه احتیاج به همکاری داشته باشیم. در حد یک جبهه وسیع خواهان آن هستیم و تلاش خواهیم کرد در شورای دموکراسی خواهان، در کنگره ملیت‌های ایران فدرال و در سایر نشسته‌هایی که مسائل و مشکلات ملیت‌ها در آن مطرح باشه خواهان همکاری و همداری هستیم. خیلی ممنون، تشکر. دوستان درود بر همه. حضار گرامی، من یوسف کور هستم از ترکمن صحرا، متعلق به اونجا، از اهالی اونجا. امروز دومین کنفرانس شورای دموکراسی خواهان بود. بحث مرکزی، نقطه اصلی این کنفرانس پاسخ به ضرورتی است که به طور تاریخی مردم ایران در مقابلش قرار گرفتند و آن گسترش ائتلاف اتحاد هست. از صبح تا حالا دوستان همه اینا که صحبت کردن، نکاتی که جوانبی که در این رابطه مطرح هست اظهار نظر کردن و من هم خارج از اون چیزی در حد اونام نمیتونم بگم، ولی در این راستا اون چه که یه مقدار ویژگی ایجاد میکنه که مربوط به ترکمنها و ترکمن صحرا است، سرزمینی که مردم ایران بهش ترکمن صحرا میگن و رژیم ایران، حاکمیت ایران هرگز حاضر نیست این اسم و رسمیت بشناسه. اشاره بکنم به یک تجربه تاریخی دوستان. در سال 1357 بهمن ماه رژیم استبدادی پهلوی سرنگون شد به همت مردم ایران. شرایط دموکراتیکی به وجود اومد در سراسر ایران، شرایط آزادی که حکومت مرکزی قوی وجود نداشت به خاطر یک خواست اصلی شرایط دموکراتیک از بین ببره. در اون شرایط ما هم به سهم خودمون حرکت کردیم. منطقه ما به علت حاصل خیزیش ابعاد گسترده صدها هزار هکتار زمین از جانب رژیم قبلی وابستگانش غصب شده بود. شرایطی وجود داشت، ما بر اساس اون شوراهای ترکمن صحرا را شکل دادیم، مرکزی ایجاد کردیم به نام شورای دموکراسی، ستاد مرکزی شوراهای ترکمن صحرا برای ایجاد هماهنگی. این مرکز تبدیل شد به یک اعمال حاکمیت محلی منطقه‌ای. شرایط وجود اومد به نام حاکمیت دوگانه، همون چیزی که ما میگیم فدرالیسم یا خودمختاری، چون دو نوع حاکمیت هست، یکی حکومت در مرکز، یک حکومت در محله. ولی خب مرکز نپذیرفت به رسمیت، ولی خب یک سال این میخوام بگم به عنوان تجربه ادامه حیات داد. در سال 58 بهمن ماه توطئه‌های رژیم به شکل جدی شروع شد. ابتدا شروع کردن از به اصطلاح گردانندگان این مرکز و شبانه دزدیدن و کشتن و رسید به لشکرکشی و به اصطلاح اشغال منطقه اینا. و این در شرایطی بود که ما 3 بار هیئت از ترکمن صحرا به نام ریش سفیدان و معتمدین محل پیش خمینی رفتن و اونا به خمینی گفتن که ما هر نگرانی شما دارین حاضریم همکاری کنیم که این نگرانی برطرف بشه. ولی خمینی به هیچ کدوم از اونا مراجعه نکرد. به نماینده خودش در اون منطقه به نام آیت الله نورمفیدی که الان تو گرگان مستقره مراجعه نکرد. به یه جلادی به نام خلخالی مراجعه کرد. به تیم هایی که به طور مخفی کماندوهایی که میفرستاد شبانه می اومدن مردم میدزدیدن و به قتل میرسوندن. خب ما نتیجه چی میخوام بگم؟ ما با این شوراها یک سال صدها هزار هکتار زمینی که بلا تکلیف بود کاشت کردیم، یعنی سازماندهی کردیم. به کار آسونی نیست. تو باید این همه تراکتور حاضر بکنی، این همه بذر حاضر کنی. نمیخوام تو جزئیات این قضیه برم، ولی چه ضرری مردم ایران، چه ضرری کشور ایران کرد؟ کسی میتونه بگه همه اونا که میگن نمیدونم تجزیه طلب هستین و از این متوسل میشن به این روش‌هایی که بتونن حق ما را بیشتر محق تشکیل بدن، که نشون بدن که میتونن پایمال کنن. طرح پیشنهادی ما را برای فدرالیسم، تقسیم قدرت ایران از آن همه ایرانی هاست عملی بکنیم، همه رو میخوان نفی کنن، متوسل میشن به اینکه تجزیه طلبی. کدوم نقطه، کدوم ثانیه از این در این شرایطی که برای ما به وجود اومد آزادم بودیم، یکی رو نمونه نشون بدن که ما بخواسته باشیم از ایران جدا شده بشیم اینا. چون برای هیچ کی نمیصرفه همچین کاری. بعدش هم ما در یه شرایط جدیدی روزگار ما را قرار داده.
شرایطی که عصر گلوبالیسم بهش میگن، عصر جهانی شدن، ما مجموعه تحولات دستاوردهای بشری به علاوه شرایط جهانی رو باید در نظر بگیریم. مجبوریم تو این مقطع زمانی در مقابل یک همچین الزامی، در یک مقابل یک همچین مطالبه زمانی قرار گرفتیم. پاسخ بدیم ندیم به بدبختی بیشتری دچار میشیم، بیشتر از هر زمان دیگه متضرر میشیم و این خوشبختانه از جانب بسیاری از نیروهای ایرانی هر چه میگذره بیشتر به این میرسن، به این نقطه که ما در مقابل یک همچین خواست زمان قرار گرفتیم، نمیتونیم رد بکنیم. هیچ کس این 7 میلیارد انسانی که در کره زمین قرار گرفتن، هر کدومشون، هر جامعه در مقابل یک شرایط اینجوری قرار میگیرن و موظفن بهش پاسخ بدن. این نشست ما هم نشانه از این درک هست. امیدوارم اون چه که میگیم گسترش ائتلاف اتحاد بتونیم تلاش‌های ما مؤثر واقع بشه، واقعا گسترش پیدا کنه و ما هم در شاهراه همزیستی مسالمت‌آمیز در کنار همدیگه برای ساختن آینده بهتر برای هممون هرچه بیشتر با اعتماد قوی‌تری قرار بگیریم. تشکر میکنم. دوستان، من افتخار میکنم که در میون شما هستم. جمع دموکراسی خواهان، وقتی ما خواهان دموکراسی هستیم وظیفه سنگینی بر عهده ماست. دموکرات بودن خیلی مشکل است، اما دیکتاتور بودن آسان است. هر کدام از ما باید دموکراسی رو رعایت کنیم و یک دیکتاتوری نباشیم بر سر دیگران. این جمعی که در اینجا امروز آمده حاصل یک زحمات 20 ساله است که ما در این راه کشیدیم و یک گفتگو، یک گفتمانی رو راه اندازی کردیم در رابطه با راهکارهای عملی دموکراسی در ایران که فقط شعار نباشه. و اولین چالشی که ما داشتیم این واژگان بود، این جدال واژگانی که ما داشتیم. مجبور شدیم که ما تمام واژه‌های سیاسی رو از نو درش تجدید نظر کنیم و بازبینی بکنیم و این ادبیات سیاسی رو جا بندازیم، چون که ما تجربه دموکراسی نداشتیم، از مفاهیم دموکراسی هم آگاه نبودیم و هر مفهوم دموکراسی رو که ما پیش می‌کشیدیم اینها در مقابلش جبهه می‌گرفتن. هرگاه ما هویت خودمون رو اعلام می‌کردیم اینها به ما میگفتن که ما همه ایرانی هستیم. خب ما هم میگفتیم که ما نگفتیم که ما ژاپنی هستیم، ما هم ایرانی هستیم، اما اعلام هویت ما منافاتی نداره با ایرانی بودن ما. هرگاه خواستار حقوق خودمون در مناطق ملی می شدیم میگفتن که خاک ارزش داره و خاک ایران. خب به اینها ما گفتیم که خاک ایران زمانی ارزش داره که ما هم در مناطق خودمون دارای حقوقی باشیم. هرگاه از حقوق کالکتیو خودمون که طبق کنوانسیون های سازمان ملل شناخته شده صحبت می کردیم، اینها حقوق شهروندی رو پیش می کشیدن و تخطئه می کردن کلیه حقوق کالکتیو ملیت ها رو و مجبور بودیم که ما با اینها یک جدالی رو، یک گفتمانی رو داشته باشیم که اگر شهروند هویت نداشته باشه، اگر آزاد نباشه زبانش رو به کار ببره، این شهروند اصلا شهروند نیست. آیا شما خواستار یک شهروند بی هویت هستین؟ و در این رابطه بحث‌های زیادی شد و در حوزه نظری ما یک مبارزه گسترده‌ای رو انجام دادیم که خوشبختانه ماحصل این مبارزه امروزه ما شاهدش هستیم که همه ملیت‌های مختلف و بقیه هموطنان همه این مفاهیم رو بررسی کردند و همه به این نتیجه رسیدن که ما ایرانیان همه خواستار این هستیم که
بتونیم در کنار هم دارای حقوق انسانی و طبیعی خودمون باشیم. هویت‌های رو کتمان می‌کردن و به ما هویت شهری و یا استانی میدادن فقط برای اینکه هویت طبیعی ما رو عنوان نکنن، یا اینکه هرگاه ما از هویت صحبت می‌کردیم اینها تابعیت رو پیش می‌کشیدن، در صورتی که هویت با تابعیت فرق داره. تابعیت انسان میتونه عوض بشه. خیلی از ایرانی‌ها هستن در آمریکا، کانادا، آلمان، هویتاشون تابعیتشون کانادایی، آمریکایی شده، ولی هویت میمونه. این است که من فکر میکنم همه این مفاهیم جا افتاده و ما داریم میریم به طرفی که این حکومت روزخوان‌ها و ملایان حاکم که سدی است بر سر راه دموکراسی در ایران، اینا رو از میان برداریم و تمام اون مواردی که دوستان برشمردن یکی یکی اینها رو بخوایم برداریم سالیان سال طول میکشه. اگر مستقیما براندازی بشه و حکومت اسلامی ساقط بشه، ما میتونیم به همه خواسته ها برسیم و تمام ملیت ها در کنار بقیه هموطنان میتونن که یک همزیستی مسالمت آمیزی داشته باشن. متشکرم. دوستان خسته نباشین. منم میخوام در مورد همین مسئله اتحادها، وحدتها، ائتلافها صحبت بکنم. خیلی از دوستان صحبت کردن، به درست گفتند که اگه ما با هم متحد نباشیم دشمن ما قوی تر از ماست و ما نمیتونیم به جایی برسیم. اما هر وحدت، هر ائتلاف و هر با هم بودنی شرایطی داره. ما نمیتونیم به این راضی باشیم که فردا باز هم شرایط اکنون بر سر ما حاکم باشه. ما میخوایم وحدت کنیم که از این جهنم در بیاییم. نمیخوایم وحدت بکنیم که دوباره به همین جهنم بازگردیم. ما میخوایم همه ایرانی ها ایران رو از خودشون بدونن. ما هم ایران را از خودمون میدونیم. مال ماست. جا نمیذاریم. جدا نمیشیم. سهم ما از هزاران سال قبل توی این جامعه هست و خواهد بود. اما ما نمیتونیم با کسایی که حالا نمیخوان قول بدن فردا سرکوبمون نکنند متحد بشیم. کسایی که با ما تفاهم نامه امضا نکنند که ما را به رسمیت میشناسند، ما ملیت های ایرانی هستیم که تحت ستم بودیم. کسایی که نمیخوام بگن که شما بعد از این دیگه تحت ستم نخواهید بود، کسایی که حاضر نیستن از چیزهای سابقشون بگذرن، از سیاستهای سابقشون انتقاد بکنن، فقط برای سرنگونی رژیم ما نمیتونیم باشون همکاری بکنیم. بنابراین من اینو عرض میکنم. من میگم رضا پهلوی میتونه در کشوری که ما به دستمون باشه یا تحت اختیارمون باشه، تحت حاکمیتمون باشه، آزادانه فعالیت بکنه، حزب تشکیل بده. اونم باید اینو قبول بکنه. ما میگیم که باید حکومت از حالت تمرکزگرایی و فلان اینا خارج بشه، باید قبول بکنه. یعنی یک شرایطی هست که حداقل از این حداقل ها نمیشه پایین رفت. ما میگیم که زن و مرد باید حقوقشون در تمام موارد، از حقوق در خونه و بچه‌داری گرفته تا رسیدن به
ریاست جمهوری برابر باشه، نه فقط اینکه طرف حق داشته باشه مشروبم بخوره، باید بتونه امکان اینو داشته باشه، براش به وجود آورده بشه که بتونه حکومت بکنه، بتونه مرکل بشه. ما چنین شرایطی میخوایم. من نمیخوام چیزا رو اینقدر تعمیق بکنم که توافق ناممکن باشه، اما حداقل ها را باید پذیرفت. ما با این حداقل ها حاضریم حتی با رضا پهلوی هم همگام بشیم، اما باید قبول بکنه. اگه قبول نکنه تنها میمونه. ما میتونیم قول بدیم در حاکمیت ما اون هیچ وقت مورد ظلم قرار نخواهد گرفت، اما اون هم باید راضی باشه به اون دموکراسی که مردم میخوان. بدون این امکان پذیر نیست. من جمهوری خواهم، ما جمهوری خواه هستیم، اکثر کسایی که اینجا هستن. حکومت پهلوی را ساقط کردیم، نمیخوایم، اما اون حق داره اگه مردم بهش رأی دادن شاه بشه اون طوری که مردم بهش رأی میدن، اما نمیتونه بگه فعلا ساکت باشین، چیزاتون رو مطرح نکنین، خواستاتون رو مطرح نکنین، در انشاءالله در اون مجلس مؤسسان صحبتشو میکنیم. دوستان، باید ما خمیرمایه اتحاد باشیم در ایران. من سالهاست به این عقیده دارم و براش تلاش میکنم، اما خمیرمایه اتحاد یعنی هر چیزی که اتحاد ما را میخواد برهم بزنه مخالفش باشم. خیلی ممنون. الان میشه گفت برنامه ما تقریبا به پایان رسیده، فقط قرائت رزولوشن یا بیانیه ختامی باقی مونده. بیانیه ختامی رو به 2 زبان فارسی و انگلیسی قرائت خواهند کرد تا دوستان تشریف بیارن تا بیانیه رو بخونن، قرائت بکنن. من یه خلاصه از پانل ارائه میدم. آقای بختیار به موضوع مهمی اشاره کردن، موضوع مفاهیم مختلف سیاسی که باید تعریف درستی بشن، چون قبل از اینکه ما درباره دموکراسی صحبت بکنیم اول باید هممون متفق القول باشیم که یک تعریف از دموکراسی داریم. آیا دموکراسی حکم اکثریت بر اقلیت هست یا حمایت کامل مردم؟ چون نمیتوان به بهانه دموکراسی، مثلا ما داشتیم که مثلا یک رئیس جمهوری در یک کشوری با 51% رئیس جمهور شد ولی حاضر نبود حق اون 49% رو رعایت بکنه و به ادعای اینکه از صندوق رأی اومده بود به بقیه ظلم میکرد. و اینکه موضوع هویت هم که بهشون اشاره کردید، محمود درویش میگه هویه بنت الولاده ولکن فی النهایه ابداع صاحبها. میگه که ما هویتمون شاید با ما به دنیا میاد ولی در نهایت ابداعات شخصی خودمون هست. یعنی ما در طول زندگیمون به خاطر تجربیاتی که درش میریم، به خاطر آموزشی که میبینیم، هویت معینی برای خودمون تعیین میکنیم. از اینجا میخوام به این موضوع اشاره بکنم که وقتی ما به دولت به عنوان دولت سیکولار اشاره میکنیم، فقط نباید قضیه جدای دین از دولت رو ارائه بکنیم، باید حتی قضیه این که دولت حق ندارد هویت معینی برای شهروندان معین بکنه هم اشاره بکنیم. این هم مفهومی از سیکولاریسم است. حکومت فقط وظیفه خدمت به شهروندان رو دارد و حق نداره برای آنها هویت، دین، زبان معین ارائه بکنه. حتی ممکنه شاید بگیم خمینی یه حرف درست حسابی زد تو عمرشون بود که اگه 50 سال پیش یه ملتی تصمیم میگرفتن، الان این نسل چنون تصمیم رو قبول ندارن. شاید اگر من الان این تصمیم گرفتم که یک طوری میخوام منطقه خودم رو ارائه بکنم، شاید نوه من اون نوع از کشورداری رو قبول نکنه. پس اون موقع است که ما باید اجازه بدیم هویت ها زنده هستن و اگر بخوان اجازه رشد پیدا بکنن. جامعه‌ای که اجازه رشد به مردمش نده عقب افتاده خواهد بود. همین کشور همسایه، امیدوارم دوستان آماده هستن برای خوندن رزولوشن.
هستن؟ خب شما بفرمایید که دوستان بیان برای خوندن رزولوشن. ممنون. فقط من بحث آخرم رو میگم. همین کشور همسایه خودمون هند به حدی میرسه که استان به استان حتی نوع اقتصاد استانها هم مختلف هستش. استانی هست که کاملا سوسیالیست و استانی کاملا کاپیتالیست ارائه میشه. این با توجه به سطح آگاهی، با توجه به اجازه مردمی برای خودشون تصمیم گرفتن چی مناسب این استانه. استانی ممکنه صنعتی و استانی ممکنه کشاورزی باشه و اینها با توجه به متخصصان محلی و با توجه به اراده مردم باید اجازه تصمیم گیری داده بشه. من بیشتر از این صحبت نمی کنم، روی منبر نمیرم. لطفاً دوستان برای خوندن بیانیه ختامی تشریف بیارن. تشکر میکنم از همه بزرگواران که در این کنفرانس شورای دموکراسی خواهان ایران تشریف آوردن و تا پایان این کنفرانس حضور داشتن. من با اجازهتون قطعنامه شورای دموکراسی خواهان ایران رو به زبان فارسی براتون قرائت میکنم. دومین قطعنامه شورای دموکراسی خواهان ایران. شورای دموکراسی خواهان ایران با برگزاری دومین کنفرانس موفق خود گام بزرگ دیگری در راه به ثمر رساندن آزادی و عدالت و استقرار دموکراسی در ایران برداشته است. این شورا که از مجموع احزاب و سازمان‌های متعلق به ملیت‌ها و اقوام ایرانی و احزاب و سازمان‌های مرکزی شامل کرد، بلوچ، عرب، لر، ترکمن صحرا، ترک آذربایجان و فارس تشکیل شده است، با اتحاد خود یک اقدام تاریخی را به انجام رسانده است که هدف آن نفی هر گونه استبداد در ایران و ایجاد زمینه مناسب سیاسی، اقتصادی و آزادی فرهنگ‌ها و فراهم نمودن شرایط مناسب اجتماعی برای زیست مسالمت‌آمیز ملیت‌ها و اقوام ساکن ایران است. کشور ایران سرزمینی است بزرگ با منابع و ثروت فراوان و مردمانی رنج دیده که همکنون زیر سخت‌ترین فشارهای حکومت جمهوری اسلامی قرار دارند. حکومتی فاسد که با استفاده از سرکوب ثروت مردم را از دستشان خارج نموده و صرف منافع فرقه‌ای خود و سیاست‌های جنگ طلبانه در منطقه خاورمیانه نموده است. دومین کنفرانس این شورا به منظور حل پایه‌ای ترین مشکلات اپوزیسیون، یعنی پراکندگی و عدم انسجام و همبستگی در میان آنها پرداخت و گامی دیگر در راه به ثمر رساندن اهداف خود برداشت. با برگزاری کنفرانس شورای دموکراسی خواهان ایران فصول مشترک اهداف و استراتژی کنفرانس به شرح ذیل پیگیری شد. 1. این کنفرانس در پاسخ به ضرورت‌های اصلی شرایط کنونی، یعنی اتحاد و همبستگی بین نیروهای اپوزیسیون و آماده نمودن زمینه‌های آن در حد وسیع وارد گفتگو شده است. 2. در این کنفرانس جمهوری اسلامی به عنوان یک حکومت فاسد، راندخوار، ضد منافع ملی و ضد امنیت ملی شناخته شده و باید از قدرت ساقط شود. این خواسته دموکراسی خواهان ایران است. 3. سقوط جمهوری اسلامی ضروری است به دست مردم ایران از طریق جنبش‌های اعتراضی آنها و با حمایت شورای دموکراسی خواهان ایران در اتحاد با اپوزیسیون سراسری عملی شود. 4. تأکید شده است که استقرار دموکراسی به منظور برقراری آزادی و عدالت در کشور متکثر ایران هدف سیاسی و اجتماعی این کنفرانس و مبنایی برای اتحاد و همبستگی نیروهای اپوزیسیون است. 5. تشکیل آلترناتیو دموکراتیک گامی مهم برای تغییر جمهوری اسلامی و محوری برای طرح برنامه‌های فوری در ایران پس از جمهوری اسلامی خواهد بود. 6. در این کنفرانس از سیاست‌های اتحادیه اروپا به ویژه آلمان، انگلیس و فرانسه در رابطه با جمهوری اسلامی انتقاد شده و از آنها خواسته شد که دست از حمایت از جمهوری مستبد و فاسد اسلامی برداشته و از خواسته‌های مردم ستمدیده ایران و منافع دراز مدت کشور ایران اعلام حمایت نمایند. شورای دموکراسی خواهان ایران. با تشکر. The second resolution of the Council of Iranian Democrats. The Iranian Democratic Council
by holding its second successful conference, has taken another major step toward the achievement of freedom, social justice, and establishment of democracy in Iran. The Council, which consists of all parties and organizations belonging to Iranian nationalities and ethnic groups, Baluchs, Arabs, Kurds, Turks, Turkmen, Lurs, and Persians, has indeed carried out a historic action within this alliance. Its purpose is to deny any tyranny in Iran and to create the appropriate political, economic, and cultural freedoms, and to provide appropriate social conditions for the peaceful living of the people of Iran. The Council of Iranian Democrats, second conference, setting its goal the most basic problems of the opposition, namely unity, incoherence, and lack of solidarity among them, thus enabling dialogue and coordination among all major opposition groups and the stakeholders toward achieving its goals. By convening the conference of the Democratic Council of Iran, the parties sought a common ground as well as practical and achievable objectives and strategies as follows. 1. The conference has addressed and responded to the essential needs of the time, which is unity and solidarity between the opposition forces, and to make preparations for further work in the field. 2. It was unanimously agreed upon that the Islamic Republic is a corrupt regime that operates against the interests of all Iranian nationalities, essentially being a national security risk to the people of Iran. Hence, it must be removed. The Iranian people who call for democracy are all united in this demand of removing the government that is currently standing in their country. 3. The removal of the Islamic Republic will be achieved by the people of Iran through their political activism, such as protest, with the support of the Democratic Council of Iran, in cooperating and creating solidarity between all other opposition groups inside and abroad. 4. It is emphasized that the establishment of democracy and social justice in a country that is as diverse as Iran would inevitably involve unity and solidarity of the opposition forces and an inclusive approach covering all, regardless of their cultural, religious, and ethnic differences. 5. Formation of democratic alternative will be an important stepping stone in changing the Islamic Republic and will be pivotal in the planning process immediately after the removal of the Islamic Republic of Iran. 6. The conference criticized the European Union, in particular Britain, Germany, and France, for its support of the Islamic Republic, and called upon these countries to put an end to their cooperation with the despotic Islamic Republic and instead address the demands of the oppressed people of Iran and their long-term interests. Thank you.